اسم تو چی؟ اسم تو میتونیم بگیم؟ اسم چرا اوکیه. پس میگم سلام سیاوش. آره اسم سیاوشه. پاتک مارکتینگ طوریه دیگه، یعنی استایل مارکتینگ توش داری که داری این کار میکنی دیگه. آره دقیقاً. یعنی یه آموزه ای از تقریبا خودم هم دقیقاً نمیدونم. ولی خب کلا داریم دیگه المنت. مثلا ما توی مثلا اپل خیلی معروفه موقعی که میخواد یه پروداکت ریویل بکنه هیچکی نمیدونه، یعنی اپل واچ یهو میاد بدونی که حتی ایده ای بوده که سالها دارن روش کار میکنن و این ایده، این سورپرایز المنت بهش میگن که یهو المنت سورپرایز خیلی خیلی مهمه برای اینکه تو میخوای یه پروداکت جدید اناونس بکنی، یا این حالتی که یه چیزای آنون وجود داره باعث میشه کنجکاوی آدما بره بالاتر. یعنی یه حالت مثل فیلم میمونه دیگه، فیلمی که سوالهای بی جواب داره، میدونی، و اینا هم المان‌هایی ان که باعث میشه که آدم مثلا تو هیچ وقت همیشه اون توی مهمونی که میری اون آدم ساکته که حرف نمیزنه بیشتر عجیب، چون مغز خودت شروع میکنه برای خودش سوال پرسیدن، ولی اگه یه نفر باشه خیلی حرف باشه سریع تموم میشه یارو. دقیقاً من همون آدمم که همیشه میشینم یه گوشه. آره. حتی تو جمع دوستامم که میشینم من همیشه دلم میخواد اون آدم ساکته باشم که لذت میبرم از اینکه دوستام دارن حرف میزنن. برای همین دوستای من همشون یه مش دیوانه پرحرف باهوش، همون با رگه دیوانگی و اینها. آره این تو وجودم هم هست کلا این قضیه. هم مرموز بودم از بچگی یه ذره الکی، هم الان که بالاخره کار مارکتینگ دارم میکنم این تکنیکا رو بلدم دیگه. آیا مستر هانتر رفلکشنی از شخصیت خودته یا نه کلا مثلا یه کاراکتر دیگه ساختی داری باش بازی میکنی؟ خیلی الان شبیه خودمه، قبلا اونقدر نبود. الان کسی منو بیرون ببینه خیلی سورپرایز نمیشه که تو اینجوری، من فکر نمی‌کردم اینطوری باشه. شاید یه سری فکت‌ها راجع به خودم باشه که به کسی بگم شاخ در بیاره، ولی صدات قابل تشخیصه. خیلی صدات خاص هم اصلا گویندگی طور دوبلور کردی یا این کارو کردی؟ چون الان من احساس می‌کنم تو داری منو صبح اینترویو می‌کنی. نه من من از صدای خودم متنفرم کلا. آره همه اینطوریه. من دیگه خیلی من پستی که میذارم و دیگه هیچ وقت گوش نمیدم خودم. بعد تو ولی باز خوبیش اینه که تو شمرده حرف میزنی. من که اگه مثلا پادکست خودمو دارم بعضی موقع ادیت میکنم صدای خودمو میشنم این چقدر چرت و پرت غلط غلوط. یعنی مثلا دیروز داشتم یه پادکست ضبط میکردم میخواستم بگم مهماندار هواپیما، 2 بار توش گفتم مهماندار خلبان و نفهمیدم که دارم یه همچین توییتی دارم میدم. بعد تو ادیت میگم که مهماندار خلبان چیه تو داری میگی، اصلا معنی نداره این حرف، میدونی، ولی اون موقع نفهمیده بودمش. نه منم توی چیز اینطوریم دیگه، توی پستام تو پیجم با دوستان بشینم که اصلا حرف نمیزنم کلا. خیلی باید شرایط خاصی باشه که خیلی نمیدونم یا خیلی حال کرده باشم. یا اسم مستر هانتر فاز مستر 20 یعنی آیدش از اونجا اومده یا نه اصلا کلا بی ربطه؟ هانترش منظورته یا مسترش؟ نوع این اسم انتخاب کردم مستر 20 مستر هانتر، چون مستر 20 حالا اونایی که نمیدونن که از بزرگترین یوتیوبرهای دنیاست. یعنی آها اون مستر 20 میگی. خیلی ویدیوهای های پروداکشن میسازه و بچه جوون. اون موقع بود اصلا؟ من نمیدونم تو چند وقت من 4-5 ساله اون موقع نمیدونم بود یا نه اصلا یادم نیست چجوری این رفتم تو این فاز. ولی هانت پس شکارچی اطلاعات آره. و مطلبی پس اول غذا بود. اصلا کلا پیج من با این مطلب شروع شد، با این موضوع شروع شد که بذار اینجوری تعریف کنم. من خب بالاخره درس مارکتینگ و تبلیغات خوندم و همیشه دلم می‌خواست اینفلوئنسر باشم و وقتی من شروع کردم خیلی شلوغ بود، یعنی خیلی معروف بودن، کسایی که هنوزم معروفن اون موقع بودن. من می‌خواستم یه چیزی که خیلی اذیتم می‌کرد و به نظرم خلأ بازار بود، خلأ مارکت بود، این بود که مردم خیلی شاکی بودن از دست فود بلاگرها که میرفتن تبلیغ میکردن، همینجوری هر غذای آشغالی رو تبلیغ میکردن، تعریف میکردن در ازای پول. من خیلی هرس میخوردم از این و میدیدم اطرافیانم هم هرس میخورن از این قضیه و من میخواستم اینفلوئنسر شم. چیزی که به ذهنم رسید این بود که بیا تو شروع کن، ولی برو تو حوزه غذا، ولی از در نقد غذا وارد شو، نه اینکه تبلیغ بکنی، تعریف بکنی. و اینو شروع کردم و اینقدر عجیب غریب بود استقبال. یعنی تو وقتی پیجی شروع میکنی رشدش اینطوریه، مال من اینطوری بود، یهو اینقدر همه حمایت کردن ازش، اکسپوننشال طوری بودی، یعنی لینیر خطی نبودی. آره اصلا یهو با یه چیز عجیبی مواجه شدن، کسی که چهرهشو نشون نمیده داره نقد میکنه رستوران ها رو، خیلی نقد بدی هم میکنه.
همین من یه فیدبکی که امروز راجبت شنیدم، یعنی اینجوری بودم که بچه‌ها راجب مستر هانتر چی فکر می‌کنین؟ دوستا که امروز باشون بودم صبح اینجوری بودن که خیلی آدم قشنگی انگار نیست، یعنی قدیم میگفتن، یعنی آدمی که مثلا بگی خیلی خیلی همین مثل همین که خودت میدونی دیگه، یعنی مثل خیلی اتک می‌کردی و خیلی حمله می‌کردی و خیلی آدم مثلا من آدم سفت و سختیم خیلی زیاد و خیلی هم دوست داشتم اون مسیر رو ادامه بدم ولی نشد دیگه، مجبور شدم تغییر موضع بدم به خاطر اینکه خب رستوران ها شاکی میشدن، شکایت میکردن و دیگه زنگ زدن و گفتن که آقا بیا شکایت شده ازت و رفتم. میشه قانونی داریم که تو اگه راجع به چه گفتن دیگه ببین ما نقد نداریم تو قانون. نقد یعنی اشاعه عکاسی، یعنی افترا. تو نمیتونی راجع به بیزنس یه نفر دیگه نقدش کنی بدون، یعنی هیچ چیزی دیگه هم نره اگر اعلام نظر شخصی نقد اصلا نداره. برای همین گفتن که خیلی محترم. رفتم دیدم همه فالوورمن اونجا آقایون پلیس و خیلی هم احترام و خیلی فلان و خیلی نصیحتوار گفتن ببین آخرش هر روز باید اینجا بری، چه کاریه. و من یه قابلیت خوبی که دارم اینه که خیلی تهدید و بلدم به فرصت تبدیل بکنم. همیشه خیلی با این حال میکنم، یعنی 4 تا قابلیت داشته باشم یکیش همینه. این بود که از طرفی دیدم حوزه غذا و آشپزی. من 6 ماه قبل از اینکه پیجامو شروع کنم داشتم راجعش تحقیق میکردم، تئوری، ولی فقط غذای کشورهای مختلف، فرهنگ‌های مختلف. چطور پس من چون ریحون رو داشتم اینجا، من 4 سال سفارش آنلاین غذا داشتم اون موقع. بعد ما مثلا جز اولین استارتاپی بودیم که عکاس استخدام کردیم، رفتیم از همه رستوران‌ها دونه تک تک غذا عکس گرفتیم. البته خیلی من با فود بلاگرها اون موقع خیلی نبود اصلا، خیلی حوزه چرکی بود. آره، هنوزم هست کثافت. چیزی که من تو ذهنم فود بلاگرتون یه چیز شیکه که مثلا تو ایتالیا مثلا رفته داره غذا رو نه همینا که میرن سوسیس بندری و اینا چیز میکنن دیگه. من میاد تو سرم. اینجوری بود که من وارد شدم، بعد میرفتم نقد میکردم، گفتن که نمیشه دیگه. راتاتولی استایل نبود چیزی تو ذهنت مثلا یه نفر میاد نقد میکنه خیلی اصلا همچی کسی نداشتیم و مردم بد و بیرا میگفتن به فود بلاگرها. من دیدم خب فرصت خوبیه دیگه، یه خلاییه و دقیقاً اتفاقی که فکر می‌کردم افتاد دیگه. سری رشد کرد پیجام، یعنی همه حمایت کردن، پیجای بزرگ تبلیغ کردن مفت و مجانی و خلاصه دیگه قانون نذاشت و گفت ادامه نده. و تون تو باید عوض می‌کردی یا نه اصلا نمیتونی نقد کنی؟ کار به جایی رسید که گفتم آقا اصلا من اسم رستوران رو نمیارم، من فقط بشقاب غذا رو نشون میدم راجبش حرف میزنم. گفتن نمیشه. یعنی چی؟ اصلا به تو چه؟ آخه من بعدم نقد میکردم، یعنی فقط فوش نمیدادم ولی خیلی نقد بدی میکردم و رو فروش تاثیر میذاشت. مردم یعنی از رو بشقاب میفهمیدن که تو کامنت ها یکی میگفت فلان رستورانه دیگه، همه میفهمیدن کدوم رستورانه. تو هدفت چی بود؟ ارتقاء سطح کیفی رستوران یا واقعا ارتقا بود؟ از طرف رشدم بود دیگه، تکنیکی بود که رشد کنی سری دیگه. من خیلی اهل میون بر زدنم، همیشه خیلی تنبلم کلا. این اتفاقی که افتاد دیدم که اصلا من توی صنعت غذا و آشپزی من باید سالها کار بکنم تا بتونم واقعا نظر بدم. اینا همش چرت من دارم میگم. بعد شروع کردم کم کم راهنمایی گرفتن از سرآشپزهای مختلف و اینا، دیدم نمیشه. بعد این اتفاقی که افتاد اتفاقا خوشحال شدم به خاطر اینکه دیدم یه فرصتی، یه توجیهی دارم که رشته حوزه کاریمو تو پیج عوض بکنم و برم سر کار اصلی خودم. من درس مارکتینگ و تبلیغات خوندم. ایران خوندی؟ نه خارج از ایران خوندم. فوق لیسانس ادورتایزینگ دارم و اصلا من عاشق اونم، ولی هیچ وقت فکر نمی‌کردم پیجی میشه زد که بیسش تبلیغات و مارکتینگ باشه. بعد یواش یواش مسیر رو عوض کردم، مخاطبم درک می‌کرد دیگه. گفتم آقا اینطوریه، نمیتونم چیکار کنم. باهام اومدن دیگه، یعنی ریزش فالوورم نداشتم. خیلی سعی می‌کردم کمپین‌های تبلیغاتی رو، هنوزم همینطوریه، کمپین‌های تبلیغاتی برندهای بزرگ رو توی خارج از کشور بررسی کنم، تحلیل کنم، خوشمزه‌اش کنم محتواشو و بدم به مخاطب. خیلی حال میکنم، مردم واقعا عاشق تبلیغاتن، خیلی جالبه واسم، چون نکات کاربردی هم توش میگم که به درد بیزنس خودشون میخوره. اصولا خیلی الگو برداری و الهام میشه گرفت ازشون. این بود که دیگه عوض کردم رشته کاری رو و همچنان همه چی خیلی خوبه دیگه. ولی جایی کار میکنی یا نه؟ مستر هانتر ما یه آژانس تبلیغاتی کوچیک داریم با تعداد مثلا کلاینت های خیلی محدود سلکت شده به اسم 208 خانه خلاقیت 208. اونجا خیلی چراغ خاموش کار میکنیم ولی کلا حالت مشاوره با برندهای
بزرگ و اینها هم خیلی کار کرد. با خارج از کشورم کار میکنیم چون ما الان دنبال یه برندینگ جنسی هستیم، داریم با خیلی صحبت میکنیم. ولی چه پوزیشنی؟ ما کلا اسم کمپانیمون اسمش از ترایب. میدونم ترایب. عالی. پادکستات زیاد شنیدم. دمت گرم. بعد ترایب ما بهش میگیم قبیله دیگه. آره. ولی من عاشق لوگوشم. آره خیلی مشخصه خود ترایبه اصلا. آفرین. چون لوگو رو من به زورم یعنی اینجوری که بچه‌ها همه اول ما نگاه کردن گفتن یعنی اینجوری خیلی ساده بود اینجوری آقا ولی این سه تا خط هست معلومه مگه میشه کسی نفهمه چیه؟ خدا رو شکر من الان اینو میرم دوباره نشون میدم. ولی خب پس یه مشکلی الان داریم. ما یه مشکلی که الان داریم اینه که کلمه ترایب که میشه قبیله معنای ثابتی توی همه دنیا نداره. یعنی تو اروپا و شرق و اینا همون معنی قبیله و اینا رو میده و اصلا کلا توی اروپا و اینا که کلی قبایل زیادی وجود دارن و هنوز هستن و اینا. توی غرب آمریکا اون ایندیجنس کامیونیتی ها و اون ابورجینال ها و اونا که واقعا اصل قضیه‌ان، کلمه ترایب یه کلمه بار منفی داره به اون انسان‌های اولیه، طوری که خیلی خشنن و میان حمله میکنن و تجاوز میکنن و میریزن به هم و یه همچین معنی داره. و ما آدم داشتیم که مثلا اصلا با ما اینترویو نکردیم، خواستیم هایر کنیم، گفت اسم کمپانی ترایبه. یا مثلا اصلا ست گودین یه کتاب داره راجع به ترایب اصلا کلا. کدوم کتابش؟ مای ترایب. یه ست گودین یه کتاب داره اصلا راجع به همین داستان ارتباطات و این آدما و تو همین کامیونیتی بیلدینگ و ایناست. توش اصلا اسم کتاب ترایبه یا حالا مای ترایب یا همچین چیزی. و ما یا حتی مثلا آی بی ام که یکی از کلاینتامونه گفتش که اگر وایت لیبل نبودین، چون ما وایت لیبلیم، یعنی برندمون قرار نیست کسی که اون استفاده میکنه ببینه. گفت اصلا ما نمیتونیم استفاده کنیم به خاطر اینکه توی کمپانی مثلا ما اجازه نداریم از این دو کلمات و اینا استفاده بکنیم. و بعد اصلا آرتیکلش هم هست، یعنی اگه بری گوگل بکنی میتونی گوگل کنی what is wrong with the name tribe. چون قبلا اسم خیلی از کامیونیتی ها و مثلا تو میگفتی حتی به اکیپ رفیقات هم میگفتی my tribe میدونی. ولی غرب آمریکا یه همچین داستانی رو داره که البته یه مقدار حساسیتش هم بعد از اینکه این بلک لایوز ماتر و اینا شروع شد یکم حساسیتش رفت بالا. که همون داستان جو روگن هم که مثلا بحث نگه و اینا توش اومدن صحبت کردن، اینا همین داستان بود. میدونی یعنی یه سری کارا دیگه الان نمیشه، یه سری فیلم‌ها رو دیگه الان نمیتونی بسازی. میدونی مثلا یه سری کارا رو دیگه الان نمیتونی بکنی. حساسیت روی کلمه ها رفته خیلی رفته بالا. و ما اتفاقا با یه ایجنسی اومدیم کار کنیم، مثلا بحث ایجنسی شد، اومدیم با یه ایجنسی کار کنیم مثل پرپل مانی. خیلی ایجنسی باحالیه، سایت فیدلی و اینا رو درست کردن و برای برندینگ و دیزاین و کامیونیکیشنش و اینا. بعد اونا هم اول که موزنی گفت میتونم بگم ما با این اسم میتونیم کار کنیم، آیا پایین اسمو عوض بکنیم. بعد از اونجا دیگه داستان خیلی جدی‌تر شروع شد. بعد ما رو وصل کردن به یک کمپانی که راجع به ایندیجنس کامیونیتی و اینا وصل می‌کنه که برید با اینا مشورت کنین چرا باید با اسم ترایب کار نکنیم. و من رفتم با یارو صحبت کردم، یارو گفت اتفاقا من پایان اسمتون رو عوض نکنیم، بیاین بریم بگیم این حساسیت‌های زیادی و اضافه است و غلطه و میتونی. ولی من دیدم این بازی نیست، یعنی خیلی به عنوان این که موقعیتی که میشه ازش استفاده کرد، ولی آیا این بازیه که من میخوام بردارم. من خودم کرمشو دارم چون سر ریحونم مثلا از این کرمام خیلی زیاد ریختیم، ولی آیا چون تو فرصت اینکه خودتو توضیح بدی پیدا نمی‌کنی، اونی که اپلای کرده میخواد با تو صحبت کنه فرصت توضیح پیدا نمی‌کنی. حتی مثلا بحث این رفت که آیا کمپانی به اسم ترایب میتونه آی پی او بشه، یه روزی میتونه اکوار بشه، چیزی که آقا به دردسرش نمیارزه. ولی من پایه دردسرش بودم، میدونی. و حتی یه ایجنسی هم به ما گفتش که مثلا من پایه‌ام بیام کمکتون بکنم، یعنی اون کسی بود که اصلا راجع به این ایندیجنس کامیونیتی و نمیدونم این کلمه ترایب تحقیق می‌کرد. ولی فقط غرب آمریکا اینطوریه که اینقدر حساسیت داره روی این کلمه. دقیقاً آره، اون چیزن دیگه، نسل جنزیان دیگه، خیلی این حساسیت ها واسه اونا خیلی بولده کلا و اینو انتقال میدن به بقیه دیگه. اصلا کلا حساسیت، منم خیلی زمانی خودم این حساسیت ها رو داشتم و اتفاقا سر قضیه جو روگن و اون چیز اوایلش که شروع شده بود، اون حاشیه پادکست جو روگن، من خیلی سمت مخالفش بودم. یعنی منی که سالها مخاطبش بودم یهو ازش بدم اومد. بعد کم کم که پیشرفت همه چی و دیدم چه اتفاقی داره میفته، مثلا لیبرالا دارن چیکار میکنن، به در و دیوار میزنن که فقط این تخریبش بکنن و اصلا بحث این نیست که این داره حرف مثلا بر ضد سلامت جامعه داره حرف میزنه. اینا میخواستن این رقیب رو از بین ببرن دیگه، چون مخاطب جو روگن خیلی 11 میلیونه، اینا 2-3 میلیونه. نه اصلا یه حرفشون برو نداره. جو روگن واقعا میتونه رئیس جمهور بعدی آمریکا رو تعیین بکنه. خیلی راحت. دقیقاً کافیه یه دعوت بکنه از کسی
و گفت ترامپ هم می‌خواست بره دیگه، می‌خواست ترامپ خودش گفت من می‌خوام برم جو روگن، می‌خواست مناظره کنه با جو بایدن قبول نکرد فکر کنم. اصلا خود چیزم گفت، خود جو روگن گفت من هست نمی‌کنم ترامپو، گفت من بهش پلتفرم نمیدم اگه تنها بیاد، ولی مناظره رو فکر کنم اوکی بود. آره خودش گفت من حتی گفتش که آره من چیز میکنم اگه اجازه بدین، که اون موقع که داستان این میکروفونا بود و هی میکروفون ترامپ هی میپرید وسط حرف یارو نمیذاش حرف تموم بشه و اینا، جو روگن اون موقع آره یه پیشنهاد داد، گفت مثلا من هست میکنم. ولی خیلی برام جالبه که تو گفتی تو استوریت هم دیدم تو نوشتی که گفتی تو از جو روگن اون وقت بعدت اومد. آره من حالا دوست دارم بدونم چرا، چون منم حالا یه اتیتود دیگه نسبت به این قضیه دارم. یعنی من دیگه اون آدمو میشناختم، میدونی، بعد همش از دید من کانورسیشن بود و حالا آدما بایس هم هستن، منم آدم بایسی ام، ولی الان دنیا به این سمتی رفته که واقعا نمیشه بایس بود انگار. باید هی استاندارد و بالانس باشی، میدونی. دقیقاً. و خیلی سخت شده و این اصلا کاراکتر من نیست و یه جورایی الان یه چالنجی هم داره میشه برام و نمیخوام عوض بشه این قضیه. یعنی آدم‌ها باید بایس باشن به نظر من تا حدی. و این اتفاق بعد افتاد که دی پلتفرم شدن شروع شد. تو یوتیوب خیلی شروع کردن دی پلتفرم شدن، راجع به کرونا راجع به چیزی صحبت می‌کرد. توییتر اصلا شروع کرد دی پلتفرم کردن آدما و این خودش خیلی خطرناکه. یعنی تو فریدام اف اسپیچ پس چی میشه این وسط؟ یا تو پس کی میخواد حرفای اینا رو گوش بکنه؟ بعد آخرش هم همون حرفی که اومد خودش توی ویدیویی صحبت کرد. من دیشب داشتم آخرین پادکستش گوش می‌کردم با بیل مار بود، همون که لیت نایت شو نمیدونم خودش هم کمدین اینا رو داره بود. چی اسم پادکستش هم بود؟ Politically Incorrect. آره. بعد دیروز خیلی جدی اصلا جفتشون خورد شده داشتن راجع به این صحبت می‌کردن، میگفتن که این کامیونیتی دکترا و این حالا میان میگن که آقا باید این واکسن رو بزنین و این کارو بکنین و انتظارم دارن کسی سوال نکنه و راجعش حرف نزنه. گفت شما خیلی چیزا رو اشتباه کردین و هنوزم گفت توهین نمیخوام بکنم، ولی گفت تو سرطان هنوز راشو پیدا نکردی، ایدز راشو پیدا نکردی، چه جوری این هم اشتباه کردی. اصلا راجع به خود کرونا چقدر اشتباه کردن. آره. یه بار اومدن بگن ببخشید که ما این کارو کردیم. دقیقاً. و مثلا سازمان بهداشت جهانی اومد همچین چیزی بگه، CDC اومد بگه، CNN اصلا اومد بگه، ولی جو روگن حرف 2 تا پزشک خیلی معروف هم زد دیگه، دانشمند و پزشک و آدم حسابی بود دیگه، انتقالات معذرت خواهی کرد. اصلا لازم نبود معذرت خواهی. ولی تو چرا برات اومد؟ چون من این اتیتود پیدا نکردم. یعنی من هیچ وقت احساس نکردم داره میسه فرم یه کانورسیشن یکم هم با راجع موضوع. من یه فاز لیبرالت مزخرف هم دارم هنوز تو خودم. یعنی هنوز نتونستم وسط وایسم. یه ذره سر این قضیه جو روگن اومدم یه ذره اینوری وایسادم، ولی هنوز اونو دارم. من خیلی راجع به واکسن و اینا چیز بودم دیگه، کلا خیلی همه اطلاع رسانی می‌کردم، هم خیلی طرفدار سرسختش بودم که همه باید واکسن بزنن، ماسک بزنن. من دیگه نیستم. یعنی من الان ماسک الان دعوام شد تو آسانسور، من دیگه ماسک نمیزنم. من دوز سومو نزدم. ببین دیگه تو کت هم نمیره واقعا. یعنی بعد از اینکه همه اون حرفا رو شنیدم و همه اون حرفا شنیدم، آمارا رو داری میخونی و اینا، واقعا دیگه آخه کسی که دو دوزو زده دیگه دوز سوم دیگه چرا نباید بزنه؟ آخه خیلی رو سری ریاکشن داشتن، مثلا اونوری که من بودم، حتی خواهر خودم سش تمام پاش کبود شد. جدی؟ آره. من 3 زدم. اوکی. چی زدی؟ مدرن. اوکی. مدرن. نباید میگفتم. چرا اشکالش چیه؟ آخه تو پیجم هی میگفتن چی زدی تو دوز 3؟ جفتش ما زدم و دوز 2 چقدر حالم بد شد. یعنی اولش اوکی بودم، دومی پاره شدم. قرص نخوردی روش؟ من استامینوفن و اینا رو ترکوندم خودم. یه 4 ساعت داغون بودم و بعد دور برگشتم. 4 ساعت که اوکی. یه روزم یه نصف روزم ترکیدم، ولی یعنی عرق خیس اصلا بد حال. ولی بعدش درست شدم. آره. و بعدش هم که این پادکست ها رو واقعا شنیدم، واقعا نمیدونم چی دارم میکنن تو بدنت. واقعا نمیدونم دیگه چی دارم میکنم. ببین من اولش بودم، اولش منم پرو واکسین بودم، اولش هم پرو ماسک بودم. هر کسی نمیاد اینجوریه که آقا چه کاریه حالا دیگه، بحث که تو حوصله نداری دونه دونه باشی بحث کنی، ماسک رو بذار دیگه. ولی دیگه الان یواش یواش دیگه یه ذره بحث چیزا هم پیش اومده دیگه، بحث داروه دیگه، بعد فروش بره. آره. من یه دوره برگزار کردم، دوره تبلیغاتی مارکتینگی راجع به کمپین تبلیغاتی فایزر بین 2020 تا 2022. فایزر که میدونی یه کیس عجیب بد داره که فایزر یه کیس داره که توی یه دارو رو خیلی بد مارکت کرده بودن و کلی هم کژوالتی داشته و یعنی یکی از مشکلات نمیدونم. من تمرکزم روی چیز بود، روی واکسن کرونا بود که چه جوری. ببین فایزر اصلا بهترین واکسن نیست، مادرنا بهترین واکسنه.
بعد از لحاظ اینکه یه جوری خودش رو برند کرده که توی تمام دنیا هر کسی می‌خواست واکسن بزنه اون اوایل همه فایزر می‌خواستن، مادرنا اصلا به شدت پایین‌تر بود، در حالی که از لحاظ کیفیت و کارایی جفتشون هم اندازه بودن. اصلا یه احساس بدی بود، اینجوری این مادرنا زده، مثلا آفرین. فایزریا اینطوری بودن که اصلا ما فایزر اینجوری که این شده دیگه این برندینگ دیگه. ببین تو 2 سال چنان کاری کردین کمپانی که اصلا من در زندگیم همچین چیزی ندیدم. من که کارم تبلیغات، همش خودم رو آپ تو دیت نگه می‌دارم، کمپین‌های مختلف می‌بینم. یادم نمیاد که به این سرعت سریع ریبرند کرد سال 2020 ریخت بیرون، هرچی برند 100 خورده سال است دیگه، تمام هویت خودش رو ریخت دور. 2020 هویت جدیدی رو کرد و ظرف 2 سال با کمپین تبلیغاتی و اصلا یه تکنیک‌های، یه تاکتیک‌هایی که هیچ کس خوب نمیدونه دیگه، مردم عادی که نمیدونن، ولی اثرش روشون هست، اثرش رو گذاشت روشون. واقعا بی‌نظیر بود. نه پادکست لکس فریدمن رو گوش دادی تا حالا یا نه؟ سی او فایزر رو 2 بار تا حالا آورده، باهاش صحبت کرده و اینا، سوالی که سنگین ازش می‌پرسه. ولی ببین قضیه توی دنیای کامپیوتر و اینا اون کسی که آنتی ویروس میساخت مثلا مکافی و اینا خودشون ویروس رو درست می‌کردن. ویروس رو درست کنن که آنتی ویروس بفروشی. میدونی حالا یه ذره مشکوکه دیگه همه چی الان اینجوری شده. الان که دیگه فکر کنم تقریبا دیگه بازی روه که چین حالا یا سوتی داده یا یعنی دیگه اون این که توی لب چیز شده که یه جورایی دیگه شکی نیست. یعنی اون آره توی دوره یه لیت نایت شده بود، یاد اومده بود میگفتش که واقعا دیگه اصلا تو ووهان اسمش اصلا جان استوارت رو میگی؟ اصلا دیگه چی میخوای بشنوی دیگه؟ چجوری میخوای دیگه وقتی جان استوارت کلا به نظر من هر چی بگه که راست میگه، اصلا کلا یکی از خفن ترین آدمای دنیاست. آره دیگه لیبرالان دارن همینا رو میگن دیگه الان، ولی قبلا جالبه توی پادکست جو روگن همینا رو میگفتن پزشکا و اینها، همه بر علیهشون چیز میکردن، الان خود این لیبرال ها دارن همین حرفا رو میزنن. نه ولی خب اینفلوئنس قضیه خیلی خفنه، میدونی، یعنی میگم واقعا جو روگن راحت داره کنسل میکنه، هر کاری بخواد میتونه بکنه، هر آدمی بخواد میتونه بیاره. ترسناک قدرتش. حالا نمیدونم بررسی چون مثلا 2 نفر من خیلی حال کردم جو روگن رو بررسی کردم. یکی جردن پیترسن تو پادکستش داشت با خودش صحبت میکرد، این که قبل از این اتفاقات آره ولی داشت راجبش صحبت میکرد که چرا من چون اون جردن پیترسن همش تو فاز اینه که چرا یه چیزی کار میکنه و چرا جو روگن مثلا تو کار کردی براش. یه دونم ناوال هم سی او انجلیست بود. ناوالو من توی پادکست تو خیلی شنیدم و همیشه می‌خواستم بعد گوش کنم. برو تو کارش از زندگی عوض میشه. یارو یه مانکتوره که بیلیونره ولی کلا اصلا واقعا رسیده تاش. بعد یه رشته توییت داره که حتما بهت نشون میدم، how to get rich without getting lucky. میدونی چجوری ثروت، بعد اصلا حالا خودش هم راجعش صحبت میکنه که چجوری حالا یه جوری کلیک بیت توری هم تایتلشون نوشته و اینا، و اصلا کلا راجع به اینکه زندگی چیه صحبت میکنه. و اصلا من همه رو گفتم مثلا داستان استارتاپ و کسب و کار و موضوع پادکست من هیچ وقت کسب و کار به معنی اینکه کار کنیم کار خوبه نیست، یه لایف استایلیه، میدونی، یعنی تو یاد باید بگیری که چجوری زندگی بکنی و استارتاپ زدن پارتیشه. یعنی تو توی قضیه همون رشته توییت ناوال راجع به این موضوع صحبت میکنه که تو برای اینکه زندگی تو درست بخوای بکنی و اینا let's get you rich first. خب یعنی اول از همه اگه میخوای بفهمی دنیا چجوریه اینا، برای اینکه تو باید آدمی باشی که بتونی راحت باشی، این نیازهای اولیت رو دیگه نداشته باشی، تمام این داستانا رو بذاری کنار که تازه بتونی بشینی فکر کنی به این سوالای بزرگ دنیا. پس اولین قدم let's get you rich first، میدونی، و بعد حالا توی این پروسس let's get you rich first این داستان این که تو مثلا روش‌هایی که تو دنیا میتونی خیلی سریع مثلا به پول برسی، همین داستان سهام و مثلا اکسپوننشال گروث تک کمپانی‌هاست و رستوران و این تیپ بیزنس‌ها این پتانسیل‌ها رو ندارن و راحت هم هست و حالا یعنی راهاش خیلی مشخصه. بعد از طریق این حالا let's get you rich first، بعد استپای بعدی حالا راجع به فهمیدن دنیا و زندگی، یعنی خیلی آرتیکولیت شده. یه کاری که ناوال خیلی میکنه، یعنی تفکرای عجیب غریبی که شاید نتونی تو ذهنت تبدیل بکنی که این یعنی معنیشو تو کلمه خیلی خوب آرتیکولیت میکنه. و مثلا داشتم با جو روگن راجع صحبت میکردم و ناوال داشت صحبت میکرد که مثلا چرا جو روگن مثلا انقدر پادکستش پاپولار شده بود و اینا. مثلا ناوال میگفتش که خب تو هر موقع یه چند تا چیز بی ربط رو با هم میکس میکنی، نتیجه خیلی چیز خیلی جالبیه. یعنی مثلا اگه تو یه فیلیو ببینی که رو پای میزنه از تو آتیش هم رد میشه، خب خیلی هیجان انگیزه. و مثلا جو روگن هم مثلا یه هانتره که UFC هم مثلا کامنتری میکنه و بعد کمدینه و میدونی وقت چند تا چیز بی ربط رو با هم میکس میکنی، نتیجه معمولا چیز جذابی در میاد. یا مثلا جردن پیترسن راجع به این صحبت میکنه که خب خیلی اگریبله، میدونی تو میتونی اگری کنی، بعد خیلی گوش میکنه، کریوسیتی داره، یعنی واقعا کنجکاوه، یعنی واقعا کانورسیشناش اینجوری که
واقعا دوست داره کانورسیشن رو داشته باشه، یعنی سوالای خیلی درسته، الفا میدونی، یعنی کلا میتونه حرف و چون ماسکولار هم هست میتونه الفاتورش رو نشون بده اونجا و خب خیلی هم خوب حرف میزنه واقعا. یعنی آره من همینو اصلا می‌خواستم از تو بپرسم تو این پادکست تو قبل از اینکه طبقه 16 رو شروع بکنی جوروگن رو چقدر گوش میدادی؟ چند سال؟ یه سال و نیم. آره. من خیلی میبینم رد پای جوروگن رو توی طبقه 16 بدون اینکه ادا باشه کپی باشه. یعنی اصلا حالا بذار 2 دقیقه میخوام راجع به طبقه 16 هم حرف بزنم. ببین اولا دمت گرم، واقعا دم خودت گرم، قربونت. به خاطر اینکه کار خیلی بزرگی داری میکنی، خودت هم مطمئنم نمیدونی چقدر کار بزرگی داری میکنی. یعنی بذار اینجوری بهت بگم، من خودم آدمیم که متاسفانه یا خوشبختانه کلا محتوای فارسی زبان و ایرانی تغذیه نمیکنم به صورت روتین، همش انگلیسی زبانه. نه به خاطر اینکه آدم خودفروخته و وطن فروشه، من راجعش صحبت کردم اتفاقا. نداریم محتوای خوب، نداریم. داشته باشیم هم خیلی عقبیم از محتوای انگلیسی زبان. برای همین من ترجیح میدم، من پادکستایی که گوش میدم جوروگن، جردن پیترسون، الکس فریدمن، اندرو هوبرمن و طبقه 16. چرا؟ به خاطر اینکه خیلی چیز دیگه. ببین همین که میگم رد پای جوروگن رو میبینم اینه که به شدت پادکست های تو، من وقتی حالم بد باشه دوست دارم که طبقه 16 گوش بدم. وقتی میشینم تو ماشین، من تو ماشین فقط پادکست گوش میدم. شاید اگه اپیزود جدید جوروگن اومده باشه حالشو نداشته باشم گوش کنم، ولی طبقه 16 اگه باشه در هر مودی باشم سریع دلم میخواد گوش کنم، به خاطر اینکه نمیتونی ولش بگی، یعنی خوشت میاد، توش غرق میشی و تو آدمی هستی که به شدت کانورسیشن رو میتونی یه جوری برقرار بکنی که آدم گم بشه توش، به عنوان مخاطب غرق بشه توش. و اینه که میگم اثر رد پای جوروگن رو توش میبینم، اونم همین مدلیه دقیقاً. و حرفایی که میزنی توی اون گفتگویی که داری انجام میدی به اون آدمه، به اون فاندر، هر کسی که هست، یه اطلاعاتی گاهی میدی اون وسط، یه چیزایی میچپونی وسطش که واقعا به درد مخاطب میخوره. یعنی فقط داستان اون فاندر نیست، آپدیت میکنی مخاطب و اطلاعات جدید بهش میدی از آخرین چیزایی که خوندی، دیدی، شنیدی. و خیلی برام عجیبه که تنها کانالی که تولید محتوا میکنه به زبان فارسی و من گوش میدم طبقه 16. نمیگم که من انگلیسی گوش میدم چون آدم خفنیم، برای اینکه میخوام آدم خفنی باشم، خودم رو در معرض اون محتوا قرار میدم و استاندارد تو خیلی بالاست. برای همین امیدوارم که هیچ وقت بیخیالش نشی. یعنی الان میدونم که طبقه 16 به اورنسی که میخواسته نرسیده هنوز. یکی از دلایلی که من اینجا همینه که از مدیای خودم استفاده کنم. من عادت دارم به مخاطب خودم چیز خوب معرفی کنم، محتوای خوب واسش بسازم. لینک دادن طبقه 16 به مخاطب من یه کار خوبیه که واسه مخاطبم میتونم بکنم. و اگه به اون اورنس هنوز نرسیده لطفاً بیخیال هیچ جا نشو، همینطور ادامه بده. من میبینم که یه روز طبقه 16 اتفاقی که واسه جوروگن افتاد توی ایران واسه تو بیفته. شغلم رو عوض کنم، من باشم فول تایم ول میکنم. تو آخه نمیدونی چقدر جذابه، تو خودت تو دلش متوجه نیستی. بعد من تو دایرکت خیلی اینو میگیرم چون یه بار تو رو معرفی کردم، پیجت هم نداشتم، اگه داشتم تگ میکردم، نمیدونستم مثلا پیج داری. من واسه همین عموم بهم گفت اینا خودم میفهمیدم. آها آره نمیدونم، بعداً فهمیدم پیج داره. و آره تو دایرکت هم هرچی آدم حساب میشناختن میگفتن آره بابا سهیل که اصلا معلومه تو تازه سهیل پیدا کردی. آره من دیر پیدا کردم، بعد نشستم همه رو دیدم از اول، رفتم عقب همینطوری. و خلاصه خیلی دمت گرم، خیلی کار بزرگی دارم. این دیکاپل کردن این که چه اتفاقایی باعث میشه که این اتفاق بیفته برای منم جالبه. یعنی مثلا منم همیشه دوست دارم به عنوان سوم شخص نگاه بکنم ببینم چه اتفاقایی داره میفته. و ولی خب یه گیر ریز داره همیشه وقتی به قضیه اینطوری نگاه کنی. اینطوری که مثلا مارکتینگ و ادورتایزینگ خوندی، یه درابک قضیه اینطوریه که همیشه یه اتفاق وقتی افتاده و موفق بوده رو میان نگاه میکنن و بعد از توش میان مثلا آرگومنت در میان به خاطر این اتفاق افتاده، ولی در صورتی قبل از اینکه این اتفاق بیفته اصلا اون کارو نکرده بودن. یعنی کسی اون کارو نکرده بود که حالا بگی بر اساس علم و اینا این کارو کردن. و دو تا اتفاق من تو زندگی دیدم که اتفاقا همیشه خلاف قوانین دنیا بوده. یکی پادکست جوروگن، چون
معمولا تو وقتی میگن مثلا میخوای راجع به یه موضوع صحبت کنی، باید موضوع مثلا نیش باید داشته باشی، باید کوتاه باشه، باید شورت کلیپ باشه، ملت یعنی تمام چیزایی که تو اگه قرار باشه بخونی how to run a good podcast رو جو روگن نداره. دقیقاً. و چیزم همینه. مثلا کمپانی اپل هم یه کتابی بود اینساید اپل راجع به این بود که آقا ما شاید داریم تو که بیزنس غلط داریم درس میدیم، چون بزرگترین کمپانی دنیا اتفاقا خلاف خیلی از موضوعایی که توی دنیای بیزنس هست. میدونی مثلا خیلی جاها به حرف مشتری گوش ندادن، کمپانی کلوز درست کردن، اجازه سیکرسی داشتن، نمیذاشتن، خیلی کارهایی که تو دنیای بیزنس مثلا یاد میدن اپل نکرد. این دوتا کیس همیشه اینجوری بودن که یا تو قوانین بازی یاد میگیری بعد بریکش میکنی و بعد از اون ور میزنی بیرون، یا بعد اون راه رو بری و حالا خیلی چانس خیلی بالایی داشته باشی که مثلا اتفاق برات بیفته. و من حالا به قول تو مثلا خب منم سعی کردم یه مقداری ادویکیشنال به قضیه نگاه بکنم، یعنی رفتم بررسی کردم که چرا مثلا پادکست جو روگن مثلا کچیه، رفتم مثلا نگاه کردم که چه چیزایی باعث شده که مثلا یه آدمی مثلا لک فریدمن نگاه بکنه. یعنی همیشه این سوالا برای من بوده اصلا تو کلا تو داستان حتی مثلا کارهای دیگه، یعنی حتی مثلا تو یه کار مارکتینگی هم که داری میکنی اینا، این داستان فهمیدن انسان، یعنی کار من خودم شخصا به عنوان یک کسی که تو پروداکت دیزاین هست فقط فهمیدنه که مغز چجوری کار میکنه میبینم. یعنی من تمام مثلا اون اندرو رو هم تو مثال زدی، اونم همش فازش همینطوریه دیگه، یعنی همش توی نوروساینس و اینکه چی کارا میتونی اتفاقا یه پاتکی دیروز ببین ازش یاد گرفتم، نمیدونم شاید دیده باشی یا نه، چشاتو باید بدی بالا اگه خوابت میاد. نه یه پاتک خیلی ببین مثلا من هی کار که میکنم خسته میشم مثلا بعضی موقع خوابت میگیری و اینا، بعد گفتش که هر موقع اگه خوابت میگیری، گفت خیلی احمقانه است، بالا رو نگاه کن، به سقف نگاه کن، و گفت بدن تو به صورت نچرال فکر میکنه که صبح شده، داره به نور خورشید نگاه میکنه به صورت چی، آره و باعث میشه که خیلی راحت بیدار بشی. یعنی گفت فقط 1 دقیقه بالا نگاه کن، عضله چشم تو بالا نگرد. گفت خودم گفت خیلی احمقانه است ولی این هست و ثابت هم شده و از این تکنیکامون هم خیلی داره. و من واقعا نگاه میکنم که ببینم مثلا زیر کامنت ها رو میخونم یا حتی میرم بررسی میکنم که چرا این اتفاق افتاده. و الان کمپانی خودم بهم گفته که بیا یه پادکست کمپانی حالا به انگلیسی راه بندازیم با مثلا فاوندر اونور، چون کلا این داستان رو من همیشه داشتم، یعنی این نچرال بودن قضیه. یعنی مثلا من همیشه تو کمپانی خودمون اینطوریم که آقا اون مارکتینگ داره بلاگ می‌نویسه، آخه چی داری می‌نویسی؟ مثلا نمیدونم می‌خوای راجع چی می‌خوای بنویسی که جذاب باشه، یا پادکست چی می‌خوای رام بکنی؟ مثلا راجع به کامیونیتی که نمی‌تونیم حرف بزنیم، راجع مثلا یه چیز خیلی باید ببین اصلا کلمه دنبال اصطلاح براش گشتن یکم سخته، یعنی نه کلمش اورجیناله نه کلمش خیلی بعد سبک خودتو پیدا بکنی از دل تمام مطالعاتی که کردی و آدما میفهمن که این کاریه که واقعا مثلا تو استراتژی توش نذاشتی، میدونی همون موقع که این احساسو بکنن شاید یه مقداری دیگه از اون قضیه زده بشن. این پادکسته که میگی که قرار اونور ران بکنی، خب ببین اونور رقابت خیلی زیاده دیگه. آره پادکست خب ماشاءالله زیاده. آره. حالا چش رقابت شاید مثلا برای کمپانی ایران میکنه، چون من همیشه کمپانی جذابیت کمپانی زدن برای من همین بوده. کمپانی رو من دنبال قرتی بازی ام، میدونی من دنبال اینم که یا تبلیغ بسازم یا یه ویژوالی مثلا وبسایت مارکتینگ رو بسازیم یا بریم کمپین ران بکنیم. بعد برای اینکه بتونم تمام این سایدامو ساتیسفای کنم، کمپانی زدن بهترین راشه. یعنی تو میتونی اینکامو داشته باشی و میتونی ساپورت مالی هم داشته باشی و فریدامش هم داشته باشی. حالا برو مثلا من کمپین مثلا ریونو ساخته بودم اون موقع، مثلا رفته بودم با یه موزیسیانی که دوست دارم مثلا آهنگشو ساخته بودم، یا مثلا با اون گرافیکی که دوست داشتم مثلا کار. یعنی این بهونه‌ایه که من بتونم با کاری که دوست دارم بتونم بکنم. یعنی من اصلا دلیل کمپانی زدن اینه، تنها چیزی که من دوست دارم راجبش اینه که تو میتونی ارتباطی‌های حاشیه‌ای تو اینجوری خودتو فاند بکنی و باهاش انجام بدی. حالا جدا از این بماند که اصلا خود ساخت پروداکت هم برای من خیلی جذابه اصلا. آره این آزادی داشتن خیلی چیزه عجیب غریبیه و منم دقیقاً تو همین فازم. یکی از چیزایی که من هیچ وقت نمیفهمم، من خیلی همیشه سعی میکنم مخاطبم و فالوورم پوش بکنم که آقا از این زندگی روتینی که داری که صبح تا عصر میری واسه یه دیوانه کار میکنی و میای خونه، اینو یه جوری، حالا همه چیزشو ندارن دیگه، بعضی ذاتن کارمندن، یعنی نه ریسکشو دارن نه میلشو دارن نه علاقهشو دارن، که واقعا خوش به حالشون که میتونن. آدمایی که جاه طلبن کنار نمیان با این، ولی تا آخر عمر توی اون فرمت میمونن و اصلا ببین خیلی واسه من عجیبه و هر چقدر من سعی میکنم اینو به مخاطب منتقل کنم نمیشه. مثلا که این که تو چند سال زندگی 80 90 سال حالا تهش میخوای زندگی کنی دیگه، توی این مدت تمام زندگیت یعنی قرار صبح بری سر کار،
تو اداره تا مثلا 5-6 فلان و بعد بیای خونه شام بخوری دوباره همین و بعد بازنشست شی بعد پیر شی و بعد بمیری. خب یعنی این وسط اینقدر این فرصت کوتاهه، تو چرا هیچ ریسک دیگه نمیگیری؟ بالاخره تو یه علاقه ای داره دیگه. یه زمانی بود آدم‌ها از علاقه‌شون نمیتونستن پول در بیارن، تو الان از هر کاری هر چیزی میتونی به شدت میلیونر بشی، میلیون دلاری، و آدما نمیرن این سمت. و هر کاری که من میکنم، ببین من بزرگترین دغدغه من و بیشترین چیزی که بهم لذت میده اینه که بتونم یه کسی رو تحت تاثیر قرار بدم که اصلا زبان بخونه، همین کار خودش رو شروع کنه که دیگه حالا خیلی قدم بود. تو زبانتو بخون، تو اصلا انگلیسی بلد نباشید اصلا وجود نداری. من اصلا راجع به کانتنت فارسی هم که حرف میزدی، یا ترجمه است یا حتی اگر مقاله هم خیلی خوب قدیمیه باشه اصلا. آره اگه حتی خیلی هم خوب باشه، تو فقط مثلا 80 میلیون نفریم، چند نفریم الان 90 میلیون شدیم ولی فقط به اینقدر به ویندوز یهو تو اکسس پیدا. و اصلا کلا حرف منم همیشه تو پادکست همین بوده که آقا واقعا تو درت بسته است، تو بعد یهو مثلا تو کتابخونه 10 تا کتابه، در صورتی که میتونه کل دنیا باشه. اصلا اینترنت رو دیدین، یوتیوب رو دیدین، میدونی توش رو رفتین، ندیدین، واقعا ندیدین. مارک زاکربرگ هم حرفو میزنه مثلا راجع به ریسک کردن، میگه که ریسک نکردن بزرگترین ریسکش رو میتونی انجام بدی. دقیقاً. و راست هم میگه، چون ریسک نکنی که دیگه تکلیف معلومه، تو بازی باختی داری میبینی اگه ریسک نکنی. میدونی این خیلی تابلوئه که تو اگه ریسک نکنی بازی باختی، داری نجاش جلوته. و بعد هی یواش یواش هم هی یاد میگیری بازیو، میدونی. دقیقاً. میدونیم آدما میخوان خیلی پرفکت شروع بکنن همیشه. آره. من خودم اشتباه هم همین بود. 1 سال صبر کردم تا شروع بکنم، خواستم دقیق و پرفکت. بعد من همیشه این مثال میزنم، آقا اوایل که فیسبوک اومده بود، الان عکسش جلوت بذارم یه اینستاگرام چقدر همه چی ساده ابتدایی، 2 تا فیچر بیشتر نداشت کلا. الان شد این که داریم میبینیم که چه اتفاقاتی افتاد. خب بالاخره تغییر میکنه بیزنس، قرار نیست تو پرفکت شروع بکنی. اونا که کمپانیای بزرگ بودن این همه تغییر کردن. آدما ایدئالیستن، مخصوصا من همیشه میگم دیگه متاسفانه دهه 70 خیلی سخت میشه تکونشون داد. خیلی نسلی ان که دلم میسوزه که چرا اینجوری ان. مثلا ما نیستن. دهه 80 رو اونقدر نمیشناسم هنوز، باشون وارد کار نشدم. دهه 70 خیلی عجیبن، هر چی هم سعی میکنی پوششون بکنی خیلی درصد کمی. آیا فقط ایران منظورته یا نه کلا جنریشنشو میگی؟ تو ایران یه اتفاقی افتاده که اینجوری شده، اینقدر گسترده است. آدمایی که سریع میخوان به همه چی برسن و تلاش نکنن، باهوشن ولی خب دیگه چقدر سریع میخوای برسه، چقدر میخوای زحمت نکشی. یعنی اهل چیز نیستن که آستینو بزنه بالا، پاچه رو بده بالا بره وسط. نه، همه چی باید یا آماده باشه یا سریع برسه یا اون بها رو حاضر نیست بده. به خاطر اینکه به این بحث رو ما اتفاقا چند وقت تو خونه مثلا مهمون داشتیم و مهمونا مثلا اومده بودن و مثلا همه مثلا سن بالا و اینا، حالا مثلا بچه‌ها اینجا نشستن و اینا، بچه‌ها یعنی ما خودمون اینا. بعد خب تو وقتی حالا مثلا ماها رفتیم مثلا دهه 60 هستیم، ولی اون کسی که تو دهه 60 نیستی ولی بکنم چرا بابا من دهه من نیمه اول دهه 60ام. اوکی. ولی نکته‌ای که وجود داشت این بود که تو وقتی صبح مثلا من داشتم نگاه می‌کردم که این دهه 70 که مثلا نشستن کنار من، بحثی که تو خونه داره انجام میشه اینه بله آقا دیگه گرون شده دیگه، با 1 میلیارد 2 میلیارد دیگه خونه نمیشه خرید و دیگه بله اصلا با کار کردن پول. و تو فکر کن این بچه دهه 70 که داره اینو میشنوه چی داره فکر میکنه که تو خانواده داره این کانورسیشن رو میشنوه، میدونی. و پارسای یک از دوستان یه حرف خیلی باحالی زد، گفت ایران کالچر انترپرنورشیپی نداره به خاطر اینکه همه باباها و پدرها و اینا پول گذاشتن تو بانک، سود اومده روش. تو اصلا پول این نمیتونی انترپرنور باشی به غیر حالا کفش ملی و میهن و چند تا دیگه اون ساکسس استوریای اون تیپی رو نداریم. بعد تو دوره ترانزیشن هم بودن، بعد اینا یو پیج رستورانتر رو نگاه میکنن واقعا فکر میکنن یه شب است، یعنی واقعا اینطوری. آره دقیقاً. بعد تو کتشون اصلا نمیره، یعنی احساس میکنن اگه برن کار گله رو بکنن باختن بازی رو، میدونی. یعنی و همیشه هم آدما دنبال فکر نکردنن دیگه. یعنی تو به یه آدم بگی آقا از صبح باشه واسم برو ونک اینو ببر بیار من بهت ماهی 3 میلیون میدم، یارو مثل بنز میبره، ولی دیگه 10 میلیون میدم به این فکر کن، اینجوری که میندازه عقب، فکر نمیکنه. اصلا ملت کار سخت‌تر رو دارن میکنن. من اگه بتونم بهش که آقا کار راحت‌تر رو ما داریم میکنیم، من اصلا کار سخته اوناست، اصلا ما داریم عشق میکنیم. اصلا خیلی عجیب غریبه. من بعد
ما حالا بدشانسی که آوردیم دهه 60 یه سری چیزا دیر به ما رسید. وقتی ما بزرگتر شده بودیم مثلا سوشال مدیا جدی شد، پول در آوردن ازش و استفاده مارکتینگی کردن ازش و اینا زودتر از ما تو جوانتری بهش رسیدن وقتی سنشون پایین‌تر بوده، ولی خب استفاده نکردن. ولی بحث همین انگلیسی نیست به نظرت؟ یعنی شاید ماها چون شنیدیم و دیدیم و کلی سامپل دیگه دیدیم، شاید سامپل سایز اینا خیلی کوچیکه، اینا فقط دور و بر رو دیدن، میدونی، و واقعا دور و بر رو دیدن. کسی که فارسی انگلیسی حرف نمیزنه فقط دور و بر رو دیده، ندیده. جو روگن نشنیده یارو مثلا تا حالا، لکس فریدمن نشنیده تا حالا. خب ما از کجا شنیدیم؟ شاید مثلا برای من اینترنت، یعنی هی تو رفتی تو آره بحر دیگه، منم همینم دیگه. من تو و یوتیوب مثلا تمام اینا رو پیدا کردم، آدما رو. ببین به من خیلی مثلا میگن میشه منابعی که مطالعه میکنی و معرفی کنی، من از این سوال متنفرم. منم متنفرم. ببین منبع پیدا کردن ساده ترین کار دنیاست. وقتی منبع رو پیدا کردی، ببین مثلا کتاب میخری، دانلود میکنی، دنبالش بوده، خیلی باحاله شروع کردنه. حالا بشین بخون اگه راست میگی، یه چیز ارضا میشه، بعد حالا بشین بخون 800 صفحه رو ببینم میتونی بخونی. اونو کسی نمیکنه. منبع پیدا کردن بابا، سرچ بزن تو گوگل، هر چی میخوای کیوردشو بزن راجع به هر حوزه، دو تا لینک اولو بخون مثلا، حالا هر چی میخونی به خدا اگه بخونی. حالا منم بهت بگم منبع فلان میری بخونی. حالا اگه راجع به ایران هم داری حرف میزنی، من یه دلیل دیگه هم قبلا اسکن کرده بودم براش. یعنی مثلا من یه بار داشتم این قضیه نگاه میکردم، مثلا اون موقع که من ریحونه داشتم، خب ریحونه ما مثلا توی اون دو بازه زمانی که مثلا 2014 بود برجام امضا کردن، یه شرط خیلی طلایی توی ایران اتفاق افتاد دیگه. بعد من تمام دوستام تقریبا خیلی از دوستامو آورده بودم تو شرکت، میدونی، و من با یادم ما هر شبم با بچه‌ها صحبت، یعنی دیگه مثلا دوستایی که توی کمپانی نبودن دیگه اعصابشون خورد شده بود، چون ما 24 فقط داشتیم صحبت می‌کردیم. یعنی بحث کار نبود، ولی دیگه یه هیجانی که آقا بریم مثلا کله اسنپ‌ها بخوابونیم، بریم اون مارکت رو بگیریم، بریم این کارو کنیم. یعنی به حرفات یکم دیگه به جای یاوه‌گویی به یه چیزی تبدیل شده بود که هم باحاله، هم اون حس فایتو داره و هم کار عبثی نیست، یعنی واقعا یه کاری میکنی. و اصلا یه باحال شده بود، همه بحثا باحال شده، همه چی باحال شده بود، ولی همون رفیقان بودیم، همون اکیپ هم بودیم و اینا. بعد خب ما فاند ریس کرده بودیم اون موقع، 3 میلیون دلار مثلا ما سروا گرفته بودیم. بعد کمپانی داشت رشد میکرد و خیلی همه شرایط خیلی خوب بود. از اون موقع هنوز اسنپ زود فود بود، از زود فود اصلا زدیم جلو زود فود، مثلا 5 سال تو مارکت بود، ما اومده بودیم 6 ماه داشتیم واردیو عوض میکردیم. بعد و من همیشه یادم، بعد بچه‌ها تو شرکت مثلا یکم شلتر بودن، خب مثلا نسبت به من، خب مثلا من صبح تا شب داشتم کار میکردم و اینا، اینجوری بودن که بچه‌ها یه اپورتونتی ما تو زندگیمون داریم الان، یا این کارو میکنیم یا باختیم. یعنی برای 2-3 سال مشتی کار کردن بیاین تمام زندگیمون رو دیگه خراب نکنیم، میدونی. و من هر کاری از این لکچرای موتیویشنال این تیپی میدادم، این تکونه نمیخورد، میدونی. یعنی از اول چه سالیه؟ 2014 گفتی؟ 2014 15 16. اوکی. و من هر کاری که مثلا اینجوریام که آقا مثلا تو مثلا اگه تو قرارداد رستوران رو ببندی، با برو شرکو ببند تموم شه بره دیگه، میدونی. حالا مثلا 3 ماه 4 ماه میخوای وایسی و اینا، برو شب تا صبح برو، میدونی، بزن تموم شه بره، میدونی. و من نمیتونستم، هر کاری میکردم این اتفاق نمیافتاد. و بعد از که داشتم بهش فکر میکردم به این نتیجه رسیدم که آقا تو وقتی به این میگی از این بیشتر کار کن، این کل مایندستش اینه که خونه‌ش حالا اگه طبقه 6 بره طبقه 12، میدونی، پرایدش مثلا بشه پیجو مثلا. و این به اندازه کافی فکر کنم موتیویشن نمیده که بخواین کار بکنم، چون ندیدن. یعنی تو دیدی یات میتونی سوار شی، تو لایف استایل خفن رو دیدی، اصلا تو آیدیایی داری که میتونه چه جوری باشه. و من فکر کنم اون تصویره رو ماها با دیدن این آدما دیدیم و اونا ندیدن. آخه همونقدر که در دسترس من و توی در دسترس اونام هست دیگه. ما اهل سرچ و گشتنیم. شاید شانس آوردیم ما هم، شاید مثلا شانس آوردیم که علاقه، چون مثلا هر کی بهم میرسه میگه تو آی تی، میگم داش من آی تی نیستم، من کبابی ام، الان میخوام بزنم کبابی مثلا اتوماتیک سیخ میچرخه و دوری میذارم تعداد کسایی که تکون میخورن رو میشماره و تو میخوای بشین رو کاغذ با چرت بکنی این کارو. یعنی به من نگین آی تی، میدونی آی تی چیه، هر کاری تو میخوای بکنی. من کافی ماشینم هم باید اتومات کنم که 6 پا میشم خودش 6 و نیم کافی رو بریزه. نمیدونم، انگار به روحیه آدمو بستگی داره. من واقعا هیچ چیز به اندازه این ارضام نمیکنه که بشینم یه مطلب. من خب از بچگی عاشق تبلیغات بودم، اصلا قبل از که بتونم اسممو بگم مجله ورق می‌زدم، تبلیغاشو نگاه می‌کردم. عاشق سوپر بولی پس، تبلیغ وسط سوپر بول. آره خیلی زیاد. اصلا قبل از اینکه من اولین کسی هم که میبینه کلا تا آپلود میکنن برندا میرم میبینمش. و الان بزرگترین تفریح من، بزرگترین عشق و حال من، نه بذار اینجوری بگم، هیچ چیزی در جهان الان منو به اندازه این هیجان زده نمیکنه که مثلا صبح سایت هایی که همیشه چک میکنم رو باز بکنم ببینم که زده که مثلا
اپل مثلا کمپین 2022 اپل مثلا واسه فلان، حالا اپل نه، یه برند خلاقانه تر باز. و من ببین اینجوری میشم تا بخونم اینو که ببینم تو مغز پویای فعال خلاق اون آدمایی که توی اون آژانس‌ها واسه اینا کار میکنن مثلا چی رقم زدن، چه اتفاق بزرگی رو رقم زدن، و اینو میخونم و اصلا شل میشم، یا خیلی خوشم بیاد، اصلا دیوانه میشم، تمام روز باش حال میکنم. من رفتم سراغ کاری که عاشقش بودم، دوستش داشتم و اصلا ببین همه چی غیر همه چی رو زدم دیگه. من مثلا سینگلم، فکر کنم قرار سینگلم بمونم تا آخر عمر و انگار پارتنرم رو پیدا کردم، دارم صبح تا شب با اونم و کارمه و دارم باش عشق و حال میکنم. هرچند آدم عوض میشن دیگه، نمیدونم تا کی این اتفاق میخواد بیفته، ولی ببین هم داری پولتو در میاری، هم داری عشق و حالتو میکنی، آزادی تو داری، همون فریدمی که گفتی داری. خب چرا من واقعا و عمیقا هرس میخورم که چرا آدما بر قور میزنن. خب اگه اوکی که قور نزنن، اگه قور میزنی راه حلت چیه؟ خب منم الان فازم همین دیگه. مثلا من مادر خودم روانشناسه، بعد هر از گاهی اینجوری میشه این بچه‌ها تنبلن و اینا، بعد اینجوری که مادر من تو اگه روانشناسی مثلا من به جای تو که همش قور بزنم تو به 80 میلیون نفر آدم که به کل آدمایی که تنبلن که نمیتونی بگی تنبلن، اگرم بگی که فایده نداره. بیا بریم ببینیم چیه، چراش الان بیشتر برام مهمه. یعنی من خیلی دوست دارم بفهمم، بعد میگم حالا بررسی کردم مثلا به همچین نتایجی رسیدم، میدونی. بعد یه اتفاق دیگه هم افتاده. ببین تو به نظر من ما مثلا بعد از سوم دبیرستان و دیگه پیش دانشگاهی و اینا دیگه این کاگنیتیو مایندمون دیگه درست مثل قدیم کار نمی‌کنه. یعنی انقدر قبلا هی باید میشستی ضرب و تقسیم و این کارا می‌کردی، بعد ما یه منگل‌تر شدیم. ما خیلی، یعنی من فکر می‌کنم ما تو زمان موقعی که راهنمای دبیرستان بودیم خیلی شارپ‌تر بودیم از الانمون. الان خیلی یوبس‌تریم، میدونی، به خاطر اینکه اون موقع یه مقداری بیشتر شارپ بودی، بیشتر داشتی حساب کتاب می‌کردی. من یادم اصلا با بچه‌ها بحث عجیب غریب می‌کردیم، الان اصلا واقعا باید راجع به چرت و پرت صحبت بکنیم واقعا. یعنی اصلا نمیشه با بچه‌ها راجع به مثلا مسائل سنگین‌تر حرف زد. و فکر میکنم یه مقداری اگه یواش یواش شروع کنی، ببین آخه یه چیزایی هم پترن میشه، تجربه میشه برات. ببین مثلا من یاد گرفتن پیانو، مثلا هر آهنگ جدیدی که می‌خواستی یاد بگیری اولش اینجوری که اصلا نمیتونی بزنی آهنگ رو، ولی میدونی که تجربه قبلیت که یه ماه دیگه داری مشتی میزنی و این پترنا رو انقدر دیدی خیالت راحته. یعنی تو میدونی الان میتونی یه ورزش شروع بکنی و از این که این نورونای جدیدم دارن وصل میشن، مثلا داری یه کار جدید میکنی، داری لذت میبری. بعد تو انقدر این کار کردی که دیگه ترست ریخته از یه کار جدید انجام دادن، یه کار دیگه کردن. این یه شماره که تو اینقدر این پترن رو دیدی که ترسی نداری اون کار رو انجام میدی. یه اتفاق دیگه هم این که آقا نصف این بحثایی که ما داریم میکنیم بحث شده. من تو اولین نفر نیستیم تو داریم بحثو میکنیم، میدونی. این که مثلا پرفکشنیست نباید باشی و نمیدونم پرفکت انمی گوده و تو پروداکت دیزاین داری موقعی که فیچر میخوای بدی بیرون، اصلا فیچرت نباید اونقدر گنده باشه، یوزرت باید خیلی راحت اول یادش بگیره، بعد یواش یواش آروم آروم بفهمه مثلا باید چیز دیگه بهش اضافه کنی. اگه همون اول با اون فیچر رو بیاد اتفاقا یارو میبره. میدونی این که اول تو فقط بیای مثلا یه عکس بذاری بعد کامنت رو اضافه کنی، بعد لایک رو اضافه کنی، خیلی بهتره که هم موقع یه فیچر بزنی هم کامنت داشته باشه هم لایک داشته باشه مثلا. و این و مثلا من خودم موقعی که می‌خواستم پادکست بسازم که حالا مثلا اکویپمنت چجوری باید باشه، ادیتینگ چجوری باید باشه، یه چنل بود مثلا اینجوری که آقا مثلا اسلوگنش بود که جاست هیت استارت، یعنی فقط باتن استارت رو بزن دیگه فکر نکن، با گوشیت بگی بره، آپلود کن بده بره، میدونی. یا اون مارکوس براونلی هم که مثلا تک گای است که تمام اون ریویو میکنه، خب مثلا اون هم نشسته صحبت کرده که مثلا چه اتفاقی افتاد. خب یعنی هیچی اولین بار نیست، یعنی من قرار نیست برم برای اولین بار بشینم با خودم تو تنهاییام فکر بکنم که مثلا دیروزی که دوستان داشت من میگفتش که آقا من نمی‌دونم بیزنسم چیکار کنم. گفتم همینی که داری میگی رو گوگل کن. I don't know how to do marketing. همینو گوگل کن دیگه، چرا من میپرسی؟ میدونی اصلا دیگه الان چرا آدم واسم سوال میکنه؟ من پامو با کلی دکتر رفتم، هیچکی نفهمید، چون یه مشکلی برای پام وجود داره که فقط 10% رانرها دارن. من با یوتیوب پامو درست کردم. همه چی اون توه. اصلا تو چیزی نیست. ایلان ماسک هم میگه دیگه، میگه اصلا دانشگاه نباید بری دیگه، تو بشین تو یوتیوب ببین محتوای مجانی رایگان. مثلا اینو کسی نمیشینه نگاه کنه. ولی من حسم اینه دیگه، اگه من نمیدونم، من با آدما حرف میزنم چون من خیلی فیدبک میگیرم کلا از جوانها، فالوورام خب زیاد چیز میکنم. اکثرا که آدما نمیدونن چی دوست دارن هنوز. واسه من خیلی عجیبه. خب بگردی مثلا من خودم همه من خیلی خوشباله در جوانی فهمیدی چی دوست داری. داشت در جوانی اون موقع که تو داشتی گل میزدی، من داشتم کلاس MCSE میرفتم، MCSD میرفتم، نمیدونم که بعد مثلا اون فهمیدم که اوکی مثلا
من مثلا نتورکینگ رو بیشتر از مثلا برنامه‌نویسی دوست دارم، یا مثلا پیانو رو بیشتر از گیتار دوست دارم. بعد همه رو بزنی. تو می‌خوای ببینی ساز چیه، نمیدونی چیکار باید بکنی، بعد بری همه رو بزنی. بعد یه جا گیر می‌کنی، سر یکیش گیر می‌کنی و اونیه که باید بزنی. نمیدونی اسنوبورد می‌خوای بری یا مثلا آلپاین می‌خوای بری، جفتشو باید بری. برو ببین بکنیم چه حال می‌کنی. میدونی میگن که تو نمیدونی چی دوست داری، وقتی کار نمی‌کنی چی کار می‌کنی، با چی عشق و حال می‌کنی، همون از هر چیزی میتونی پول در بیاری دیگه. اون کار توئه، برو اونو پیداش کن. به همین سادگی، فرموله به شدت ساده است و همینطور عمر داره میگذره و آدما صبح میرن واسه یه کسی که همه متنفرن از رئیسشون دیگه، کلا میرن واسه کسی که فوش هم بهش میدن باعث میشن درآمدزاییش بره بالا، عصر میان خونه، شام میخورن میخوابن، فرداش دوباره همین. خب تمام، دمت گرم. مثلا یه جمله خیلی باحالی هست، میگه که تو اگه تا ساعت 9 رفتی تا 5 یه جا کار کردی و بعدش اومدی خونه و رو آیدیای خودت کار نکردی، you are not tired, you are uninspired. خسته نیستی، اینسپیریشن نداری. دقیقاً من همینطوری بودم دیگه. مثلا کارمو اینجوری شروع کردم، حالا تو پیجام هم چند بار اینو گفتم، من دیجیکالا کار میکردم، اینو تا اینجا نگفتم. دیجیکالا سالها پیش، و من صبح میرفتم سر کار تا میرسیدم خونه مثلا میشد 7 شب، بعد میومدم و یه شامی میخوردم و فلان و اینا، یه 2 ساعت هم همینطوری واسه خودم استراحت میکردم. ساعت 9 میشستم تا ساعت 1 و 2 نصف شب. 1 سال همین بود، کاری که الان دارم میکنم کار میکردم و من 1 سال نخوابیدم رسما، یعنی بیچاره و دیوانه و عاجز میرفتم سر کار، انرژی نداشتم. یعنی من هیچ وقتم کارمند خوبی نبودم اصلا نمیگنجم. من فکر کنم واسه همین این اتفاقا افتاد، یعنی منم واقعا کارمند افتضاح اصلا. یعنی من همیشه میرفتم مصاحبه کاری، اگه 2 نفر بودن، یه نیروی اچ آر بود، یه مثلا مدیر مارکتینگ فلان بود، یا سی او بود، تو اچ آر ها همیشه از من متنفر بودن، چون میفهمیدن در جا که این آدم تو سازمان نمیگنجه. من هیچ وقت برای رئیسم مدیرم احترام قائل نبودم، هیچ وقت. یعنی انگار من رئیس اونم، مگر اینکه واسش احترام قائل بودم، مگر اینکه درستم آدم باسوادیه. مدیرا اصولا تو ایران بی‌سوادترن تا با رابطه اومدن بالا دیگه، حالا بسته به سازمان داره. دیجیکالا تنها جایی بود که من به مدیرم خیلی احترام گذاشتم، به یکیشون، یعنی تو دوره‌های مختلف عوض می‌شدم، باش رفیق بودم. به نظر من بهترین آدمی بود که تو مارکتینگ و تبلیغات تو ایران دیده بودم، هم رفیق بودم باشم، بهش احترام می‌ذاشتم. ولی بقیه رو نه. چی شد که اصلا اومدیم سراغ اسم و فامیلش؟ چون ما بچه مارکتینگی که توی ریحون هم بودن الان دیجیکالا هم داشتیم ما. اسم کی؟ کسی که باش کار، اصلا فکر نمی‌کنم مدیرت بوده باشه. چرا اسمش رو لازم نگم؟ موهاش بلند بود، عینکی بود؟ نه. اوکی. اتفاقا کم پشت بود و کورم بود. نه، اونم تازه از امریکا اومده بود و برای همه خیلی آدم خفنی بود. این موردم خیلی مهمه، باید بری دنیا رو بگردی. من اهل سفر متاسفم، من عاشق اینم بشینم روی مبل، لپتاپو بذارم رو پام و اونجوری دنیا رو بگردم. اونم آخر سفر نه، به حال سفر منظور منم همون، ما یه جوری انگار دنیا رو دیدیم دیگه با همین پادکست. آره. اطلاعاتی که ما داریم مثلا واقعا چه میدونم، مثلا کس بحث مادرنا رو یا از اخبار شبکه 6 مثلا شنیده، میدونی این دیتیلی که تو مثلا از مادرنا میدونی یا اتفاقاتی که مثلا اونجا افتاده، همش مثلا برای چند تا فیلتر رد شده دیگه. چیه این سفر است که تو خوشت میاد خیلی ازش؟ ببین مثلا همین داستان همین کمپانی زدن، یعنی مثلا من رفتم اونور دیدم استارتاپ چیه. ببین من موقعی که ایران بودم، حالا اون موقع اینترنت هم مثلا اینطوری نبود و اینا دیگه، من همیشه یادم بچگی بودم موقع یه چند تا سایت بود خیلی باحال میکرد. اون موقع که هنوز فقط اینترنت در حد چند تا صفحه mp3.com مثلا بود، میدونی، بعد مثلا در این حد دومینا اینطوری بودم مثلا. بعد مثلا mp3.com مثلا من اولین پروژه‌ای که اصلا رفتم توی این بازیه موزیک بود، مثلا سایت سرفیزیک میوزیک رو داشتم، سایت هم موزیک زیرزمینی و اینا با هیچ کس اینا شروع کردیم، تمام آهنگای زیرزمینی اونجا پخش شد. یعنی اولین استفاده دیستریبیوشن ما از اینترنت پخش این آهنگای زیرزمینی بود. بعد من همیشه میرفتم این سایت mp3.com و اینا، بعد میرفتی نگاه میکردیم تو فوترش رو نگاه میکردی، اباوتاسش رو میرفتی، عکس مثلا یه تیم 1000 نفرن و اینجوری که این چجوری از این سایت پول در میارن اینا. هیچ وقت تو فکر می‌کردی واقعا ملت می‌کنن مثلا فیسبوک یه بارکلاون پشت لپتاپ نشسته، هیچ ایده‌ای ندارن که چقدر
عظیمه این قضیه، میدونی. و منم همونطوری بودم، یعنی اینجوری که این چجوری پول در میارن، اصلا اینا ما هم داریم آهنگ میذاریم رو سایت ما، اینا هم دارن آهنگ میذارن رو سایتشون دیگه، چجوری اینقدر گوندن، چرا من یه نفرم. بعد همینجوری رفتم دیپتر اینا که شدم و وقتی از ایران رفتم بیرون و همین اتفاق برای من افتاد. شروع کردم، من همیشه هم دنبال کمپانی کوچیک بودم. من اصلا خیلی عجیبه برام همه دنبال کمپانی گندن. میدونم از همون اول دنبال این بودم که برم یه کمپانی کوچولی در حد 3 4 5 نفر از همون اولش باشیم. میدونی، یعنی هیچ وقت دوست نداشتم چیزی که آلردی استابلیش شده و اینا، می‌خواستم دی ان ایت می‌خوام تو اون قضیه باید باشه، میدونی. و شروع کردم با این سری برای بچه‌ها اینطوری کار کردم و اینا. بعد دیدم واقعا خیلی هم ازش خفن‌تر از تو نیستن، میدونی. و اگرم نباشن، اگر یه چیزی غیر ایرانی بودن، یعنی غیر ایرانی. و اگرم ندونی میری سری یاد میگیری دیگه، یعنی پاتک یادگیریه رو بلدی دیگه سری. آره دیگه، تو دور و برات چند تا آدم باشن که اینجوری مدلی باشن مجبوری خودتو بکشی بالا دیگه. مثلا اتفاقی که بر من افتاد این بود، من رفتم توی شرکتی و بعدش جوین شرکت دیگه شدم و خدایی مثلا 3 تا فاوندر بودن، مثلا منم به عنوان نفر 4م عضو شده بودم. و همه کارا من داشتم میکردم، چون من یکم جنرالیستم هستم، یعنی مثلا من دیزاین میکنم، من پروداکت میسازم، من آهنگ برات میذارم، نمیدونم برات خود وبسایت رو میارم بالا، برات اس ای او میکنم، مارکتینگ، همه کارا رو برات میکنم. بعد احساس کردم همه بعد مثلا تیم مارکتینگ میادم من مثلا میگم آقا میشه اینا رو اینجوری ردیف کنید. بعد خب مثلا یه رفتی تو فاز قضیه و اینا داشتی فکر می‌کردی و اینا، اینجوری بودی که خب این تیم الان منو به عنوان نفر 4، اصلا منو واسه چی هایر کردن؟ می‌خواستن برن فاندینگ ریز بکنن، منو به عنوان نفر 4م آوردن که من برم پیچ دک رو درست کنم، پیچ دکی برن از اینوستر پول بگیرن. و بعد ریس کردیم و من یه پیچ دک خفنم ساختم و همه خودم می‌نوشتم و مارکتینگ و عددا و چارت و هاو تو کریت پیچ دک و اینا، همه کارو واقعا داشتم می‌کردم خودم. بعد یه فاند ریز شد، یکم رفتیم جلو و من اینجوریام که اختلاف من با اینا در زمان شروع کمپانی شاید مثلا در حد 1 ماهه، میدونی، یعنی مثلا 1 ماه شروع کردن و یه ایده آوردن و بعد منو پیدا کردن، پیش کردن، مثلا ریس کردن. مثلا من شاید حالا مثلا 1 ماه 2 ماه مثلا فقط این اپورتونتی داشتم که اینا رو میت بکنم یا مثلا به اون نفر 4م جوین شدم، ولی سهام اون یارو 50%، مثلا من سهامم 0.5% فقط به خاطر 3 ماه 4 ماه 5 ماه و 2000 افتاد. اینجوری که پس تو 3-4 ماه فقط میخواد خودت جمع جور کنی، 3-4 ماه فقط میخواد یه کاری مشتی از همه بیشتر بکنی. اختلافش همین قده، میدونی، واقعا اختلافش همین قد بود. یعنی من این 2000 که برام افتاد که چرا من باید همه کار رو بکنم، بیشترم تازه باید کار بکنم، ادعامم از همشون بیشتره، ولی چرا اون میتونه کش اوت کنه من نمیتونم کش اوت کنم به خاطر 3-4 ماه فقط. حالا درسته یارو رفته ولیدیت کرده، کاری به این نره، کاری که سخته. یه چیزی که ملت باید بفهمن اینه که کاره این ورک اسمارت نات هاردره غلطه، ورک اسمارتر ان هاردر. هارد ورک رو نمیتونی جابجا کنی هیچ وقت. یعنی همیشه یکی هست که از تو شباب بیداره داره بیشتر از تو کار میکنه. اینو هم میتونی عوض کنی، اینو که باید بکنی. بعد شما باید ورک هارد، حالا اسمارت هم باید کار بکنی. راه حل ورک هارد اینه که کاری که دوست داری بکنی دیگه. یعنی کار نبینیش. لایف استایل، سبک زندگیت، عشق و حالته. اینو نمیدونم، عجیبه که آدم‌ها خیلی متوجه نمیشن. ببین من مثلا تو پیجم خیلی سعی میکنم آدما رو هول بدم. راجب داشتم دیروز به این فکر میکردم. تو یه چیزی که خیلی حال میکنم تو پادکستات اینه که چند بار شنیدم ازت میگی که بهت انتقاد میکنن چرا مثلا تیکه انگلیسی میندازی وسط. بعد یه بار شاکی شده بودی خیلی تون جواب این داستانو دادی، مثلا خیلی بد و اینا. و من خیلی حال کردم با این قضیه، به خاطر اینکه کسی که اینا رو نفهمه، تیکه های انگلیسی اصطلاحات رو نفهمه، اصلا مخاطب تو نیست، یا نمیشنوه اون لحظه، نمیبینه که تو اینا داری میگی، یا اینکه میپره همونجا. نپره مخاطب تو بالاخره یه جایی میپره دیگه، گیر نمیکنه توی طبقه 16. مارکت خودت، تارگت خودت پیدا کردی، قشنگ به زبون اون حرف میزنی، ابایی نداری از اینکه انگلیسی جایی بگی فلان کنی. من اینطوری نیستم. من ساده ترین چیزهای توی تولید محتوامون، واژه ها رو، اصطلاحات تبلیغاتی رو مثلا به جای تارگت بعد بگم جامعه هدف مثلا. حالا چرا؟ به خاطر اینکه من عشقم اینه که یه کسی که توی این دنیای من و تو نیست دستشو بگیرم بیارم توی این دنیا. شاید مایه‌شو داره ولی تو فضایی نبوده که چیزا. یعنی مارکت من اونطوریه، هرس میخورم خیلی، ولی تو خوشم میاد که راحتی مارکت خودت هم کوچیک کرده، خیلی هم بزرگ نیست دیگه. بیشتر آدمای استارتاپی ان فکر کنم مخاطب تو، کسایی که تو این فضا کار میکنن. خیلی هم اصراری نداری از بقیه آدم جمع کنی، مخاطب تو بزرگ بکنی. نه من به خاطر اینکه کارم کار دل، هیچ برنامه‌ای، و چون دیدی هر موقع برات یه کاری مهم نیست میکنی اتفاقا نجاش بهتره. من چون
دنبال این نیستم که حالا بگم مثلا من بخوام مارکت بکنم، من بخوام مثلا این کار بکنم. البته میگم دم شما گرم، خب به هر حال با همون با این شعور داریم کار میکنیم که داریم مثلا با هم کلاب میکنیم و این استراتژی رو داریم میاری، ولی چون من کار خودم رو دارم و این واقعا کار دله و میگم یه جورایی هم به خاطر اینکه ما پادکست دیگه یاد گرفتیم میدونی و من دارم همون میگم، من فقط دارم انرژی رو دوباره دارم برمیگردونم و احساس من باید بکنی، یعنی انرژی باید برگردونی و دوباره اتفاق میفته. حالتو خوب میکنه یا نه که داری این کارو میکنی؟ من اتفاقا دیروز یکی از بچه‌ها داشتم باش پادکست داشتم و اونم الان استارتاپ خودش رو ران کرده بود، مونوپی. مهشاد گودرزی داشتم باش صحبت میکردم که دوچرخه سواری کردن تو ایران و بانوان و نمیدونم یه استارتاپ هم درست کردن که این چیزا رو داشتن انجام میدادن. و یه چیزی که خیلی برای من مثلا جذاب بود این بود که ببین من پادکست‌های تو رو گوش دادم، مثلا خیلی انرژی گرفتم و اینا، رفتم این استارتاپ مونوپی رو زدم و اینا. قبلا فقط در حد مثلا، حالا نمیگم دلیلش این بوده، ولی مثلا اینفلوئنسر بوده، مثلا روی اینستاگرام بوده، بعدش اومده گفته حالا بذار آیدیا رو به پلتفرم تبدیل کنیم و بعد گفتم پس الانم تو پادکست منی، میدونی، یعنی انگار یه لوپ کانورژن داری قشنگ. آدمی که کار کرده استارتاپ خودش هم زده، الان موفقم شده و الان دوباره اومده تو این پادکست و این لوپ رو من خیلی دوست دارم. من اتفاقی داره میفته و بعد مسیجای عجیب غریبی داریم میگیریم. من اتفاقا خیلی فکر میکردم با شناختی که خودم دارم از این فیدبک هایی که این چیه و این چی فکر کرده و این مثلا فکر کرده کجا اومده و اینا، خیلی عجیب بود که من حتی بهت بگم مثلا واقعا بهت بگم در حد یه دونه فیدبک منفی هم نگرفتم، ولی شاید اصلا بهم ندادن مثلا واقعا، ولی واقعا من یعنی خیلی عجیبه اصلا که کسی نمیاد بگه آقا مثلا واقعا آخه تو از خودت خیلی تعریف تمجید نمی‌کنی. یعنی من میدونم تو آدم خفنی هستی، خودت من نشونم تا حالا بگی. آخه نیستیم، همین استراتژیش همین یادگیریاست که داریم میگی. اتفاقا نکتهش همینه دیگه. خیلی از آدمای موفق، استیو جابز هم میگفت یه احساس گناه هم دارن چون میدونن اونقدر خفن نیستن. میدونی تو رفتی دزدیدی خودت، تو رفتی از یکی دیگه شنیدی، تو رفتی از یکی دیگه استیل کردی ایده رو، تو رفتی یکی دیگه آوردی، میدونی خبری هم نیست آخه، کاری هم نکردی مثلا. آره ولی اگه خودتو مقایسه نکنی میفهمی که خیلی هم خفن نیست، ولی وقتی خودتو مقایسه میکنی میبینی خیلی خفنی، مخصوصا اگه ایرانی باشی خودتو مقایسه کنی. تو این چیزو داری؟ ایمپاستر سیندرومو داری؟ دیروز پیروزم داره بحثش شد. ببین من نمیدونم، من یه نفری برای من یه استوری گذاشته بود و یه مقاله نوشته بود راجع به من که مثلا این تیپ آدما، مقاله پازیتیو بود ولی مثلا ADD تور دارن و ADHD دارن و نمیدونم از این داستانا، هی تون از این موضوع میپرن به اون موضوع اینا. ممکنه داشته باشم ولی من تا الان نرفتم بهش لیبل بدم بگم من اونم، میدونی، یا مثلا من ایمپاستر سیندروم دارم یا مثلا من اونجوری ام. یعنی اگرم باشه من نرفتم بهش تحقیق کنم یه لیبل اینجوری هم دیگه. نه خب اگه اذیتت نمیکنه که نداری پس. نه ندارم. خوش به حالت. من خیلی دارم اونو و آدمایی میشنوم دارن که اصلا باورم نمیشه، از آدمای معروف گرفته. حالا اون که یه پادکست داشتم گوش میدادم، پادکست مایک تایسون، هم بوکسور معروف، با امینم داشتن با هم حرف می‌زدن، جفتشون اینو داشتن. جفتشون اینو داشتم. بابا شما اولین تو کار خودتون، اول بودین همیشه. بعد یه ذره آروم گرفتم، دیدم خب منم پس دارم، حالا اوکی. بعد دیدم دور و بریام اتفاقا آدمایی که خیلی موفقن، مثلا دوستام قبلا مثلا شریف درس می‌خوندن، الان آمریکا اومده ایران، میگه من اینطوریم، من این سندرومو دارم. بعد خیلی عجیب غریبه، خواستم خیلی کنجکاو بودم ببینم تو همینو داری یا نه، چون واقعا چیزیه که اذیت میکنه آدمو و میدونی تا حدی هم واقعی نیست. چطوری میشی مثلا؟ همیشه فکر میکنی که معنیش اینه دیگه، تو حس میکنی یه جا گندت در میاد که هیچی بلد نیستی. و من اینو از آدمایی میشنوم که بابا تو ته داستانو رفتی در آوردی، از چی میترسی؟ ببین به خاطر اینکه من یه بار فکر کنم دفعه پیش راجع به صحبت کردم، من الان از سهیل علوی هیچ ایگویی، نه که ایگو ندارم، منظورم نیست، هیچ آندرستندینگ خودم ندارم. یعنی تعریف من خودم همچنان دارم از خواب پا میشم نگاه میکنم، میدونی، و خودم هم نگاه میکنم مثلا اگه یه نفر حالا مثلا برای من لو بره، مگه مثلا من چه احساسی میکنم؟ چون هیچ احساس عجیب غریبی راجع به کسی نمیکنم، همینجوریام که خب پس کسی خب تو قضاوت نمیکنه، بقیه چون کاری ندارن بیکارن، اونه پس میدونی. ولی من خودم هم هنوز نمیشناسم. یعنی مثلا من اصلا یه کتابی هست، من چند بار راجعش صحبت کردم ولی حالا هر بار راجعش اشاره می‌کنیم، راجع یه موضوع اشاره می‌کنیم. ببین مثلا این کتاب هست Conversation with God یا گفتگو با خدا، که هیچ ربطی هم مثلا به اصلا داستان مذهبی و اینا نداره. ولی آدما، من الان از
با حرف زدن با تو به عنوان یه وسیله دارم استفاده میکنم برای اینکه خودمو بتونم بیشتر بشناسم. میدونی یعنی من اگه توی اتاق سفید بودم و هیچ کی نبود باهاش حرف بزنم، من هیچ ایده هم خودم نداشتم، ولی من از وسایل و آدمای اطرافم به عنوان یه نه به عنوان یه وسیله تو به عنوان یه نسبی داری استفاده میکنی که یه مقدار شناخت راجع به خود داشته باشی، که اگه یکی این حرفو زد قاطی میکنی، اگه یکی این حرفو زد خوشحال میشی، اگه یکی این کار و همه این اتفاقا باعث، یعنی من خیلی داشبورد میبینم خودمو، میدونی یعنی از دون اینجوریه که خب این الان مثلا هپینسش اینجاست، این الان حالش بده، این الان باید با خانواده یکم بیشتر صحبت کنه، یعنی خیلی داشبورد شده ذهنم، میدونی و اینا رو یاد گرفتی. یعنی نمیگم مثلا من اینطوریم، یعنی واقعا باید به شکل داشبورد من نگاه میکنم که خب مثلا الان اگه این نفر این کارو کرد، این کارو کرد، حسودی کرد، این حسودیه تو داری میکنی، یعنی با خود داری صحبت بشین ریت دارم بهش میدم، مثلا 10% حسودی، 20% مثلا. و بعد به عنوان یه پروژه، یعنی انگار مثلا پروژه است دیگه، خب بچه‌ها قسمت حسودی رو بیاریم پایین، اونو ببریم بالا، این غلطه، یعنی انگار داری با یه دستگاه دستت دادن بهش، یعنی من نیستم که به خودم بگیرم، میدونی چی میگم، یه چیزی دادن دستم دارم میچرخونمش، میدونی عین کمپانی چرخوندن، عین خودت هم داری میچرخونی و به عنوان باس خودمم، یعنی میدونی اینجوری که خب شما الان داری دیگه زیادی حرف میزنی، بیار پایین مثلا، یعنی نمیشم با خودم فکر بکنم، انگار دو نفریم، انگار دارم با یه نفر دیگه هم صحبت میکنم. و اصلا حالت تکنیکش هم مثلا تو روانشناسی هم هست، میگن اگه تو بتونی خودت به عنوان مثلا با سکند پرسن ببینی، یعنی به عنوان یه نفر دیگه داری باهاش صحبت میکنی، یعنی خودت بتونی ابزرو بکنی، رفتار خودت بتونی ابزرو بکنی. و حالا اگه بتونی نفر سوم هم بیاری وسط که اونی هم که داره جاجت میکنه ببینه، که دیگه برد کردی قضیه رو. آره. این فکر کنم همیشه اینجوری بودی یا چند سال اینجوری شدی یا جدیدا اینجوری شدی؟ نه بودم همیشه، ولی الان خیلی اورنس دارم پیدا میکنم که چیه که اینجوریم، یعنی دارم بررسی میکنم چرا اینجوریم. منم دقیقاً چون اینطوریم. من چند سال پیش با هم حرف میزدی گفتم خب من دیگه الان میدونم چیم، به ثبات رسیدم کاملا، شخصیتم خیلی هم پوز میدادم، شخصیتم خیلی قوام اومده، خیلی ثبات پیدا کردم و میدونم از زندگی چی میخوام. الان خب رایش هستیم دیگه، هر چقدر به این سن 40 نزدیک میشم میبینم نه خودمو میشناسم، نه میفهمم که اصلا چیزی نیستم، مخصوصا وقتی در معرض این همه اطلاعات و دیتاهای جدید و تکنولوژی‌های جدید و که هر چقدر بدویی بهش نمیرسی، نه چیزی هستی، نه میفهمی کی هستی، نه چی دوست داری. من مثلا یه روز پا میشم دلم میخواد احساس تنهایی میکنم، میگم خب چرا تو به کسی نیستی؟ بعد یه قهوه میخورم نظرم کلا جهان بینیم نسبت به همه چی عوض میشه، میگم نه چه لایف استایل خوبی، چقدر خوبه که اینطوری آزادی تو داری و فلان. ولی چند بار اتفاق برات افتاد؟ چون این بحث شده مثلا جوروگن هم اینجوریه که آقا مثلا من هر روز میخوام برم جیم، ولی هر روز که حالم خوب نیست، ولی میره، ولی یاد گرفتی که باید بری، چون میدونی اگه رفتی پاد به جیم رسید تموم شده. من الان بک تو بک دارم پادکست ضبط میکنم و گفتم به دعوت شما، گفتم واقعا دیشب نخوابیدم، بعد رفتم تنیس بازی خسته داشتم میمردم، حتی بهتم مسیج زدم میخوای سویا، میدونی گفتم یه چیزی هست، ولی اینجوریام که just show up، میدونی یعنی یه تکنیک قضیه اینطوریه که فقط یعنی زده من حتی جملهش اصلا 99% آدمای موفق تنها کاری که میکنن they just show up، یعنی تنها کاری که میکنن فقط شواب کردنه. اونی که تو جیم داره میتره کنه نیست خیلی تکنیکی داره کار میکنه، فقط داره شواب میکنه، هیچ کار دیگه‌ای نمیکنه، میدونی و دیسیپلین داره. 99% قضیه رو با شواب کردن فقط رفتید، میدونی دقیقاً همینطوریه. آره هنوز در حال کشف کردن و ابزرو کردن و سلف اورننس خیلی مهمه. این پروژه قضیه زندگی تا صدم همینه احتمالاً و اینم باحاله، خیلی کار باحالیه. همون دیگه من فهمیدم همینه دیگه، یعنی خیالم از این راحت شد که انسان موجودی است که اصلا تا آخر اون تکلیفشو با خودش نمیدونه، ولی خوبه که سلف اورننس داشته باشه. کلا من یه چیز خوبی که پیدا کردم، چون هر چقدر سنم میره بالاتر سعی میکنم آدم بهتری باشم. اوایل که من پیجامو شروع کرده بودم و خیلی همه حمایت میکردن، تعریف میکردن، ببین من اصلا نمیشد جمع کرد، کلا یه فاز عجیبه. مثلا هر جا میرفتم با عینک آفتابی میرفتم، مثلا تو فضای چیز شب با عینک آفتابی میشستم که حالا میخواستن نشناسنم، ولی به جلسه رو بعد میرفتم حتما. بعد هر چی پیش رفتم بیشتر یاد گرفتم، بیشتر چون مخاطب من مخاطبیه که کلا هولت میده که بیشتر یاد بگیری و به اون منتقل بکنی. هرچی بیشتر یاد گرفتم دیدم که تو هیچ اصلا برو بابا خودتو مسخره کردی. اصلا هامبلنس یا اون چی بود فارسی هامبلنس، فروتنی اصلا چیزی نیست که تو اداشه، تو فروتن میشی واقعا، یعنی انقدری میفهمی که هیچی نمیفهمی، تو فروتن ادای فروتنی نمیتونی دراری، تو فروتن میشی واقعا وقتی میفهمی. خوبه یعنی اگه اونو نداشته باشه که بیچاره آدم دوگمه، متعصبه.
اون هامبل بودن باعث میشه بیشتر خودت رشد بدی و چیز یاد بگیری. چی می‌خواستم بگم؟ این اینیشال تراکشن تو چجوری به وجود اومد؟ استارتاپ جرقه اولیه که دیگه شروع کردی به قول چیز بود، من توی قشنگم یادم من میخواستم دیجیکالا استخدام بشم اون سالها، دقیقا همه مدیری که میگم داشتم که خیلی واسش احترام قائل بودم، همیشه خیلی دوستش داشتم، این با من مصاحبه میکرد و من لحظه اول فهمیدم چقدر آدم خفنیه این. بعد مصاحبه مثلا 3-4 تا جلسه مصاحبه بود کلا تو روزهای مختلف و هر دفعه من باید یه کار جدیدی ارائه میدادم، یه پلن جدیدی میدادم، مال مارکتینگ بود، یه کار مارکتینگ بود. و چون خیلی دلم میخواست با این آدم کار بکنم، نه توی اون و کنجکاوم بودم ببینم چه شکلیه اون تو کلا، خیلی خودم رو آپدیت میکردم، خیلی سرچ میکردم، پدر خودم رو در میبردم یه مدت و توی اون قضیه من با آدم‌های جدیدی مواجه شدم توی یوتیوب، چیزای جدید، محتواهای جدیدی رو دیدم و یاد گرفتم و مسیر رشد کلا از اونجا جرقه خورد. وقتی وارد سازمان شدم و چند سال کار کردم، چیز بود دیگه، هی این تو بیشتر رشد میکرد، هی میفهمیدم که نه خب بالاخره میدونی فضای کاره، یعنی تو ایران مخصوصا غیبت هست، نمیدونم حتی توی جاهای خفن وجود داره و این منو زده میکنه و مخصوصا که من تو سازمان نمیتونم بشینم، آدم سازمان نیستم، مگه اینکه خیلی حال کنم، خیلی رفیق باشیم با هم، اونجوری خیلی اوکیه. هی میخواستم بزنم بیرون و نهایتاً یعنی اگه دیجیکالا نبود من عمرن خیلی باعث رشدم شد، هم پوشت میکرد، بعد یه فضای رقابتی توش بود و هم خودمو در معرض چیز قرار میدادم دیگه. خیلی حرف چیز شد دیگه، از یه سالی به بعد خیلی حرف این که واسه خودت کار کنی و کارآفرین باشی و اینا چیز شد دیگه، منم تحت تاثیر اون خیلی قرار گرفتم. حتی حالا این لزوما این داستان کارآفرینی و اینا حالا اینجوری نیست که هر کسی هم باید بره بکنه، یعنی تو اگه مثلا بخوای استاتستیکلی توری هم بخوای به قضیه نگاه بکنی، تو مثلا نفر صدام یک کمپانی مشتی هم جوین بشی برد کردی، حتی از اینکه خود کمپانی مال خودت باشه که نمونهش برای من بوده. یعنی من موقعی که اومدم ایران، من اومدم ریمون رو زدم، یه دوست دیگه که داشتیم با هم کار می‌کردیم اون رفت شاپیفای، اون موقع شاپیفای هنوز شاپیفای الان نبود، الان میلیونره، اصلا کمپانی ما فاند گذاشته روی ترایب. بعد مثلا من اومدم ایران و مثلا این اتفاق افتاد و اینا، یعنی تو واقعا بعضی موقع نمیخوادم مثلا حتما اون کارو بکنی یا نه، و بعضی موقع شاید هم واقعا اصلا یه سری آدم مثلا اگه بخوام اونجوری فکر کنی، من خودم مشکل دارم، من خودم آدمامو چجوری پیدا بکنم. مایندست فاوندری میتونی داشته باشی، لزوما نمیخواد بری کمپانی بزنی، ولی مایندست فاوندری داشته باشی. یعنی مثلا اگه تو رو تیم مارکتینگ استخدام می‌کنم، برو تیم تو بساز، میدونی، برو خود آدمو تو هایر کن، چرا من باید برم برای تو دونه دونه اینترویو کنم، میدونی، خود پلن تو بنویس، میدونی، من الان مثلا یه سری دیزاینر یا برو بیار دیگه، برو چند دیزاینر دیگه با خود بیار، یاد بگیر اینترویو بکنی، یاد بگیر تیمت خودت جمع بکن، چرا وایسادی اچ آر برات آدم بیاره، میدونی، چند تا آدمی که مایندست های بعد مایندست همه چی رو داشته باشی، وقت میتونی کارا رو ببری خیلی جلو. و اینه، حالا لزوما نمیخواد بری شرکت خودتو بزنی، چون شرکت خودتو زدن 99% فیلی واقعا این شدیدن. آره همون مایندست هست که لااقل توی سازمانی کاری داره میکنه که دوست داره دیگه، آدمایی رو بلد هایر بکنه که با هم حال کنن، قابلیت داشته باشن، پتانسیل داشته باشن، چیزی که به شدت کمه دیگه. منم خیلی تو پادکستاتو شنیدم که کم بوده نیروی انسانی چقدر زیاده، افتضاح، اصلا وحشت تو کار ما که اصلا. و هر کم هست داره اونور دلاری کار میکنه، ما خودمون مثلا یه مقداری مثلا میخوایم شروع بکنیم که یعنی شروع کردیم، یه سری آدما رو ما بردیم از ایران، اصلا ما یه آفیس ترکیه الان زدیم، بچه‌ها رو بردیم اونجا دارن کار میکنن، بعد ترکیه هم کاراشونو میکنیم میبریمشون کانادا، الان تو مثلا نزدیک 10-15 نفر رو و کار یعنی به نفع اونایی که دارن کار میکنن، یعنی کار درسته، یعنی حیفه، ولی یعنی داری تو دیگه هیچ ریسورسی تو ایران نمیمونه، همون براشون دلاری بیشتر منطقیه، ولی خب ایران واقعا اگه یعنی میگم کاملا قشنگ یه حساب کتاب ساده است. من فازه حالا مثلا بیام بشینم میگم دیگه، برای ادین اف دی به عنوان یه فاوندر تو کار ریسک منیجمنت، من اصلا نمیخوام از این فاز بگیرم که من ایران رو دوست دارم و از این کار ریسک منیجر رو کاغذ برام میکسنس نمیکنه اینجا موندن. حالا ولی امیدوارم درست بشه، داریم این کارا رو میکنیم، این پادکست رو داریم میذاریم که درست شه دیگه، یعنی با اینکه میدونی استاتستیکلی کار نمیکنه همون داستان هفته اول، ولی بعید میدونم داری میکنیش از این چیز خودش خارج بشه، یعنی مخاطبش نمیدونم، یا یه سیاستی باید به خرج بدی. خیلی قشنگ‌تره دیگه که تو آدمایی که توی این فضا نیستن و مخاطبت نیستن اونا رو جذب بکنی، ولی فرمت جوریه که خیلی به یه ورته و خوبه.
به مخاطب خودت اوکی دیگه، داری باش حال میکنی. یعنی خودت مجبور نیستی آداپت کنی با آدم جدیدی که فارسی حرف بزنی مثلا تو به زور. مارکتینگ هم تو مثلا همین الان داستان ترایب ما، خب ما یه کامیونیتی پلتفرم داریم که به بیزنس های مختلفی تو میتونی سرویس بدی. میدونی یعنی مثلا تو میتونی به سافر از سرویس کمپانی ها سرویس بدی، میتونی به کمپانیایی که مثلا وبسایتی ان سرویس بدی، میتونی به اونایی که کمپانی فقط مثلا سرویس ارائه میکنن مثل ایربی‌ان‌بی بدی، یعنی به کمپانی خیلی زیادی میتونی تو ارائه بدی. خب یعنی از این پروداکت هاست که همه میتونن استفاده کنن، ولی پس نیشت کیه، برای کی باید استفاده کنی. بعد تو این حالت وقتی به وجود میاد، مثلا مثل فیسبوک اول رفت دانشگاه ها رو گرفت و اینا، مثلا تو اول میگم وقتی که تو یه پروداکتی داری که خیلی هوریزونتاله، یعنی میتونی خیلی از همه جا آدم داشته باشی، سخته برات پرسوناتو پیدا بکنی، بهترین راه اینه که اول یه ورتیکال رو نیل داون بکنی. یعنی مثلا دیسکورد اول رفت نیل داون کرد گیمرها رو، میدونی فیسبوک اول رفت نیل داون کرد مثلا دانشگاه ها رو، و اسلک اول اسلک که اصلا داشت اپ چت داشت میشه برای بازی، بعد تبدیل شد به مثلا چت کار. و هر تو یعنی اول یه جا رو نیل داون میکنی، اونو که یاد گرفتی بعد میری ورتیکال بعدی، بعد میری ورتیکال بعدی. یعنی شاید مثلا من باید اول مثلا الان دارم شروع میکنم شاید با بچهای استارتاپی صحبت کردم، بعد دارم مثلا با شما که حالا بیزینسین ولی روی یه پلتفرم دیگه مثل اینستاگرام دارم صحبت میکنم، بعد یواش یواش بعد اینا میگم من دارم صحبت میکنم که من دارم یاد میگیرم. یعنی من این پاتک منه برای اینکه بشینیم با هم به جای که بریم بیرون مثلا بشیم یاوه‌گویی بکنیم. الان تو چجوری موقعیت پیدا می‌کنیم؟ مثلا من و تو چجوری دیگه موقعیت پیدا می‌کنیم با هم دیگه حرف می‌زنیم؟ واقعا هیچ رقم دیگه نمیشه. دقیقاً یه اتفاق اینطوری باید لازم داشت دیگه. و اصولا چیز دیگه نمیدونم حس کردی یا نه، وقتی مثلا با یه آدمی میشینی با هم حرف میزنیم، مثلا بگی که کاش اینو بقیه میتونستن، این حرفو بقیه میتونستن بشنون، شاید به دردشون میخورد. همینه دیگه، همین اتفاقا داره میفته. و امیدوارم واقعا کانتنت زنده است فراد، میدونی تو میتونی گوش کنی دوباره بیای جلو. آره میدونی یعنی مثلا خب استوری تور نیست و میگم فرمتش هم آدیوه هم رو ویدیوه، که حالا مثلا ما از این ور به خاطر ویدیوش، به خاطر اینکه مثلا الگوریتم یوتیوب رو مثلا یوتیلایز بکنیم و اینا، و خب کلا هم مثلا تصویر و یه فکر تو یه ارتباطی داری برقرار میکنی دیگه با آدمایی که اونجا هستن. آره دیگه، من مثلا جو روگن رو دوست دارم ببینم تا اینکه بشنوم. آخه تو از دونه ایموشنا و ماسلا و تکونا و اینا همه داری میفهمی داستانا رو. آره در صورتی که اون آزادی بیشتر به تو میده، اگه فقط بشنوی میتونی کار زندگی تو بکنی، حالا بشنوی دیگه ببینی. ولی کلا یه چیزی که حالا مثلا پرسی گفتی از کی، مثلا ببین من از همون اول بچگی، من خیلی مثلا حالا تو ایران از همون به دنیا که اومدم یعنی یه سری چیزا برای من خیلی عجیب بود، میدونی یعنی مثلا از همون اول که داشتیم دینی میخونیم تو دبستان بودم، مثلا موسی زاد مثلا چم دریا مثلا اینجوری مگه نمیشه دیگه، میدونی یعنی چه جوری باید باور کنم نمیشد مثلا اینجوری که نه اما که دور مینداز ضبط شده هیچ ماجیکی نداریم ولی قدیم اینقدر قدیم شعبده واسی بوده اصلا. بعد یا مثلا هر موقع مثلا مهمون میاد سلام علیکم خیلی خوش اومدین بفرمایید، من اینجوری خیلی فیک نیست این روش، میدونی. یا مثلا یه نفری یه کاری میکرد یا اینجوری داشت چرا این کارو میکنی با یارو، میدونی یه سری کارهایی که خیلی رواله و مردم رو داشتیم، من خیلی اینجوری بود که آقا این مگه معلومه دیگه، یعنی مثلا من الان برای چی باید بیام بهتون بگم سلام علیکم، خیلی فیک نیست، معلومه فیکه دیگه. و نمیدونم چرا این اتفاقا داره میفته، میدونی یعنی اگه مثلا تو میبینی یارو باهات مثلا اومدی یه نفر با تو قیافه است، هی به روی هم دیگه نمیارین، خب بگو دیگه چرا اصلا نمیخوای به رو هم من میدونم تو هم تو میدونی، فقط الکی داریم مثلا انگار مثلا فیلم سینمایی مگه داریم بازی میکنیم. من اصلا اول با آیس بریک میکنم، همون اول چه چیزی شده به من بگو اگه حالت بده. نمیدونم چرا ما به خاطر اینکه همه داریم فکر میکنیم که اون یک چیزی فکر میکنه، من به این کار ندارم، من فقط این به خودم چیزی فکر میکنم. و اتفاقا یه چیزی هم بگم، یعنی شاید این خصوصیت از اونجایی داره میاد که برای من به ضررم هم تموم شده. من احساس میکنم که خیلی سریع میتونم برم از دید تو، یعنی به اصطلاح خودم میتونم بذارم تو کفش تو و دید تو اون قضیه رو بتونم ببینم. یعنی تو ممکنه بدترین کار دنیا رو با من بکنی، یه کار مثلا عجیب که مثلا من باید هیتت بکنم ولی اینجوریام که حق داره البته، میدونی مثلا میتونه این کارو مثلا بکنه و این به ضرر من میشه، به خاطر اینکه من باعث میشه اون وقت طرف مقابلم همیشه آندرستند بکنم، همیشه بفهممش. ولی نمیگیری اینو از اون طرف هیچ وقت نمیگیری، ولی خب کمک اگه بازی رو یاد بگیری اون وقت میتونی مانیپولیت بکنی اون وقت، میدونی اینجوری که خب اگه این الان استعداری من این کارو میکنم. ولی بعدیش اینه که مثلا تو اگه مثلا من یهو ببینم مثلا با کسی که همکارم دارم کار میکنم مثلا کار نمیکنه و اینا، یا مثلا یه حسی هست، خیلی بهتره که مثلا نفهمم. یعنی اگه یارو بیاد برای من بهونه میاره که چرا این کار نشد، مثلا
منم بگم آره میفهمم چی میگی، بهتره که آقا من نمیفهمم تو چی میگی، برو اینو انجامش بده. و تقریبا همه رئیسای درست درمونی که میبینی خیلی آدمای جدی ان و اصلا به اکسکیوز گوش نمیکنن و همینی که هست و یارو هم پوش میکنه که اون کارا رو بکنه و این خیلی جا به ضرر من تموم میشه. این فهمیدن طرف مقابل خیلی به ضرر من تموم میشه. ملت شاید خیلی خودمونی شدن بشن یه جایی که نباید بشه، یعنی جنبهشو باید داشته باشه. آفرین، دقیقاً جنبهشو نداره. خیلی جنبهشو نداره. اصلا من یه چیزی که فهمیدم اینه که من خیلی دلیم، من نمیشه حسر حرف رو زد، ولی مثلا توی کار نه پول واسم مهمه، نه که من از اون آدم بالاترم واسم مهمه، خیلی احترام سعی میکنم بذارم، ولی از جایی دیدم جواب نمیده. باید همون روش سنتی بالا سری که به طرف دسترسی نداشته باشه و نمیدونم درآمد تو خیلی از اون بیشتر باشه و آدما اصلا به شدت جنبه چیز ندارن. بعد داری میبینی الان توی اینستا دیدی مثلا بعضی موقع این اکسپلور و اینا چرت و پرت، برای این که مثلا یک نفر عاشق خودت بکنی وقتی که مسیج میزنه 5 دقیقه جا اینجوری که داشتم از کجا اینا داره میاد تو سر تو، میدونی ریدن تو مغزت مگه آخه از کجا شنیدی اینا رو؟ مخاطب داره دیگه همین و کلا مشکل جامعه هست. آره دیگه اونا گرا میدن سر نخ میدن که چی تولید کنن. حالا اگه پس ما من و تو ادعا داریم که من و تو خیلی میفهمیم، پس ما این بازی رو باختیم به زرد، میدونی؟ پس اگه فکر می‌کنیم ادعا داریم که میتونیم، یعنی مثلا میتونه یه چالنجمون اینجوری باشه که تو اگه ببین حالا جدا از این بحث، مثلا این ناوال یه حرف خیلی باحالی میزنه که حالا مثلا دیدی که آدمام که باهوشن و مثلا اینا یه مقداری با زندگی بیشتر دارن دست و پنجه جمع می‌کنن، بیشتر عصبیان. یه جمله خیلی خفنی ناوال داره میگه if you think you're smart why you're not happy how come you haven't figured out how to be happy. میدونی یعنی اینجوری که فکر می‌کنی خیلی آدم باهوشی هستی و اینا، بعد چجوری فیگور اوت نکردی که چجوری باید هپی باشی؟ پس آدم خیلی باهوشی فکر می‌کنی هستی و این آدم باهوش فهمیده که پس چجوری باید هپی هم باشه و اینا. و منم الان حالا مثلا یه همچین فاز دارم، اگه ما فکر می‌کنیم که مثلا مقاله حالا جنگی با کسی نداریم ولی خب چی شده که استراتژی اونا برده چرا ما نبردیم؟ اگه ما فکر می‌کنیم خیلی بلدیم میتونیم بازی رو اونا بگیریم، مثلا میتونیم نه بازی یا بعد مثلا اونا شی که اون موقع دیگه هپی نیستی کلا، مثلا خودت زرد بشی و فلان بشی و اینا که نمیشه. ولی من یه جورایی پیدا کردم دیگه، خب من مخاطب کم ندارم، چقدر 330 خورده هزار تا فالوور دارم. این دو تا چیز به ما بگید، دو تا اشک استاد به ما بگو چیکار کنیم. زبون مخاطب بعد دادم یاد بگیره دیگه. همه فرمت نصفه‌ای که من دادم الان دیگه مخاطب من متوجه هم نمیشه، یعنی دیگه اصلا به چشش نمیاد که من نصفه. آیا این از اینه که حالا جدا از اینکه یکم تاکتیک مارکتینگ و ایناست، آیا یه مسیجی هم هست که اصلا کانتنت مهمه، آدمی که داره میگش مهم نیست؟ آدما رو باید دوست داشته باشن که بشینن پا حرفش. ولی مثلا یعنی منظورم که حالا جدا از اینکه یا داری یه کار یونیک مثلا توش میکنی، ولی مثلا یه پیامی هم داره که آقا این کسی که داره این مطلبو میگه، حالا درسته که باید باهاش حال بکنی، ولی این چهره مهم نیست، تو مطلب حال بکن یا نه مثلا دلیل دیگه ای داره. جفتش خیلی مهم. در مورد خودم فقط میتونم بگم جفتش خیلی 50-50 است. به اینکه یعنی خیلی دوست دارن منو فالوورام و خیلی هم هیتر دارم البته که اونا به نظر من بیشتر طرفدار منن، چون اگه از کسی بدت میاد نتونی ولش کنی خیلی فنش. مثلا کلا یه جورایی مثلا تو چجوری میشه از کسی بد، حالا به غیر از چند نفر من واقعا بدم میاد، یعنی مثلا من اصلا حسش نیست مثلا ولش کنم نه حالش حرف بزنم، ولی کلا مثلا من خودم در بدترین حالت اینه که با یارو حال نمی‌کنی بعدم، ولی از هیچ وقت کسی که تازه یه کاری هم داره میکنه من هیچ وقت نمیاد. بعدت نمیاد واقعا؟ از کسی که یه کاری داره میکنه که یکم حالا مشتی باشه ولی به سلیقه من نباشه باشه حال نمیکنه. آها یعنی کار با کیفیت میکنه. مثلا یه فوتبالیست من بدم نمیاد، از یه بسکتبالیست من بدم نمیاد، مثلا بگه من از این مثلا لبرون جیمز بدم میاد، نه بابا چی اصلا چه جوری باید بدت بیاد؟ ممکنه مثلا با این کاری حال نکنی، ولی نه مثلا تو یه بلاگری ببینی چرک یارو، آره اونا اصلا میگم اون تو کاتگوری نیست. آره کار واقعا داره عوض میکنه. چی گفتی؟ راجع به تکنیکی که آها ببین منم این چالش‌ها رو دارم دیگه. ببین پست آخری که من راجع به جو روگن گذاشتم میدونستم مثل بقیه ویو نمیگیره عمرن، خیلی دلی بود. نشناسن خیلی. آره بعد بشینه قصه 10 دقیقه قصه یه آدم خارجی که پادکست داره رو چرا طرف باید گوش بکنه؟ ولی من حد داشتم امروز داشتم نگاه می‌کردم اون آخر، بعد اینطوری بودم که چون خودم داستانا رو کامل می‌دونستم واقعا حرف بعد تو داشتم مثلا هی میگفتم مثلا اونجوری گفتی اسپاتیفای $100 میلیون گفتم 200 و پشتش گفتی 200 اینجوری که خب
بعدش دونه پشتتون داشتم آره دیگه. پریدیکت می‌کردم. اگه از اول بگی 200 اونقدر تاثیر نداره که اول بگی 100. اصلا فکر ته بازی رو گفتی استوری تلینگ. آفرین. داستان سر اصلا تو کلا تو دنیای استارتاپ هم داریم میگن اون کمپانیایی که استوری تلر نچرال بون استوری تلر داره فاوندرش اونا بازی آلردی بردن. دقیقاً اصلا بزرگترین تکنیک دیگه تو تبلیغات. ما از از بچگی قصه میگفتن که بخوابیم، اصلا توی نیچرمونه، کلا تو ذاتمونه که دوست داریم قصه شنیدن. مثلا یه پستی که من گذاشتم و به شدت وایرال شد یه زمانی، مال پست چیز بود، تایسون فیوری، میشناسی، بوکسور بود. آره پست 3 تا مونده، 2 تا مونده با آخری یا 3 تا مونده با آخری میشه نمیدونم. اصلا ترکید به خاطر اینکه قصه رو تعریف کردم که به شدت قصه بود ولی واقعیت داشت. یعنی خیلی فیلم هالیوودی بود ولی واقعیت داشت که تایسون فیوری قهرمان بوکس جهان بوده و بعد خیلی آدم خفنی بوده، باهوش بوده، خیلی پتانسیل دپرس شدن داشته و اینها، و به آخرین نفرم که میزنه، قول مرحله آخرم که میزنه، دپرس میشه، معتاد میشه، چاق میشه، الکلی میشه، بیچاره میشه، کلا خدافظی میکنه از بوکس. یه نفر میاد بهش کلکل میکنه، یه بوکسور دیگه که این دیگه حالا دورش گذشته و فلان، این دیگه بر نمیگرده و برمیگرده دهن اونو سرویس میکنه. اون ترکی اینو همه بازیگرا و همه استوریش کردن و اینا. ولی میدونی جنس محتوای جوروگن نیست دیگه. جنس محتوای یه ذره فیلم راکیه، هالیووده، پاپه، چیزی ازش یاد نمیگیری، یه انگیزه یه ساعت نیم ساعت به تو میده تمام میشه بره پی کارش. جوروگن خیلی اصلا درس رسانه داره توش، اصلا بری اینو پیگیر شی. خب ببین ولی نکتهش همینه دیگه. ببین نکتهش شاید مثلا یکی از کوالیتی هایی که تو میگی حالا میبینی رد پای جوروگن هم میبینی اینه که تو وقتی جوروگن داری گوش میکنی، اتفاقا خیلی برای من پیش میاد، منم اینجوریام که چرا نمیری لکس فریدمن گوش کنی، چرا بخوای جوروگن گوش کنی. در بیشتر مواقع تو خیلی هدف نداری که من برم یه چیزی یاد بگیرم، خب و جنریک بودن پادکست رو دوست داری، برم ببینم چی میشه، در صورتی که میدونی لکس فریدمن you know what you are going to get، میدونی تو میدونی قراره مثلا این باشه، میدونی قراره اون باشه. ولی جوروگن اتفاقا که خب بذار برم ببینم امروز تو جعبه برام چی داری، میدونی. این شماره یک. دو، هم فال هم تماشا، میدونی، یعنی تو هم داری یاد میگیری، هم داری یه چیزی میشنوی، هم داری گوش میکنی، هم داری دو تا هم بانمکه، هم میخندن، هم میگن، یعنی همه چی هست، میدونی. یا این که برم در جعبه رو وا کنم ببینم چیه، خب به نظر من خیلی جذابه. یعنی مثلا من خودم الان خیلی بیشتر نگاه میکنم چرا جوروگن گوش میکنی، چرا مثلا اونو گوش نمیکنی. و خب آدمای خوش صحبتی هم میاره دیگه، یعنی آره دقیقاً خیلی این جالبه. و یه چیزش که خوشم میاد جوروگن، حالا تو هم اینطوری دیگه، سوال جلوت نذاشته از اون سوال، یا اصلا نمیدونی چه اتفاقی میخواد تو پادکست بیفته، همچین میذاری بره واسه خودش و خوب در میاد. همیشه مال تو خوب در میاد، من جوروگن هم خوب در میاد و این به من خیلی حس خوبی میده. یه چیز برنامه ریزی شده مثل روش سنتی چیز اینا نیست و تو میتونی این کارو بکنی. من 1000 سال نمیتونم کاری که تو میکنی. تو الان مشی داری با من میای چی داری؟ یعنی من الان میگم من لید نمیتونم من چون آدمی هم، من به حرف زدن بلد نیستم، یعنی من چون خیلی کم حرف زدم در زندگی، من از هر موقعیتی که قرار باشه توش حرف بزنم فراریم، خوشم نمیاد حرف بزنم. البته خب اینم بهت بگم مثلا مال منم اینطوری که من خودمو اگه از هم بیرون ببینم یا تو کامنت ها هست چقدر این مجری اونی که دفعه اول داره منو میبینه فکر میکنه مثلا یه پادکست من مجری ام، یه نفر رو آوردم دارم باهاش مصاحبه میکنم، بعد همش اینجوری که چقدر این مجری حرف میزنه، اصلا نمیذاره مهمان صحبت بکنه و اینا، که شاید واقعا هم بعضی موقعش خیلی جاش اینطوری که من اصلا اتفاقا دارم سعی میکنم آکورد سایلنت نداشته باشیم توی مثلا پادکست. یعنی یه چیزی که شاید خلاف میلم من دارم صحبت میکنم، یعنی من شاید اتفاقا شاید خیلی علاقه ولا نشم من تون حرف بزنم، ولی دیگه مجبوری که ببری این کارا رو بکنی. مثلا من خیلی جا دوست ندارم واقعا مثلا بخوام گوش کنم مثلا، میدونی، ولی خب دیگه نمیشه دیگه. ولی آخه اوکیه، تو جوروگن من حتی میبینم که یه لحظه هایی یهو میفته. آره هنوز بعد این همه سال و یا مثلا اطلاعات غلط میده، بعد در جا پسر جیمی پول داد سرچ میکنه خب آره اشتباه گفتم. یه جیمی میخوایم واقعا، یعنی مثلا من اتفاقا خیلی دوست دارم چون پادکست حالا یه نکته که داره، مثلا من خب هدفم یکم بیشتر تکنیکال بوده کلا از اولش، هم هنوزم شاید منتظرم این حالا اتفاقا سشنای بعدین با پارسا یکم استراکچرد کانتنت داریم، یه مقداری واقعا میخوایم تکنیکال مثلا واقعا سافت‌ور معرفی کنیم. بعد آخه مثلا واقعا بخوایم کمک بکنیم، این بحث ریسورس بود که مثلا تو گفتی آقا مقاله و منبع به ما معرفی نکنی. من دیگه انقدر این سواله داره احمقانه انجام میشه اینجوریه که آقا این لیست 100 فیلمی که در زندگیت باید دیده باشی، اینم لیست 100 کتابی که باید خونده باشی، اصلا تا این کار رو نکردی با من حرف دیگه نزنین. میدونی من بعضی موقع دوستام که مثلا یه بحث مثلا یه
چه میدونم مثلا بحث سنگین راجع به اکانومی میشه یا راجع مثلا بیت کوین میشه یا راجع به چیزی میشه، اینجوریام که آقا اینو خوندی اول، من بذار ببینم ما آن سیم پیج هستیم یا نه اصلا، چون من نمیدونم تو چقدر کانتکست داری که من بیام راجع به این موضوع با تو صحبت بکنم، میدونی. و تو زمان با خیلی دوستان میگم اگه اون کتابو اینو نخوندی با من صحبت نکن دیگه، چون فایده نداره، میدونی. کچاپ کن سریع برسیم که به یه لول برسیم که تو تازه با هم صحبت بکنیم. نمیشه که از صفر بیای با من صحبت کنی، من معلومه 99% چیزی که میگم تو اصلا میخوای دیساگری بکنی برات میک سنس نمیکنه، میدونی. من چند روز پیش چیز کردم توی تحت تاثیر اینکه همین گفتن منبع مخصوصا تو تبلیغات میخوایم وارد تبلیغات بشیم، منبع چیه؟ اومدم گفتم آقا جان چیز کن، تو گوگل بزن بست سلرهای آمازون، مثلا میری رشته مثلا مارکتینگ و سلز رو انتخاب میکنی، بعد میری ادورتایزینگ رو انتخاب میکنی، کانسومر بیهیویر رو انتخاب میکنی، هر چی که میخوای. بست سلرها رو بهت نشون میده، برو ریویو ها رو بخون، کامنت های منفی و مثبت رو بخون، لینکش رو بده به فلان سایت ایرانی، مثلا با 100,000 تومان میتونی دیجیتالش رو بخری، بریز رو کتابخانه. و خیلی هم همه حال کردن و اینا. یعنی میدونی اینقدر ساده است منبع پیدا کردنه که حالا من اینم گفتم نمیدونم چند نفر رفتن واقعا فلان کتابو بخونم. مثلا کانتیجس رو من میدونم خیلی رفتن، با اینکه من درس دادم این کتابو، رفتن گرفتن و خوندن. و خب خیلی کتاب خفنی هم هست دیگه. انگلیسی شو خوندن یا فارسی؟ نداره فارسی ترجمه نشده. نه اگه شده بود که من کار درس دادم. فارسی هم نباید کرد آخه اصلا. من بار هری پاتر رو فارسی خوندم، حتی هری پاتر رو مثلا ویدا اسلامیه رو مال خوندم، خوب بود، ولی همین گفتگو با خودم من فارسی رو موقع خوندم اصلا نفهمیدم، یعنی اصلا کتابو گذاشتم زمین برکم دادم حال نکرد. انگلیسیش منو هوک کرد، چون واقعا اصلا نمیتونی مثلا فیلم دوبله شده است دیگه. اصلا 80% هنر اون دایلوگ گفتن دقیقاً. براد پیتو چجوری به فارسی بعد ببینی، نوع حرف زدنش، مثلا مکانه‌ای تو چجوری به فارسی میتونی ببینی، اون هست از همش نوع دایلوگ دلیوری دایلوگ است. بعد فارسی به شدت زبان ضعیف و محدودیه نسبت به انگلیسی. ما خیلی چیزا نداریم. عجیبه. الان یادم نمیاد مثلا چیل بکن، چیل چیل بکن نداریم. آره اصلا زنگ میزنه چیکار دارم چیل میکنم، چیکار داری میکنی دقیقاً؟ فعل نداره، اسم نداره، بعد یه خط توضیح بدی چیل یعنی چی. خیلی زبان چیزی داریم. و انگلیسی چقدر خفنه، چقدر خوبه. الان تو ولی مارکتینگ ایران رو چجوری می‌بینی؟ چون الان مثلا اتفاقا این بحثش شد که الان مثلا من خودم اومدم ایران، تمام بیلبوردهای شهر نمکه. یعنی مثلا تو مثلا توی چیز که میری، مثلا توی یه جای کشور دیگه میری، مثلا یه روی بیلبورد زده مثلا ریل استیت ایجنت خانه رو هم بخرید و اینا. الان مثلا تو ایران که میری دیگه همه دیگه مثلا فاز کریتیو و اینا که باحال واسه با نمکه ها، یعنی ولی دیگه همه نمکن. یعنی مثلا این چیز جدی که همه چی با کلمه دارن بازی میکنن و با اس دارن بازی میکنن و با دیگه مثلا خیلی ولی مثلا تبلیغات خیلی ویگه، میدونی. یعنی مثلا آخرش نمیدونم چی دارم چی میبینم یا دارم چی میخونم. ولی الان مارکت تبلیغات ایران چجوری میبینی؟ خیلی داره زور میزنه که خفن باشه، بعدم نیست البته. از دست چند نفرم بیشتر نیست. همین موقعی که من به دنیا اومدم بیلبوردها و اینا همه دست یه سری آدمه. دقیقاً. دو سه تا آژانس تبلیغاتی ان که دست اینا رسانه دارن دیگه. برندهای بزرگم با اینا کار میکنن و مثلا چند تا هم شرکتی که پول داره که خرج کنه. مثلا بازیگرای ما، موقعی که من موقعی که به دنیا اومدم تا الان بازیگرای ما تو تلویزیون همونایی که بودن، هر بار من میام همونا دارن فیلم بازی میکنن. آره. ببین مشکل کار ما اینه، حوزه کاری ما اینه که آدما توشن. خب جدید تبلیغات، ما تو دانشگاه تبلیغات درس نمیدیم. تو اگه برنامه‌نویس باشه خب میتونی بری کامپیوتر بخونی، پزشک باشی میتونی بری فلان بخونی. تبلیغات دوست داشته باشی چی باید بخونی؟ MBA مثلا تهش باید بری بخونی که خب خیلی بی ربطه به ادورتایزینگ. نداریم کسی که آکادمیک و حرفه‌ای این کارو بلد باشه. آدمی هم نداریم که خیلی مثل من ببین هیچ کس مثل من دوست نداره کارمو، ادورتایزینگو. همه شغل دارن، پول در بیارن، منبع درآمده، عشق و حال نیست. و من خیلی هرس میخورم دیگه. مثلا با ویژوالی هستی، یعنی مثلا تصویر باید، مثلا پرزنتیشن و مارکتینگ تو ادورتایزینگ تو اینا باید. آره من خیلی ویژوالم. چون من تو الان داری میگی حالا مثلا چون من هیتم ادورتایزینگ رو راجع صحبت نکردم، ولی من خودم خیلی ادورتایزینگ دوست دارم. یعنی من خودم عاشق، اصلا فکر کنم دوست داشتنیه کلا. چیز عجیبیه. یعنی اصلا حالا تو بخوای بگی استارتاپ بعد با وبسایت شروع میشه، اون وبسایت و پرزنتیشن و بعد رفتم سمت دیزاین و اینا، همش از اون سمت میاد که چجوری میخوام مانیفستیشن کامیونیکیشنه. یعنی یه نوع مانیفستیشنی که داری صحبت می‌کنی. ولی نداریم دیگه. آدما ظاهر داستان، چون ادورتایزینگ واقعا علمه، ساینس واقعا. اصلا تو تارگت تو چجوری میخوای KPI و ROI و فلان و اینا رو. من اون چیزی که جلوه میدم تو پیجم نشون میدم، کمپینای خلاقانه با پشتش داستان داره، پشتش کلی دعوا و آدمایی که تو سر و مغز هم زدن و عدد و فلان و اینا.
تو ایران کسی نمیره دنبال اینجور چیزا، برای همین خیلی عقبیم. یعنی کمپینایی که بزرگترین آژانس‌های ما چیز میکنن خنده داره، یا موزیکاله که موزیکش هم کپیه، مثلا فلان آهنگ خارجیه فارسیش کردن. خیلی الان یه سری اصطلاحات داریم، شاید کتابا رو شاید بدونی، من اسم درست یادم نیست ولی توی مایاس که everything is sales، نه همه چی باید سیلزمن باشی. اسمش شنیدم. خب و فکر کنم خیلی کتاب مهمیه، یعنی چون توی داستان قضیه از این قراره که تو هر چی هستی تو باید یاد اسکیل فروش رو یاد بگیری، ولی حالا فروش نه به معنی اینکه این مداد هم بخر. من از تو میخوام دعوت کنم بیای اینجا تو این پادکست، باید بلد باشم چجوری به تو بفروشم این ایده رو. من میخوام به یه نفر بگم دوستت دارم، at the end of the day تو باید بفروشی یه چیزی رو، یا خودت باید پرزنت کنی، یا خود میخوای بری اینترویو باید خودتو بفروشی، یعنی همه چی فروشه. میدونی این کتاب خیلی معروفیه که فکر می‌کنم توی کورسات مثلا بتونی یه بار روش بررسی بکنی. آخه من اصلا فروشنده خوبی نیستم اصلا. آخه ولی کارت همینه، at the end of the day داری من بخش پشت فروشم، استراتژیم. فروش اصلا این جذابیتی نداره چون من کامیونیکیشنم خیلی خوب نیست، ولی اهل اینم که ببین مارکتینگ اینه که بشینی یه گوشه فکر کنی، یه استراتژی خاصی بچینی که حالا با فروش بتونه موفقیت آمیز باشه. ولی من اصلا فروشنده خوبی نیستم. من تو 99% چیزای دنیا بدم بلد نیستم. خب پس ادورتایزینگ و مارکتینگ هدفش چیه؟ میدونم حالا احتمالاً دیپ مثلا کانسپت داره، اینکه یه لحظه آدما بمونن یا اسکرول رو نکنن، متوقف شن. ولی من یه هدفت این نیست که پس اتنشنشون رو بگیری بهشون بفروشی، یعنی ادیناوی دور میفروشی. آره دیگه، ولی با ایدت داری میفروشی، نمیشینی مخی که بخوری بهش چیزی بفروشی. حرف تو با یه پیام، با یه اسلوگن مثلا، روشت متفاوته ولی کارت باز فروشه. کار همه هرش فروشه، همه چی فروشه دیگه. برنامه‌نویسی هم فروشه، دکترم کارش فروشه دیگه. دکتر که دیگه الان واقعا اصلا رسما فروشه دیگه، اون دیگه خیلی بیزنسه. آره ولی عقبیم به شدت توی ادورتایزینگ. این قرتی بازی هم که رو بیلبوردها می‌بینی تهش، بعد ما عاشق تیزینگیم تو ایران. تیزینگ همینه که اول نامفهومه، بعد رونمایی میشه از تبلیغ فلان. همه نمیدونم چرا عاشق این داستان. خزم نمیشه، خز شده ولی هیچکی نمیفهمه خز شده و بسته دیگه. خب نه دیگه، حالا جدا از بحث مثلا ایده، ولی فکر کنم از نظر سایکولوژی هم سنس اف انتیسیپیشن داری اجرا می‌کنی دیگه، یعنی تو داری ایده یه چیز داره میاد، میدونی. آره ولی تا چی دیگه، چقدر مثلا اینه که قراره مثلا بعدش بری یه سیگار دیدی، اون آنتیسیپیشنی که قراره یه کاری بکنی، میدونی یه چیزی قراره بیاد، یه نکته‌ای هست کامینگ سون، یه چیز داره میاد مثلا. آره ولی این کامینگ سون تا یه حد از جای دیگه نه تکرار بشه دیگه، یعنی بس دیگه، یعنی دیگه اون تیزینگو نمیبینی دیگه، فقط رونماییشو میبینی، دقت نمی‌کنی. و پیام نهایی هم که میاد اینقدر نامفهوم و قرتی بازی و بازی با کلمات اضافی داره که اصلا خیلی هم میان به من پول میگن بدیم برندها، چون من تنها کس کسای دیگه هم هستن که میام کمپینای ایرانی رو بررسی میکنم، نقد رو بررسی میکنم. من یکی از راستش بخوای، من یکی از کارهای بچگی که میخواستم بکنم و فکر کنم توی بازی زمانی کردن همین بود، یعنی مثلا تبلیغات دنیا رو بیام راجعش صحبت کنیم و بررسی کنیم. من اینو خیلی دوست داشتم اصلا از این کار من فکر کنم. آره یعنی میام قشنگ عکس از بیلبورد بگیرم راجعش صحبت بکنیم. خیلی کار جذابیه ولی خیلی سخته دیگه، یعنی حواست باید باشه باگ توش در نیاد، اعتبارت همه فالو میکنن، دارن میبینن تو در لحظه. ببین تبلیغات خیلی، من ممکنه الان یه کامنتی راجع به کمپین بدم، یکی دیگه بیاد یه حرفی به من بزنه بگم راست میگه، اشتباه، این ریاضی نیست، عدد نیست، یهو پر از تئوریه، پر از نظریه است، پر از چیزای مختلفه، خیلی راحت نظرت میتونه عوض بشه. میان به من چیز میکنن، اینو میخواستم بگم، مثلا فلان برند میگه من تازه بیلبوردم رفته بالا، چقدر میگیری اینو نقد و بررسی خوب بکنی؟ بعد من چیزم مثلا بدم میاد از این کار. اگر خوب باشه ممکنه باشم کاری بکنم، یعنی اگه کمپینی باشه که بدون اون که اومده باشه به من بگی ازش تعریف کن، خودم تعریف بخواستم ازش بکنم، آره خب میگم آره دیگه پول بده، 4 تا استوری هم بیشتر میذارم، ولی کاری که باید میکردم و حالا پول میگیرم میکنم چه بهتر. ولی اکثر 99% چیزام بعدم بعد بهشون بر میخوره که چرا کمپین ما به این خوبی فلان، بعد میگم بابا آشغال زباله است، این چیه درست کردیم، پیامش من نمیفهمم پیامشو. تو فازت شبیه یارو این یه نفر داریم تو سینما ایران خیلی بد نقد میکنه، اسمش چیه؟ فراستی. تو فاز فراستی. آره فراستی هم دوست دارم اتفاقا، جز ولی خب ببین منم آدم اگریسیویم، یعنی من فازم اینه که فیدبک باید دایرکت باشه. خب ولی
اگه دایرکت کار نمیکنه میبینی ملت داره خوششون نمیاد یا اینجوری که وقتی تو که داری میبینی آدینست نفهمیده که هدف تو دایرکت بودنه، پس do you want to change it a little bit or not؟ میدونی یعنی مثلا اینجوری همون داستان فهمیدنه که چه اتفاقی داره میفته است. میدونی یارو باید اونم باید جنبه داشته باشه بفهم فیدبک دایرکته، ولی نیست. نه جنبه‌ای که اصلا وجود نداره، اصلا افتضاحه. یعنی نقد و مثلا فوش میبینن دیگه توی ایران متاسفانه. البته حقم دارن. شاید بد نقد میکنیم. خب یعنی من این چیزی خودم فهمیدم دایرکت بده، اگه دایرکت نقد کردم بده خب بره بده. نکته استیو جابز همین بود. یعنی داستان استیو جابز اگه بدونی از اپل انداختنش بیرون، خیلی هم معروفه دو آدم خیلی که تو هارش و فلان بود دیگه، توی آسانسور آدم اخراج میکنه و اینا. و بعد از یه اینترویو داره The Lost Interview with Steve Jobs که بعد از اینکه مرد و اینا ویدیوش اومد بیرون و اینا. و مثلا یه بار که راجعش صحبت می‌کرد و اینا میگفتش که راجع به همین داستان هارشیش داشت صحبت می‌کرد و از اینکه رفت میگفتش که یکی از بزرگترین و بهترین اتفاقاتی که بر من افتاد همین اخراج شدن از اپل بود. و بعد من اونجا یاد گرفتم که با آدمایی که کار میکنم نگاه لانگ ترم تری داشته باشم، نگاه بلند مدت تری داشته باشم، به جای که الان بگم این چه وضع کاره برو اینو عوضش کن بیاد. و بعد بیشتر سعی کردم آدما رو بفهمم، چون یه خاصیتی هم داشت که تو کتابش هست که میتونست یه کاری بکنه که یه کاری که ایمپاسیبل رو یه جوری به انرژی بده و انگیزه بده و اینا که تو بری اون کارا رو انجام بدی. یعنی مثلا یه چیزی رو که تو میدونی نمیتونی ولی میاد با تو صحبت می‌کنی میری انجام میدی مثلا. و این خاصیت و این داستانه بود. و به نظر من مثلا یه مقداری الان این داستان فراستی اینا باید ببینن. یعنی مثلا ادین اف دی باید اگه کار داره میکنه فیدبکات و فیلم‌ها داره بهتر میشه، خب دمت گرم ادامه بده. اگه نمیکنه خب اصلا نمیکنم یعنی چی؟ من دارم نظرمو میگم دیگه، دارم نظرمو رو راست بهت میگم. ولی خب اصلا من دارم اشتباه میگم. تو هم به من بگو داری چرت و پرت پرت کامیکیشن داریم. یعنی مثلا یک کتابی که من خوندم مثلا بیزنس کامیکیشن، مثلا همین داستان این که وقتی میخوای به نفر نقد کنی باید اول دو تا فیدبک بدی. این اتفاق برای خودت هم میفته. یعنی مثلا من خودم میذارم جای یه نفر یه بار اول مثلا یه کاری دارم بهش بعد دو تا حال بده، مثلا بگو آقا دمت گرم اینجاش خوب شد اینجوری، بعد دو تا هم فیدبک اونطوری بده. خب میدونی همون اول فیدبک دیگه ناراحت میشه دیگه. وقتی میدونی چرا داری میکنی؟ من سوالم اینه. پس یا انقدر اورننس آدم نداره که این روش اینطوریه، یعنی فکر میکنه چون من خودم روشم خیلی عوض شده. یعنی من خودم آدم خیلی اگریسیوم، خیلی فیدبکام دایرکته، ولی وقتی میبینی به نتیجه‌ای که میخوام نرسم خب باید استراتژیمو عوض کنم دیگه. من آخرش نتیجه آوتکامه برای من مهمه. میدونی حالا اگه دارم اذیتت میکنم و بعد یعنی من آخرش یه زمانی از آوتکامه برات، اگه فراستی آوتکامه مهم نیست که احتمالاً نیست، نه اون شوافش دنبالشه، ولی اگه آوتکامه برات واقعا دلی میخوای عوض شه پس باید نوع فیدبک دادن تو عوض بکنی دیگه. یعنی اتفاقی برای من داره میفته و منم دارم باز دارم یاد میگیرم. یه چیزی هم هست، مثلا یه کتابی هم هست که یه سری جمله‌ها هست، مثلا تو اگه میخوای بگی آقا آیا باید حتما میتینگ بذاریم، مثلا اینجوری نگو. میشه آقا وقت بقیه رو سیو بکنیم، تایم بقیه سیو بشه، مثلا اینو به عنوان مثلا زوم چت برگزار بکنیم. نمیدونم اگه مثلا میخوای بگی این کارا رو من برای چی باید بکنم، راه داری یه جور دیگه بگو. واقعا همون حرفو داری میزنی ها، ولی خب تاثیرش بهتر و منطقی تره. آدما هم تو مغز ما نیستن آخه. ببین یارو نمیدونه تو واقعا یارو نمیدونه که من و تو اصلا فکر نمی‌کنیم راجع به یارو که مثلا تو چی فکر می‌کنی. فقط من فیدبکمو بهت دادم و فاز منم اینه که انقدر فیدبک دایرکت برو خودتو درست کن. چون من خودم اینطوری درست شدم. یعنی من با آدمایی که کار می‌کردم بعد میریدن تو حالت، ولی باعث شد که من یکم حتی مثلا شاختر بشم و مثلا اینجوری که دیگه په همینی که هست و منم از اون اونطوری شدم. ولی خیلی کار نمیکنه خیلی جا. آره متاسفانه اکثریت. من خودم استقبال میکنم وقتی کسی بهم دایرکت چیز میکنه، نقد میکنه، ولی مردم اصلا جنبشو ندارن. خیلی حساسن آدما، من نمیدونم چرا اینقدر حساسن. همین بود دارم سر اسم ترایب دارم بهت میگم دیگه. ملت دنبال بهونه هستن. آقا یه دو تا راجع اسپیکینگ اف ادورتایزینگ و مارکتینگ، لاوبل کمپانی که یه کمپانی که خیلی دوستش داری تو تبلیغاتش یا کلا کمپانی رو خیلی دوستش داری، حالا هم میتونه ایرانی باشه هم میتونه خارجی باشه، چون مثلا بعضی کمپانی‌ها دوست داشتنی هم میدونی دقیقاً. و چه جوری میشه این کارو کرد؟ یعنی الان تو مثلا تو داستان استارتاپ و اینا تو آخرش استوری تلینگ کمپانی رو چه جوری با جمله و هدفانه نمیشه کمپانی چه جوری میشه دوست داشتنی کرد؟ یا بعد سوال بعدی من اینه که خفن ترین تبلیغی دوستش داری؟ یعنی تبلیغی که دیدم و دوست داشتم توی ایران که تو پیجم هم گفتم پارسال، سایت توروب میشناسی؟ سایت توروب اومد یه جنگ یک طرفه تبلیغاتی علیه دیجیکالا را انداخت با یه سری تبلیغات نیتیو خیلی خیلی خلاقانه، خیلی خفن، و شروع کرد یه جورایی از ضعف‌های دیجیکالا با زبان طنز، با زبان مخاطب، زبانی که یعنی تبلیغاتش تبلیغ نبود، از جنس محتوایی بود که مردم همینجوری شیر میکنن واسه هم، و هوشش هم به همین بود دیگه.
و سعی کرد سهم بازار بگیره از چه دیجیکالا. تیپی چون احساس می‌کنم منم می‌خوام راجع به تبلیغ خیلی دوست دارم بگم، ولی اونم دقیقاً همین المنتو داره، اون تبلیغی که من می‌خوام بگم خیلی دوستش دارم. مثلا من تبلیغ خیلی دوستش دارم، بذار بگم چیه؟ شاید بتونی ربطش بدی. من عاشق تبلیغ مک ورسس پی سی هم که مال زمانی بود که ویندوز و پی سی کل کل با هم می‌کردن، دو تا آدم میومدن با هم. اون وای من هنوزم نگاه می‌کنم. اون یکی از بهترین تبلیغاتیه که مثلا بگن 10 تا تبلیغ اول دنیا کدومه، همه میگن اون یکیشونه. آره تبلیغی که دیگه الان رفته به این سمت که تبلیغ نباشه، با زبان محتوایی باشه که مردم باش سر و کار دارن، اصطلاحات مردم توش باشه. مثلا تو این کمپین تروب نمیدونم اصطلاحات جواد خیابانی که مردم ازش طنز میسازن مثلا استفاده شده بود. دقیق من حافظه ضعیفی دارم کلا یادم نیست، ولی اونو بهش پرداخته بودم، هایلایتش هم کردم اتفاقا تو پیجم. اون به نظر من یکی از بهترین تبلیغات، چون شیطنت داشت. تبلیغ باید شیطون باشه، باید سر به سر این بذاره. واسه مثلا تبلیغ جدید اسنپ فود این بود اون نبود، چقدر با شوخی شد. خیلی فقیهی همین تو پادکست هم بود، اون پسر که کاپی رایتینگشه که قبلا بود. آره یادم. اون موقع هنوز اون کمپین رو نکرده بود، اون موقع که من باش صحبت کردم تو پادکست. چون شنیده بودم با سر این شوخیایی که با چیز تبلیغ کمپین شده بود ناراحت شده بود و گفته نه بابا خیلی عشق میکنه. جدی؟ آره. حالا فکر نکنم فول کردیت بخواد برداره براش، اینجوریه که یه چند تیم بود و نه میدونیم مثلا جین وست بانیمود اومد رو این کمپین یه کاری کرد، بعد مثلا خیلی‌ها گفتن کپی کرد. بابا کپی نیست، داره چیتونی میکنه، داره میگه من دارم با تو کپی یه چیز دیگه است. اصلا بعد حالا آجی یه چیزی هم بذار بگم، این هزار بار بحث شده، حالا شاید تو هم چون تو مارکتینگی از کپی بعد کپی چیز بدی نیست، خیلی هم چیز باحال و خوبیه، درست هم هست، خیلی جا هم باید کپی کرد. چه جوری کپی آخه؟ ولی کلا میگه که حتی کی گفت حالا اوریجینال بودن یه نکته است. یه جو مثلا آره قرار آهنگ بسازی آهنگ اوریجینال باشه، ولی حالا مثلا کپی مثلا حالا یه چیزی که تازه تابلو هم هست مثلا بد نیست دیگه، چه اشکالی داره؟ مثلا منظورت مثل آمازون و دیجیکالا، مثلا اوبر و اسنپ فوده. آره تازه این هم ریسرچ پشتشه. هدف اینا هم که حالا مثلا قرار نیست پیس اف آرت بدن بیرون، که میخواد سلزش رو بره بالا. میدونی اگه یه کاری برای آمازون کار کرده داره همون کارو انجام میده. آره بابا من مثلا تو دوره‌هایی که میذارم به همه میگم آقا ما تو ایران یه خوبی که داره، تو ایران زندگی میکنیم اینه که میتونیم آمریکا رو نگاه کنیم چه اتفاقی داره توش میفته، همشه چند سال بعد یه چیز موفق اونجا اینجا اوبر بوده، آمازون بوده، کپی نیست این اصلا من میگم برو از لحاظ تبلیغاتی برو یه ایده یه کمپینی که خیلی هم حالا هرچی برو همون رو وردا، بیزنست با اون آمریکایی یکیه، با برند آمریکایی، کمپینش رو وردا بیا کپی کن تو ایران، به خدا حلاله. استفاده اونا جلوترن، بعد یه چیزی هم اونجا بازخورد مثبتی داشته، موفقیت آمیز بوده، هر تو بیا ایرانی زش کن دیگه. یعنی ما تو ایران داریم انگار آینده رو میبینیم. آره. کافیه تو به روز باشی، آپدیت باشی، اطلاعات بعد اصلا یک نکته که تو ایران من خیلی ناراحتم، خیلی چیزی کار نمی‌کنه، اینجوری که داشت این همه کار، یعنی تو برو یه دنیا رو نگاه بکن، برو یه چین بیایی مثلا میری کیسه زباله با کش میاری، میدونی یه جای کیسه زباله مارکت کیسه زباله میاد دست تو، خیلی کارا. آره من همیشه به این گیر میدم دیگه، یعنی چی میگن تو ایران کار نیست؟ هیچ جا به اندازه ایران اینقدر که ایران کار هست جای دیگه کار نیست، چون هیچ کاری نمیکنه، کلا همه فقط قور میزنن. یارو دوباره کار اون که اینو میگه کارگری میخواد، یعنی اینجوری که آقا به من بگو من چیکار کنم، پولم به من بده. این مشکل کار نیست. اینه مثلا من بعضی موقع اینجوریام که مثلا یارو چه شیمی خونده، خب چیکار میخوای بکنی؟ من مثلا واسه چی میگی کار نیست؟ چیکار میتونی بکنی که کار نیست؟ یکی بیاد بگه چون تو شیمی خوندی اینجا کار کن، چیکار بکنی؟ مثلا کارت چیه؟ میتونی همون که شیمی خونه کارشو دوست داشته باشه، کار فان، برو عطر بساز، چه میدونم دوست نداری خودت آپدیت کنی، کار دیگه ای بکن، چیز جدید یاد بگیر. اصلا چیز جدید یاد گرفتن، برو تو یوتیوب چیز رشته حوزه جدید اصلا یاد بگیر و کار جدید تو ایران راه بنداز. میگن هیچ کاری نمیکنه. من ببین نمیرسم این همه کاری که من پیشنهاد میشه رو انجام بدم، خیلی یا حیف و میل میشه، هیچ کس هم ندارم این کارا رو بدم انجام بده، چون به کسی اعتماد ندارم، چون کسی دانششو نداره. منم آدم خفن نابغه نبودم، من خوندم دیگه، همون کاری که من کردم یکی دیگه هم میکرد، اونم میتونه چیز کنه. اینقدر کار زیاده، ولی خب مثلا یک از دلایلی که من خودم از ایران میخوام برم و امسال هدف گذاری کردم که حتما برم اینه که اولا خودمون، اولا فضا که میدونیم چه شکلیه کلا از بالا، یعنی مدیریت کشور داریم میبینیم چه شکلیه، وضع اینترنت، ما سر بیسیک ترین نیازهای خودمون اینترنت الان داریم میجنگیم که داشته باشیم یا نداشته باشیم. اصلا نمیدونم پادکست رو آپلود کنم اصلا. خب وقتی اینو میبینی بعد مردم هم از این ور دنبال یادگیری و رونق و اینها نیستن، از این
کویری که هست تو ایران استفاده بکنن، یه کاری را بندازن. ببین هیچکی باهات نیست، همه دارن یه ور دیگه میرن، تو داری یه ور دیگه میری، نه مردم نه مدیریت کشور نه هیچی. بعد امسال علیرغم میلم، چون من ایران خیلی دوست دارم، من عاشق تهرانم واقعا، امسال هدف گذاری کردم که حتما از ایران برم اعصاب خودم رو یه ذره راحت بکنم، در صورتی که اینجا قطعا میتونم بیشتر پول در بیارم، چون رقابت واسه من خیلی کمه. چند نفر آدم داریم. یه کاری که مثلا من خودم دارم بهش فکر میکنم اینطوری که میتونی خیلی کاراتو اونور ستاپ بکنی، یعنی مثلا بانک و خونه و سرمایه‌گذاری و این داستانات و اینا، بعد به تو ایران یه سری کارا بکنی که ولی با سطح دولت و گاورمنت و کار اداری و اینا نداشته باشی. یعنی مثلا من الان خیلی دارم حال میکنم، یعنی مثلا من الان شغلم و درآمدم و کارم و اینا دارم اونور، میدونی دارم کارم هم میکنم ریموت و اینا، بعد مثلا میام تو رو الان مثلا میبینم و نمیدونم یه سری کار کریتیو. آره ولی بیس تو آخه اونجاست. همین میگم تو ایران نمیشه ستاپ بکنی بیای حال میده. آها آره، من فکر کردم منظورش اینه که بیس تو اینجا بچینی. نه اینجا اصلا نمیشه. یه جای دیگه فقط بیای از سطح شهر لذت ببری، از درون شهر دیگه لذت ببری. فانتزیه این که تو میگی خیلی. آره منم ایدئالم همینه که همش کاری بکنم، خوش به حالت واقعا، چون هم دلم نمیاد بکنم کامل از اینجا، آدمام اینجان، شهر خیابونا رو میشناسم، هم چون من بودم اونور دیگه، همیشه دلم اینجا بوده. همیشه وقتی بحرانی توی ایران اتفاق میافتاد من اونور بودم، دلم بیشتر از کسی که تو ایران زندگی میکرده هرس میخوردم، دغدغه داشتم از دور. اصولا اینجوری ما ایرانی دیگه دور میشیم هیچ وقت کنده نمیشیم. ولی امسال دیگه گفتم آقا بیخیال شو برو، و حتی بدون برنامه‌ریزی، حتی حالا البته من بیسم اونجا یه کاری میکنم میچینم بعد میرم، نمیدونم کجا هنوز واقعا، ولی حیفه، ولی باید رفت. نگفتی تبلیغ غیر ایرانی؟ اوف چقدر زیاده. ولی آخرش خیلی دوست دارم، یعنی اگه بخوایم رپ اپ بکنیم بحثمون رو چجوری کمپانی لاوبل درست کنیم. یه کمپانی، یعنی من خودم الان اینجوری چجوری میشه، مثلا مستر هانتر یه کاراکتر دارم، مثلا مستر هانتر مثلا احتمالاً یه کاراکتر داره، مثلا طبقه 16 یه کاراکتری داره. این حالا درسته آن کانشسلی داره ساخته میشه، ولی چجوری میشه مثلا واقعا یه کمپانی ساخت که مثلا لاوبل باشه، دوستش داشته باشی؟ ببین به چند تا چیز بستگی داره دیگه. یکی از ابزار تکنیکا استوری تلینگ خوبه، شخصیت برند پرسونالیتی خوب دیولپ شده باشه. مثلا تزا اصلا تبلیغ نمیکنه، پی آر نداره، اصلا پی آر همش پی آرش ایلان ماسکه. دقیقاً اصلا نیازی نداره، گرچه با توجه به اینکه برندهای دیگه دارن میان سمت این حوزه مجبور میشه تاش تن بده به تبلیغات، چون رقابت هنوز نیست، ولی میان. ولی خب خودش رسما با یه توییت یعنی خودش تبلیغ میده دیگه، تمام اتنشن ها روشه. دقیقاً نیازی نداره، و اصلا تو وقتی که نیازی نداری تبلیغ بکنی خودش تبلیغه دیگه. وقتی تبلیغ نمی‌کنی، ویدیوها رو دیدی که با درون توی کارخونه گیگا فکتوری، آره. اون دیگه یارو زده بود، یارو زیرش کامنت زده بود تسلا تنها کمپانیه که خفن ترین تبلیغا رو درست میکنه بدون که تبلیغ درست کرده باشه. بعد جالبه مثلا تو یوتیوب سرچ بکنید مثلا تسلا ادورتایزینگ، کارخونه‌اش رو نشون داده، خود ماشین رو نشون نداده. اصلا نه، یه سری آدما واسش محتوا ساختن تبلیغ، مال تسلا نیست اینا رو ملت ساختن همینطوری. و این هم تکنیک جالب، اتفاقا اینم راجعش مخواستم تو پیجم حرف بزنم. فیچرهای سوسکی مثلا اون که سگ اگه تو ماشینته مثلا، اون چیزی که وایرال میشه دیگه. دقیقاً مثلا کولر اتوماتیک روشن میشه، زیرش هم میذاره من تو تنها نیستم، نگران من نباشین. آره اینی که گفتی که چجوری مثلا میتونه لاوبل باشه برند، یکی از چیزاش و منم خیلی دارم راجبش تحقیق میکنم، همون جنزیه. جنزی بزرگترین تصمیم گیرنده ی خریده در خانواده. حالا واسه کسایی که نمیدونن یا نه، کسایی که اصولا زیر 25 سالن با اینترنت به دنیا اومدن یه جورایی. جنزی 1990 تا 1995 تا مید 95. آره و هر سال داره قدرت خریدشون بیشتر میشه، قدرت خرید غیر مستقیم دیگه، یعنی از پول باباه، ولی تاثیر داره رو باباه. چند روز پیش هم اسنپ چت یه ریپورتی رو منتشر کرد راجع به جنزی، قدرت خریدشون پارسال 4 تریلیون و 4.5 تریلیون دلار بوده. من یادم یه گزارش هم راجع به فیسبوک میخوندم، مثلا اون موقع راجع به مثلا قضیه مال خیلی وقت پیشه، ولی مثلا راجع به اینکه این کاما رو چجوری کالکولیت میکنن، اینجوریه که مثلا دموگرافیک فیسبوک رو داره نگاه میکنه، بعد داره میگه این نسلی که الان تو فیسبوک مثلا الان تو 22 4 سال دیگه داره وارد بازار کار میشه، شغل داره، میخواد تبلیغ کنه، پولم داره، بعد مثلا تمام رونیو استیمیشنشون بر اساس اینکه نسل بعد داره به درآمد میرسه است. دقیقاً آره دیگه، همه دارن سرمایه گذاری میکنن روی اون نسل الان. چون هم خودش قراره بزرگ شه به قول تو، پول در بیاره، و هم از الان تاثیر داره. من همیشه به همه میگم
برید اگه مثلا یه بچه‌ای دارید که جنزیه تو فامیل هرچی، برید در یخچال اون خونه رو باز کنید، نگاه کنید آیتما رو چقدر مال اونه، حالا شکلات اونه، بستنی اونه، چقدر مال اون نیست ولی تصمیم گرفته که اینجا باشه، الان از این برند اونجا باشه. به شدت تاثیرگذارن و اینا یه سری قلق دارن دیگه. این نسل تو اگه میخوای دوست داشتنی باشی، لابل باشی، باید چند تا یه سری نکات رو رعایت بکنی و خیلی هم سخته، یعنی نمیشه سرشون شیر مالید به هیچ عنوان. بزرگترین مثالش هم تبلیغی بود که گند خورد توش دیگه، مثلا پپسی چند سال پیش، سال 2016 با نمیدونم دیدی یا نه، با کوکاکولا رفاقت زدن یا چی؟ نه یه تبلیغی ساخت راجع به چیز بود، توی هول و هوش بحران و پروتست های بلک لایوز ماتر بود که کندال جنر رو آوردن و یه پروتستی بود و نیدی اون؟ وای یه پروتستی بود، مردم داشتن، اصلا هم معلوم نبود این پروتست مال چیه، سیاه‌پوستا از نژادهای مختلف و خیلی خوشگل و اینا داشتن پروتست میکردن و همه خوشحال، همه شاد، انگار فستیوال مثلا. بعد یهو کندال جنر مثلا داشته گریم میشده، اینا رو میبینه، هیجان زده میشه، میفته تو دل اینا ازش استقبال میکنن. ببین پدر پپسی رو جنزی در آورد. من فکر کردم اسکلی، مثلا اولا پروتست این شکلی نیست، پر گاز اشکاور و خون و زد و خورد، آدمای خشمگینه، بعد یه سلبریتی غیر مردمی رو آوردی. بعضی موقع یه سری چیزا رو ببین کار نمیدونم، حتی پولدارتر شرکت مثلا پپسی واقعا به خفن‌تر ایجنسی هم بگیره، باز نمیدونم چرا تو دل مردم نمیره نسبت به کوکاکولا یا مایکروسافت. یعنی تا صبح مایکروسافت اصلا تو دل نروترینه، میدونی، یا مثلا چه میدونم، حتی خب دارن فنای خودشونو ولی منظورمو میفهمی، یا مثلا چه میدونم توی رقابت باختن با رقیبشون در واقع. اصلا یعنی بره خفن ترین ایجنسی هم بیاره، اصلا انگار کاراکترش، یعنی شوره نیست تو شرکت، میدونی شوره اونجا نیست. مثلا استیو جابز واقعا مثلا فاز آرتو میدونی، یعنی قشنگ بیتلز و دوست داشت، یعنی دوست داشت همینا رو منیفست کنه تو پروداکتش، ولی مثلا بیل گیتس اصلا تو این واقعا نبود و اینو میفهمی از اون شرکت. آره اصلا اپل که واقعا خفن ترینه، اپل خیلی یونیک ترین برند دنیا به نظر من اپل دیگه، عجیب ترین. مثلا واسه محصول میده بیرون، پروداکتشو میده، نه اطلاعاتی تو تبلیغاتش، هیچ اطلاعاتی مثلا راجع به فیچرها، راجع به تکنولوژیش و اینها اصلا نمیده. یه پرزنتیشن 10 دقیقه‌ای استیو جابز هست تو یوتیوب، خیلی معروفه، هم ازش نوشتن اونایی که میخوان 10 سال مارکتینگ بخونن یه دقیقه رو نگاه کنن. کدومه؟ اینو باید فکر کنم دیده باشی، ولی یه ویدیو استیو جابز برگشته اپل و یه ویدیو اینترناله، یعنی مثلا یه اینترنال دارن صحبت میکنن و اصلا باید بذارم تنگ این ویدیو، من میترسم ویدیو بذارم تنگ پادکستم چون کپی رایت میخوره. آره کپی رایت میخوره و هیچ چیزی نمیشه بذاری روش باید حرف بزنیم فکر کنم. بعد حالا ولی ویدیو خیلی خفنه و استیو جابز برگشته به اپل و به عنوان اینتریم سی او، هنوز به عنوان سی او موقته، و اولین کاری که میکنه، ویدیوشو که احتمالاً شاید دیده باشی، اون ویدیویی که تو the crazy ones، که اصلا نکتهش اینجوری که اولین کاری که میکنه کمپانی در دم ورشکسته شدنه و اول از همه کاری که میکنه میگه من باید این کمپانی رو از تو مایندستش رو عوض کنم، نه از بیرون. واسه همین یه ویدیو مارکتینگ اینترنال ساخته تو the crazy ones که عکس همه آدمای خفن میاد، مثلا ادیسون رو نشون میده، محمد علی کلی رو نشون میده، نمیدونم چه میدونم بیتلز رو نشون میده، گاندی رو نشون میده، تمام آدمایی که کریزی بودن ولی دنیا رو عوض کردن رو نشون میده. اینو باید ببینی. پس نه دیدم، عجیبه، من ندیدم. اصلا اسمش تو the crazy ones. خب من اصلا راجعش بلاگم نوشتم و اینا. بعد آرگومنت هم اینطوریه که اون موقع که اینا بودن مک نبود، ولی اگه مک بود اینا همشون مک استفاده میکردن، یعنی داشت یه ریلیشنی درست میکرد تو the crazy ones. و بعد آرگومنت هم این بود که those who think that they can change the world are the one who do. اونایی که فکر میکنن دیوونه، به اندازه کافی دیوونه فکر میکنن که میتونن دنیا رو عوض کنن، همونایی که دنیا رو عوض میکنن. و بعد اصلا چالش اینه که اول من کمپانی رو از تو باید مایندستش رو عوض کنم. مثلا ویدیو اینترنال بود. خب بعد میاد صحبت میکنه، خیلی خفنه ویدیوش، مثلا میاد صحبت میکنه میگه مثلا اپل در کنار نایکی و کوکاکولا و ایناست. بعد میاد مثلا راجع به موفقیت نایکی صحبت میکنه، میگه نایکی کامودیتیز داره میفروشه، کفش میفروشه، ولی چرا این برندو ما اینقدر دوستش داریم؟ میخواد اینکه راجع به کفش حرف نمیزنه، نمیاد بگه مثلا این کفشم خفنه. تو وقتی میگی نایکی یاد اتلتیسم و یاد ورزش و یاد زندگی فرش و یاد دویدن و یاد جاست دویت و یاد اینا میافتی، نمیگی کفشش خفنه. ولی ریباک و نمیدونم آدیداس و اینا تو این فاز نیستن، ولی نایکی تو رو به یه میشن دیگه وصل میکنه، تو رو میاره توی دنیای دیگه بهش وصل میکنه. و مثلا راجع به این صحبت میکنه که آخرش هم مثلا
اپل هم راجع به اینکه سرعت سی پی یو این خیلی خفنه و راجع به این نمیدونم چه اینا نیست اصلا. it's not about that میدونی. و میگفتش که ما مگه چند سال مثلا تو این دنیا میگفت انقدر تو این دنیای نویزی ما وجود داریم که تو یه فرصت پیدا می‌کنی برای یه چیز رو بشناسنه. که یه کتابی هست نمیدونم شاید تو استودیو داشتاریش صحبت کرده باشین اینا made to stick. خب اینم کتاب خیلی معروفیه راجع به کتاب مارکتینگه که تو چیکار میکنی که یه چیزی میک تو استیک میکنی تو ذهن تو برای همیشه میمونه. یه سری استراتژی هست مثلا تو نمیتونی راجع به چند تا موضوع آرگیو داشته باشی و اینم مثلا تو نمیتونی بگی مثلا من این لیوانه رو دوست دارم به خاطر اینو به خاطر اینو به خاطر این. فقط باید یه چیزی باید باشه که تو از اینجا میری بیرون باید یادت بمونه اونو. خب که اگر نمیدونم مثلا پرزنتیشن آیفون لانچ شده دیدی یا نه؟ آره. مثلا تو اون قشنگ میبینی استراتژی ها رو. یعنی مثلا یه جا هست داره میچرخه میگه we are about to introduce a new category و it's a phone, it's a web browser, it's a mobile communication. بعد 5 بار اینو میگه. یعنی یه چیزیه که تو از اون سشن یه ساعته که میری بیرون ازت بپرسم what was about it میگی اینه. میدونی که براتون کتابم مثال میزنه میگه اگه تو دادگاه رفتی مثلا و به جرم یه نفر برات پاپوش درست کرده به یه جرمی که قراره مثلا ادامت بکنن و رفتی تو دادگاه خودت ادعا بکنی راجع به 5 تا موضوع حرف نزن. نگو من اون ساعت 5 اونجا نبودم من اصلا موتیویشن نداشتم. اینو بگی جوری قاطی میکنه نمیدونه برای چی باید. برو قفل کن بگو من فقط ساعت 5 اونجا نبودم. فقط یه چیزی رو مثلا راجعش بحث بکن و از این تکنیک‌ها خیلی درست کرده. آره دیگه واسه اینکه یادت برندها یعنی تو ذهن ثبت بشه پوزیشن بشه و اینقدر ما در معرض چیزهای مختلفیم باید یک یا نهایتا دو تا چیز باشه. اپل یا سیمپلیسیتی و کریتیویتی و اینهاست. کوالیتی یعنی میگه ما اومدیم اینجا دقیقاً. اصلا ما نمیدیم مثلا رقابت بکنیم یا اینا. ما دقیقاً. اومدیم دنیای خودشه. اگه میخوایم تلفن بسازیم بهترین تلفن رو ما میخوایم بسازیم. اصلا کالچرمونه. یعنی بعد یه ویدیو خیلی خفن دیگه هم داره اونم بعد اصلا اینا رو بعد پشت هم بعد بفرستم چون اتفاقا می‌خواستم اینا رو تو پادکست خودم بذارم نمیشه به خاطر کپی رایت. ولی تو الان اتفاقا موقعش بحثش بکنی. یه ویدیو دیگه داره که اپل مید این کالیفرنیا چون تمام اپل پشتش رو نگاه کنید زده مید این چاینا. خب بعد یه داره مید این کالیفرنیا که داره میگه که اگر خیلی ویدیوی باحالیه یعنی با ویژوال حس داره بهت منتقل میکنه. خب بعد مثلا اینطوریه که همه دنیا دارن یه سری چیز دارن میسازن. یعنی میخواد بگه واقعا اپل کیه. یعنی شبیه اون ویدیو اولیه است که یه بار اون موقع استیو جابز ساخت. اینجوری که پس کدوم کمپانی که داره پرفکت میکنه یه چیزو همه دارن چیزی جدید میسازن. Who comes to perfect something؟ میدونی کی تلفن رو پرفکت میکنه؟ کی اپل واچ رو پرفکت میکنه؟ کی همش که نباید یه کاتگوری جدید بسازی. و تو وقتی این فلسفه رو میفهمی این ملت که میگن آقا اندروید که این فیچر رو 10 ماه پیش داده بود. خب اگه فلسفه اپل رو بدونی میدونی اتفاقا اپل استراتژی که وایسه همه بیان تو مارکت همه یه کاری رو بکنن همه یه فیچری رو بدن تست بشه and they are going to perfect that. میدونی یعنی اصلا دنبال این که فرست باشه نیست دنبال این که این کارو بکنه نیست دنبال اینه که کی پرفکت کنه یه چیزی رو. تو خیلی چیزا فرست دیگه مثلا قبل از آیفون مگه تلفن هوشمند داشتیم؟ نه اپل واچ نداشتیم. آیپاد رو آورد نمیدونم خودش میاره مثلا آیپاد خودش حذف میکنه. ولی هیچ وقت دنبال این نبوده که مثلا من این فیچر رو زودتر دادم. میدونی اتفاقا وای میسه نگاه کنه بعد میگه آقا من پرفکتش میکنم. رقیبش مثلا سامسونگ دیگه ولی اینا تو کاملا دو تا دنیای مختلفن. من حس میکنم سامسونگ بیشتر میخواد با اپل رقابت بکنه. اصلا این سریزو باید واقعا استوری کنم چون خیلی آموزشی هم هست خیلی هم باحال هم هست. من خیلی هم با این حال میکنم. یعنی ببین اپل تهش به هم میرسی واقعا مثلا کمپانی تو 20 سال داری میبینی ولی کمپانی قشنگ روح داره. میدونی چی میگم؟ دقیقاً روح داره. این کمپانی لاوبل اینه. مثلا ایلان ماسک به خاطر اینکه میشن دریونه. میدونی یعنی مثلا تو میدونی که باید بریم مریخو بگیریم بعد کلونایز بکنیم. یعنی این دیگه تو کاری نداری با یارو دیگه. این میشن تو هم هست. میدونی و اینه که باعث میشه مثلا کمپانی به نظر من لاوبل بشه. یعنی تو دیپلی کانکت میکنی با کازه یارو. دقیقاً. آره دیگه اصولا اگه دقت کنی این برندها اینطوریان که از با روش‌های متداولی که بقیه رفتن موفق نشدن. همیشه یه چیز عجیب غریبی توشون داشتن. مثل ایلان ماسک تسلا جو روگن یه چیز غیر عادی داشتن که خیلی توجه رو جلب کرده و خیلی وصل شده به دل مخاطب. من خیلی دارم فکر میکنم که اون برندی که گفتی دوست داشتنیه و میدونم هم چیه ولی یادم نمیاد چی بود. مثلا ایرانیه یا غیر ایرانی؟ هم ایران رو سراغ دارم هم خارج از کشور. مثلا من نتفلیکس رو خوشم میاد ازش کلا بیشتر به خاطر اینکه خیلی درون سازمانی خیلی خفنه. خیلی کارهایی واسه ایمپلویاش میکنه که شرکت‌های دیگه نمیکنن. خیلی عجیب غریبه. مثلا 1 سال مرخصی میده اگه مثلا زن و شوهر بچه دارن میرن 1 سال مثلا برید مرخصی اشغال بکنید. استارباکس دوست داشتنیه در حالی که خیلی
کورپوریشن خیلی نمیدونم از برندهای خاصیه که دیگه مثلش نیست. استارباکس is not about the coffee. میدونی راجع به کافی نیست، راجع به اکسپریانس مثلا محیط ترد پلیس دیگه خودش میگه دیگه. اصلا استارباکس بو میاد تو دماغ. دقیقاً اصلا خیلی بلده کارشو. من مثلا پایان نامه‌مو کلا فوق لیسانسمو تو استارباکس نوشتم بدون اینکه سفارش بدم. رفتم میشستم همینطوری. هیچ کس هم کاری به کارم نداشت. حالا گاهی هم شاید 8 ساعت میشستم بیا حالا ببین اینا آخرش هم تکنیک نیست یعنی تو اینا رو که میفهمی تازه کازتو پیدا میکنی. ببین مثلا من یه داستان من اینجوریام که آقا چیزیو که حال نمی‌کنی استارتاپ، یعنی مثلا یکی بیاد من یه ایده خفن بده که حتی ایده واقعا یه پایی داره برای اینکه مثلا یه کارش بکنه راه بیفته، ولی واقعا من اگه حال نکنم میدونم اگه اون کارم بکنم نمیشه کاره. میدونی یعنی اینجوری من کاز خودم پیدا میکنم، واقعا باید حال کنم با قضیه. کردم چند بار هزار بار شد، هر موقع من یه کاری کردم که فقط رو کاغذ ایده منطقی بوده کردمش نشده. آره دیگه آخه یه چیزی هم هست، ماها دیگه الان به جایی رسیدیم که میتونیم انتخاب کنیم که اون کارایی یا بکنیم که واقعا دوست داریم باش حال میکنیم. یعنی دیگه کسی نمیتونه به ما بگه که اصلا میدونی نمیشه. آخه من میدونم اون کاری دوست دارم بکنم نمیشه، میرینم توش اصلا دست و دل دیگه نمیره که اون کارو انجام بده، زیر بار نمیره. این خیلی خوبه به نظر من خیلی از این خوشحالم که به این جایگاه رسیدم که فقط کارایی میکنم که دوست دارم، عاشقانه دوست دارم. فهمیدن همینم باعث میشه کازتو پیدا کنی. یعنی مارکتینگ اینجوریه که من هر موقع راجع ایدم حتی فکر می‌کنم یا راجع فکر می‌کنم من همیشه موزیک ویدیو تو ذهنم میاد. یعنی مثلا همیشه من خیلی ویژوالم. یعنی مثلا اگه بخوام این تبلیغ پروداکتمو نشون بدم چه آهنگی روشه، ویژوالش چجوریه، چه مسیجی، یعنی من همیشه تا با یک ساعت میگم اینجوری نشون میدم. حتی مثلا تو طبقه 16 شاید مثلا اگه فرصت داشته باشم اول پادکستی که داره شروع میشه مثلا با یه آهنگ داره شبیه فیلم سینمایی مثلا شروع می‌کنم. مثلا کرمای اینجوری دوست دارم بعضی موقع از گاهی بریزم. ولی به نظر من یکی از روش‌های قضیه همینطوریه دیگه. یعنی به نظر من باید واقعا بتونی ویژوالش بکنی از الان. مثلا من راجع به ترایب خیلی ناراحتم اگه بخوایم اسمشو عوض بکنیم که یعنی داریم میکنیم و اینا، چون بخاطر اینکه من کل استوری دارین میکنیم کارو. من فکر کردم تهش بخوای بگی که نه من موندم سرش بکنیم اسمشو عوض. و من الان همش تو ذهنم اینجوری بود که ای بابا من برای این کاری داستان خیلی برندینگ هم خیلی شبیه انسان‌های اولی و ترایبیکال و مثلا اونطوری بود و بعد داستانم مثلا اینطوری بود که یه ستاپ کردن کامیتی پیر خردی به اون ای آی بات میاد باهات صحبت میکنه و مثلا یه اولین کارو باید بکنی بعد این کارو باید خیلی گیم بود و خیلی برندینگ هم خیلی ساحل توری و مثلا خیلی می‌خواستم داستان فلینستون رو دوباره بکشم وسط. یعنی برندینگ هم تو اون زمینه بود. الان من واقعا لاستم و بعد اصلا مثلا بعد حالت کامیتی هم داریم. الان مثلا 20 نفره همه تو زوم کال جمع میشیم اسم انتخاب کنیم. من آقا اینجوری که نمیشه اصلا. این دیگه نه کالچر داره، نه روت داره، نه ریشه داره، نه داستان داره. رفتی چیزی پیدا کردی میدونی این اصلا نمیشه اینطوری. خیلی حیفه. اصلا ناراحت شدم میگفتی. مخصوصا اسمش، لوگوشی که اصلا در جا من دیدم یهو چشام گشاد شد. ایول چقدر باحاله، چقدر خفنه. و همین بدیه این حساسیت ها همینه دیگه که وجود داره دیگه، زیادی شده. میدونی دیگه حالتو به هم میزنه زیر دلت. تا یه جایی از روی انسانیت بود، تو هم خوشت میومد، همراه بودی، یه سری دغدغه ها مثلا ریسیسم و نمیدونم برابری جنسیتی و فلان، بعد یه جای دیگه اینقدر اینا میزنه زیر دلت دیگه. نه ترجیح میدی از اون فاز ذره، مثل اتفاقی که سر جو روگن واسه من افتاد، از این چپ یه ذره اومدم سعی کردم وسط‌تر وایسم، به حرف کسایی که راستگراهن مثلا گوش بدم، به پادکستاشون حتی، و ببینم اونا مثلا طرف چرت و پرت هم بعضی وقتا نمیگه اتفاقا. آره مارکتینگش هم مثلا چیزی فکر کردم مثلا اینجوری هم که فیس کلی آدما نشونه تون صفحه داره عوض میشه، ولی همه اونایی که عزم خودشون جذب کردن یه کاری بکنن، حالا میخواد یا بیزنس ران بکنه، میخواد یا استور وا کنه، میخواد ترایب بسازه، کامیتی بسازه، مثلا هر کی میخواد بره سراغ یه کاری اول دیدی مثلا میخوای برید یه دو تا خط میشه و بعد میره اون کارو. یعنی این نشانه عزم جذب کردنه. دقیقاً من دقیقاً فرست ایمپرشن همین بود واسه من، چیزی که گرفتم. یعنی بهم گفتی واسه بعضی مبهم بوده یه همچین چیزی، یا معنی کانسیستنتی نداره تو همه فرهنگا کلمه ترایب. نه لوگوشو میگم. آره لوگو رو هر کی ببینه میفهمه درجه چیه. خیلی جالبه چون بخاطر این 3 تا خطه خیلی سخته که تو بفهمی این 3 تا خطه که آره، ولی در کنار اسم که قرار میگیره آره. میک سنس میکنه قشنگ. یعنی در کمال سادگی و اینکه هیچی نمیگه. خیلی کارهای مارکتینگ میشه روش کرد. خیلی نمیشه بیشتر مقاومت کنی. چرا بذاریم پادکست رو به فاوندرها نشون بدم، به محسن سیاوش نشون بدم، میتونم مخشون بزنم. آخه نکتهش هم اینه که احساس میکنم برای من خیلی قضیه مهمه، برای بقیه داداش به یه انتخاب کن بره دیگه. ولی من اصلا نه اسم خیلی مهمه. اصلا کلا یعنی کلا کاره، برای کاره مثلا برای بیشتر آدما اینجوری بده به مهم نیست اسم بزن جمشید بزن
بزن بره. مثلا من اینجوری نه آقا تو رو خدا مثلا نه دیگه مثلا آدم اسم بچه‌شو مثلا اینطوری انتخاب نمیکنه که شاید میکنن دیگه. مثلا ما رو خواستن بزنن شهاب، بعدا گفتم بشه سوئد. مثلا همینجوری داشتن فعال انتخاب میشن. نه اسم خیلی مهمه، یه عمر میخوام میگم بیزنس بچه ی آدمه دیگه. واقعا بزرگ شدنش رو میبینی. ولی بعضیا نسبت به این قضیه یه پشنی دارن، مثلا نمیگم براشون مهم نیست، ولی اونجوریه که حالا این باشه اون نباشه، اینجوری که چه فرق میکنه، یا من انقدر برام مهم نیست به هر چی دوست داری بذار اصلا. میدونید برای بعضیا این قضیه خیلی مهمه. من از اینام که خودم خیلی واسه من خودم دیوونه میشم. یعنی مثلا بعد مشکلم هست دیگه، یعنی مثلا اینجوریه که الان مثلا اینجوریه که آقا من نگفتی از خودم انتخاب میکنم، خب نکردی دیگه، مثلا قرار 2 سال گفتیم میخوام انتخاب کنم، خب بس من یه چیزی دیگه برمی‌دارم. آره ولی امیدوارم که ترایب بمونه. نمیدونم سعی خودتو بکن، زور خودتو بزن، خیلی دلنشینه. آره همین دیگه 4 نفرم نخواستم آخه، ولی برو گوگل کنم بزن what is wrong with the name tribe، یعنی اصلا مثلا چیز عوض کرد کمپینشو. یه کمپانی مثلا خیلی کمپانی بزرگ که اسم کامیونیتیشون بود ترایب، یعنی اسم مثلا دیدی مثلا کامیته ها استر مثلا پالس نمیدونم انجمن، خیلی از مثلا یه کمپانی که چیز بود دوچرخه سوار بود، یعنی مثلا از این کمپین دوچرخه سواری میذاشتن و همه میرفتن دوچرخه سواری میکردن، میگفت ترایب دوچرخه سواری بودش، همه اون اسمشون رو عوض کردن. آره. کسی حوصله نداره وارد بحث بشه. بعد به این سری انگار داری بی احترامی میکنی به ایندیجنس ها. من اینجوریام که بابا لوس کردی تو، چه میدونی مگه من مرض دارم مثل کمپانی آفنسیو باشه آخه. خیلی لوسون اونا واقعا فت شیمینگ و اینا هم همینه دیگه، به کسی نباید بگی چاقه و همه چی حساسیت رو کلمه خیلی بود. آره فت شیمینگ هم هست. روز به روزم تعداد این چیزا بیشتر میشه، حساسیت‌ها بیشتر میشه. این فاز جوروگینا تو سر بحث واکسن هم اینه که داداش این واکسنه برای 75% جامعه نیاز نیست اگه ورزش بکنی و ویتامین دی بخوری و چاق نباشی، همین. و یه جوری کردیم تو مغز همه و اینا. مثلا این من امروز که خودم ماسک نزده بودم، کار درستی هم حالا نیست، ولی دیشب داشتم این بیلمار گوش می‌کردم با همین پادکست، اینجوری بود که واقعا اونها داشتن دیوونه میشدن دیگه، میگفتن کسی با ماسک می‌بینن، میدونی، و کارم دیگه نمی‌کنه و بیشتر فقط یه سیگنال سوشیاله که this is not over yet، یعنی اینه فقط فاز کار که واقعا دیگه نمی‌کنه ماسک، همه دیگه اینجوریه که میدونن. و اگر می‌خواستیم بگیریم تا الان گرفته بودیم. امروز من تو آسانسور سلیته بازی زنه تا در آسانسور باز شد، گفت آقا چی اینو راه ندین و اینا. می‌خواستم بگم داداش چرا سلیته بازی در کلی بازی چرا در بیاری؟ اول که با خودم صحبت کن، چرا داد میزنی باشه من اصلا آسم دارم. آره این حساسیت دیگه. حالا این حرف رو خیلی درست نیست، ولی چند روز پیش یه جا بحث بود با دوستام و اینا، میگفت یکی میگفتش که ببین هر کی می‌خواسته الان بس کرونا بره رفته دیگه، بقیه هم حالا مریض میشن، داغون هم میشن، فلان میافتن. خود همین یارو کی بود تو این فیس قضیه تو آمریکا، رئیس هلتش چی بود این یارو که با ترامپ هم خیلی مشکل داشت. اومد بیرون آخرش با اسم خیلی چیزی هم حالا یادم فاچی. آره انتونی فاچی. آره بعد آفرین، بعد یارو ازش ویدیو قدیم کشیدن بیرون، همون اوایل کرونا که مثلا ملت اینجوریه که این ویدیو چرا تا الان رو نشده بود و اینا، که مثلا زده بود بهترین واکسن، تا همه اینو میدونن تو دنیا، مثلا گفت بهترین واکسن اینه که بگیری ویروس رو. و آخرش هم تو پادکست دیگه میگفتن 10 برابر قوی‌تره اگه خودت بگیری تا واکسن بزنی، یعنی اونایی که گرفتن خیلی امیونیتیشون بالاتره نسبت به اون. ولی حالا آرگومنت این بود که آقا میخوای بزنی نمیری دیگه. آره دیگه. خب بابا 75% جمع نمیرن، تو میخوای بگن تو پاچه همه اینو. واقعا کسایی که مثلا زیر 75 سال بودن اینا خیلی آمارش تک و تو، که اونم باز کاندیشن داشتن. آره حالا به ریسکش نمیارزه، ولی اگه واکسن واقعا سیف باشه، هیچی پشتش نباشه، خب بزنن دیگه، چیکارشون داره؟ یعنی اگه فردا گندش در نیاد که فلان اتفاق رو بدنت افتاده، نمیدونم، من ترجیح میدم اونا نمیرن به هر قیمتی دیگه، بمونن. حالا نمیدونم یاد دیدی سال دیگه همه زامبی شدیم با چیزی تو بدنمون. باحال میشه، من دوست دارم. من با ترس بری بیرون. نه بابا تو رو خدا. آقا دمت گرم. من اصلا اومدم شروع بکنم اینجوری بودم که وای من خیلی خستم و اصلا جون نمیاد، قشنگ من برگشتم با صحبت کردم، قشنگ فرش شدم. چقدر شد میدونی آمارش رو؟ 2 ساعت و 13 دقیقه. شوخی میکنی؟ یکی از بچه‌ها پیروز اومد بود که باهاش داشتم 3 ساعت و نیم صحبت می‌کردم، اینجوری بود گفت چقدر حال میده، مثلا فکر نمی‌کنم اینقدر حال بده. دقیقاً من همیشه میدونستم با تو بشینم خیلی خوش میگذره و حرف دارم، چون شباهتایی به هم داریم و من اصولا از آدمایی که خیلی شبیه خودم بدم میاد کلا. من آدم مثل خودم نمیتونم ولی بعدم میاد من با تو خیلی احساس می‌کنم شبیه. وای از استثناهایی. آره نه مثلا دور و برم همیشه آدمای شلوغ پر حرف، من کلا آدمی که خیلی
ور میکنه خوشم میاد، هر چی میخواد بگه، چون من خیلی درونگرا و آرومم، کلا ترجیح همین حرف نزنم، از این آدم خوشم میاد. با کسی هم که خیلی عقاید شبیه خودم باشه حال نمیکنم، چون حرف مشترکی باش ندارم بزنم. مثلا دوستای من خیلیشون آدمای مذهبی شدیده، یعنی 2 قدم با داعشی‌ها رو فاصله داره. اون مجی همون داستان جادو و اینا اون بیشتر شبیه جادوه. مذهب کاملا، حتی مذهب حالا بری بهرش مثلا روزه و فاستینگ و اینا همه واقعا یه به هر حال معلومه یه ریشه‌ای داره، خیلی هم ریشش درست بوده اینا. دقیقاً. ولی الان که این من که الان افتادم تو این داستان به شدت، رژیم اومد، خیلی هم تو پیجام راجعش حرف زدم. مثلا ببین من سخته، من اومدم 2 سال امتحان بکنم. تو اومدی که هر چی دوست داری بخوری، یه وعده ولی هر چی دوست داری؟ نه اصلا اینجوری نیست. هر چی دوست داری. چی؟ کیتو مثلا بری تو کیتوسیس و اینا؟ نه ببین اون یه وعده‌ای که میخوری، منم اول فکر میکردم چه ایول تو یه وعده پیتزا میخورم، هر کاری دلم بخواد به خودم میکنم. نه بابا، یعنی خوندم بیشتر راجعش، میگن اینجوری بدن رو که نمیتونی گول بزنی که تو اون یکی وعده بعد تمام نیازهای سعی کنی خیلی از نیازهای بدن تو برآورده کنی، سبزیجاتو بخوری، گوشت بخوری، فلان بخوری، مولتی ویتامین باید باش بخوری. ولی ببین خیلی اسپریچواله داستان. یعنی ظهر که میشه من عاشق اینم که ساعت 12 اینا بشه من شروع کنم به قهوه خوردن، تا ساعت 4 هم کشش میدم. تو اومد قهوه میتونی بخوری؟ قهوه سیاه میتونی بخوری، چای میتونی بخوری و آب، هر چیزی که انسولین ترشح نکنه دیگه. و ببین اولا که من فهمیدم نهار خوردن چقدر چیز مزخرفیه، اصلا غیر لازم ترین چیز دنیا. حالا صبحونه رو میخوای بخور تا شب شام بخور، میره تمام انرژی میافتی اصلا. بعد تو به جا نهار قهوه بخور، ببین چه اتفاقی واسط میفته. هم سیر میشی، هم تمرکزت میره بالا، مودت خوب میشه. و من باورم نمیشه این اتفاقات. الان به شدت راضیم. و یه هفته هم فقط طول میکشه تا بعد از عادت کنی گشنت نشه. من هنوز به الان 1.5 ماه، حالا یه سفرم این وسط رفتم که خیلی چیت داشتم توش، ولی یه شبایی چون من شبکارم، کلا من شبا خیلی کار میکنم، من ساعت 7 عصر غذامو میخورم، فکر کن تا 4 صبح بیدارم. بعد نصف شبا کار داری میکنه، خوراک اینه یه اسنک یه چیزی بخوری، اون وسط هیچی نمیتونی بخوری. ولی به حالش که فکر میکنم، هم از لحاظ سلامتی، هم مودم، هم همه چی، میگم اصلا نمیصرفه که تو بخوای چیت بکنی الان حالا بگی رضا اینو بخورم اونو چیز کنم، به بادومی بخورم، هیچ. و خیلی سعی میکنم آدمو تشویق بکنم که برم به این سمت، به خاطر اینکه من فکر میکنم مثلا چون مثلا نهار نخوردم از صبح تا الان و واسه همین فکر میکنم الان مثلا حتی حالا من بعد فرش شدم، میدونی، یعنی قشنگ بعد میگم تکنیکاشو باز میخونی، مثلا میدونی بدنت فقط یکم قور میزنه، گشنه بعد دوباره خفه میشه، یعنی اینا رو میخونی میفهمی، اینا رو یاد میگیری. جوروگن هم همینو میگه. با کی بود داشت صحبت میکرد، میگفتش که من روزایی که پادکست دارم میدونم اون روز پادکستم نهار نمیخورم، از ورزشم نه، اون روزایی که ورزش نمیکنم صبح و پادکست دارم هیچی نمیخورم و خیلی تاثیرش رو کاملا میبینم. خیلی خفنه، مثل اجدادمون دیگه، اونم همجوری زندگی می‌کردن. واقعا اصلا هم دوباره اتفاقا خیلی بحث دیشبم شد دوباره تو پادکست جوروگن با همین بیل ما، مثلا این بحث این بود که تو بدنت این تندنسی رو داره که بره مشکل ایمیدیت تو رو حل بکنه، یعنی مثلا اگه زخم شده بره اونجا رو درست بکنه، مثلا اگه غذا خوردی بره سریع انرژی همه میره فوکس رو دایجستشن. تو به بدنت سیگنال بده که آقا 2 دقیقه یه کارخونه رو خاموش کن، بدنت شروع تازه میکنه برای اولین بار میره سر مشکلات قدیم اولدت. تو هیچ وقت بدن فرصت نمیدی بره چیزای قدیمی تو فیکس بکنه، همش داره ایمیدیتلی داره فیکس میکنه اینا رو. بعد به بدنه باید سیگنال بدی دیگه، بگی آقا بس واقعا راست میگی، تمام انرژی خیلی یکی از بیشترین انرژیات روی دایجستشن میره دیگه. دقیقاً آره. و اصلا همین که میگن اینقدر هی برسی به بدنت، میان وعده بخوری فلان بخوری بهش برسی، بدن لوس بار میاد، یعنی بلد یاد نمیگیره با بیماری فردا مبارزه کنه. اصلا همین میگفت تمام بیماری جدیدی که ما داریم مال 100 سال گذشته همش مال غذاست. مثل این بیماری رو ما نداشتیم زمان قدیم. آره. و من فهمیدم چقدر قند نمیگیره. اصلا فهمیدم چقدر الکی غذا ما میخوریم. خیلی افتضاح. چرا مثلا نهار که خنده داره، به خاطر چیز دیگه، به خاطر که دم دست و نمیدونم جلومونه و زیاده و قدیم تو باید میرفتی چکار و اصلا میگن این سبک غذایی مدرن ما که سه وعده‌ای بخور و میان وعده بخور مال زندگی صنعتیه که غالب کردن به ما، کسایی که همیشه کارمند پرور میخواستن بار بیارن آدما رو. تو بعد ظهر نهارتو بخوری که حالا سر کار مثلا فانکشنال تر باشی و فلان.
این تئوری هم وجود داره، بری تو دل داستان میبینی الکی نیست که ما داریم 3 وعده غذا میخوریم، غالب کردن نه آره اصلا توی همون ست گودین راجع به این صحبت میکنه، همون کتابی که دیدم رو ترایب، اینجوریه که این دنیایی که تو الان توش داری زندگی می‌کنی مال انقلاب صنعتیه. دقیقاً. یعنی تو اصلا کلا نوع ادویکیشن سیستمت، اینی که بچه‌ها میرن مدرسه به 2 تا دلیل بوده. یکی اینکه پدر مادر وقتی سر کارن بچه‌ها ایجایی باشن، و 2 اینکه اون بچه‌ها فقط یاد بگیرن با این ماشینری اپریتش بکنن. میدونی یعنی اصلا کلا این دنیا طراحی شده برای اون زمان 5 تا 9 که زمان 5 تا 9 کار کردن، فقط برای اینکه اون دستگاه رو تو باید می‌رفتی هندل بعد جوراب مثلا درست می‌کردی، بعد می‌کشیدی اون کارو، بعد کارخونه بعد با آدم می‌چرخید. الان ولی دیگه اونطوری نیست. واسه همین این بچه‌ها که درس می‌خونن الان گیر می‌کنن، چون با اون مایندست درس می‌خونن. الان دیگه تو کار یدی از کسی نمی‌خوای. دقیقاً همش فکریه دیگه. و چی باعث میشه فکر نکنی تنبل بشی؟ شکمت پر باشه، هی میان با هی غذا هی انسولین چه کاریه بابا. یعنی تو واقعا میتونی کوکائین بزنی، علف بکشی، سیگار بکشی، همه کار کنی، غذا اگه درست باشه باز مشتی هستی. آره غذا اگه درست باشه. و میگم خوبیش اینه که حالا تو گفتی سخته، ولی میتونی یه اعتماد به نفس به آدم میده، تو بفهمی که داری خوب عمل میکنی، کنترلی هم دارم، خوب میکنی، کاری هم دارم میکنم، پرفورمنس دارم و یه وعده غذام در روز بیشتر نمیخورم. خیلی اعتماد به نفس میده به آدم. آفرین. من اصلا گفتی قفل میکنم بهش. من شروع کردم 6 ساعت، یعنی حداقل اون فصل رو به بدنت بدی، یه تایم به بدنت بدی که بره ریکاور بکنه یه کمی. 6 ساعت بود، یعنی بین وعده‌ها 6 ساعت باشه. آره یه بار 12 بخوری یه چیزی و یه بارم 6 بعد از ظهر بخوری. ببخشید 6 ساعت دیاره، یه بار 12 بخوری یا 6 بخوری، یعنی فقط 2 وعده بخوری ولی 6 ساعت لاش هیچ اسنک نباید بکنی وسطش. خیلی‌ها این کارو میکنن، صبح نمیخورن به این صورت. من 12 ساعت رو شنیده بودم و 8 ساعت چیز داری، یه ویندو داری که میتونی هر چی بخوای بخوری، 12 ساعت فستی. اکثر آدمام اونم خوبه، اونم عالیه، ولی من آدم چون اکستریمی ام دوست دارم. یه مشکل، بزرگترین مشکل من اینه، من خیلی اتفاقا اونجوری که گشتم، ولی من شب اگه غذا نخورم خوابم نمیبره، یعنی شکم قوار شب خورد غذا رو، این غذا رو فقط بعد شب خورد. اومد یه بعد شب می‌خوریم، مثلا ساعت 8 9 ساعت، نه من 7 چون خیلی دیگه گوشتم میشه دیگه، من ساعت 6 یخ میکنم دیگه، شروع میکنم بدنم سرد شدن، هیچ اصلا هیچ، فقط قهوه و آب. و اول میترسیدم، فکر کردم فشارم افتاده من یخ میکنم قبل غذا، بعد رفتم سرچ کردم دیدم نه این اتفاقا خوبه، یعنی مصرف انرژیت زده به چربی، داره از فت تغذیه میکنه و این خوبه اتفاقا. دیگه باش یاد گرفتم حال کنم. این خوبیه خوندن کیتوسیس همین میشه دیگه، یعنی تو منبع سورس تو از قند تبدیل می‌کنی به فت. دقیقاً. و بعدن اصلا انگار رو بنزین مثلا رو گازوئیل مثلا، بعد اون سختیه حال باش می‌کنی. مثلا من سردرد میشه دیگه میگم ایول الان اتفاق خوبه داره میفته. این که تو داری میگی مثلا تو انسان مثلا الان همین که میگیم سهیل مثلا، چون من اصلا میگم همین اینم تازه من دارم یاد میگیرم، یعنی این بدنه دارم یادش میگیری، همه چی رو یاد میگیری، تازه داری گوش میکنی به بدنت، اینجای پات درد میکنه بکش، مثلا چشاتو، مثلا مدیتیشن مثلا من شروع کردم یکم جدی رفتن توش، اینجوری که داری گوش میدی به بدنت، میدونی داری گوش میکنی به شکمت، داری گوش میکنی به دستت، داری گوش میکنی به کجا درد میکنه، کجا احساس داری، هیچی رو نفهمیدی. یعنی میگم این اسباب بازی علمم هنوز خیلی نمیدونه راجع به بدن، این اسباب بازی دستمونه تا همین 90 سال اگه فهمیدی چیه یا نه. میگم هنوز دارین به بدنم فکر میکنی، هیچی نمیدونی. مثلا سهیل کیه مثلا، میدونی نمیدونم کی گشنش میشه، من چجوری فکر میکنم از این آدم شناخت دارم. دقیقاً آره بدن چیز جالبیه. آقا بسی حال کردیم، دمت گرم. منم همینطور خیلی خوش گذشت، خیلی حال کردم. آره من اینا رو برات میفرستم، تو رو خدا براش استوری برو، یعنی اون کمپین استیو جابز رو نمیدونم اون چند تا ویدیو رو ربطش هم میتونی به هم بگیری. اینا قدیمیه؟ آره خیلی قدیمیه همون، پس من ندیدم. و میتونی اصلا میتونی راجعش اصلا خودت فکر کنم قفلش بشی بری توش، خیلی جالب. بعد مثلا اونجا واقعا یاد میگیری، یعنی واقعا فرق مارکتینگ فیک با مارکتینگ واقعی، میدونی، یعنی اونجاست که واقعا به دوزاری آدم میفته. آره من تبلیغات قدیمی چون اینقدر هر روز در معرض کمپینای جدیدم، من صبح به صبح قبل از اینکه یارو تو نیویورک نشسته بدون رقیبش برند فلان چه کمپینی رفته، من قبل از اون میدونم یارو چه کمپینی رفته. من بچه که بودم یه سایت بود خیلی دوست داشتم، چه Ads of the World یا همچین چیزی، یه سایتی بود تمام اعضای دنیا. الان گفتی واو، اصلا که مثلا قبل موقعی که اینترنت اومده بود رفتیم. آره اصلا اینو گفتی و پرت شدم. الان نیست مثلا فکر نمی‌کنم کنار mp3.com اینا اون جزء وبسایت بود که من نگاه می‌کردم. آخ راست خیلی نوستالژی داره. آره من یه سری سورس دارم، من بعد دارم که هر روز میرم اونها رو چک میکنم دیگه، ادویک و ادیج و .com.
4 5 تا وبسایتن هر روز چک میکنم و بعد به روز بود دیگه، به روز باشی. این ایواردز اینا رو نگاه می‌کنی AWW چند تا ایواردز بیشتر برنده وبسایت‌های خوش دیزاین هم، ولی خب برنده وبسایت خوش دیزاین یعنی خوش مارکتره وبسایت. اونم AWW ایوارد شبیه گرامیه برای مثلا دیزاین. اسمش چیز نیست؟ اسمش AWW چند فکر کنم 3 تا W 4 تا W داره اینطوری. براتون لینک اونم میفرستم. نمیدونم. یه دونه کن رو داریم مثلا فستیوال کن که واسه فیلم و ایناست، اون هر سال خیلی معتبر جایزه میده به بهترینا. و نه این دیجیتالیه دیگه، رو وب دیگه. آها دیجیتالیه. آره وبسایت ها. من تو اسم بعدم ولی ببینم احتمالاً میشناسم، میدونم چیو میگی. چون من خیلی پیگیرم، همه چیو من میبینم، کلا همه چیو هر روز میبینم. آره ولی اونا رو واسم بفرست. آره برات میفرستم. و اصلا فکر کنم واقعا این تاپیک این یک کمپانی چجوری لاوبل بسازیم میشه واقعا خود آنترپرنورشیپ اصلا استوری تلینگ. من بزرگترین فانتزیم همینه دیگه. یه روز بتونم همچین کاری رو بکنم با جایی که خودم عضوی از اونم، یعنی زندگی، یعنی واقعا دیگه عشق میکنه دیگه. بد ذات نیست پروداکت یا کمپانیه، میدونی بعضی اینطوری ان دیگه. مثلا آمازون یه این تم داره دیگه. اینایی که تو چین مثلا سویت شاپ بهش میگن دارن که بچه‌ها کار میکنن و اینا، یا آمازون که با کارمنداش مثلا که خیلی چیزه، نمیدونم حالا واقعیت چیه. نه واقعیت هست آخه، ولی خب اسکیل اونا خیلی گنده است که بشه مشکلشون رو حل کرد، میدونی. خیلی خیلی گنده است اسکیلشون. آره ولی همون بعضی برندها هستن خیلی خوش، مردم دوستشون دارن. اصلا نوع پرایسینگش، نوع قیمت گذاریشون، نوع اینه، میدونی که یارو مرض نداره، میفهمی، اینو احساس میکنی. و سخته مثلا امثال من، برای من اینا رو آرتیکولیت کردن و بعد صحبت کردن با آدما، مثلا اینجوری که آقا بزن $500 پروداکت، ما میگم بابا نیست، ولی مثلا $300 ولی نمیشه. سخته. من باید یاد بگیرم که این اینتویشن ها رو بتونم آرتیکولیت کنم، بتونم یه جوری توضیح بدم بفهمم منطقی باشه. سخته کار کریتیویتی اینه که نمیدونی چجوری همه میزنن به حساب اینکه تو اینتویتیوی نه، بعد آخه اینتویتیوی یعنی رو نمیفهمه، یعنی رو نمیفهمه چرا اینجوریه. دمت گرم، خیلی خوش گذشت، خیلی چسبید. ما بیشتر ببینیم شما رو. خواهش میکنم. تا کی هستی؟ من تا یه 30 روز دیگه، یه ماه دیگه 17 می برمیگردم. اگه در الان فکر کنم تقریبا همین 17 مارچیم الان، اپریلیم الان. آره یه ماه دیگه اگه نندازم عقب. تو داره حال میدم، دارم کارامو میکنم. آره خوش به حالت. کاری ندارم برم اونجا، یعنی برم اونجا کاری ندارم، همونجا بشم پشت لپتاپم داره. ولی خب یه سری حالا کارهای چیز هستی، مثلا تیمم میخوام باید برم ببینم و اینا، ولی خب تیمم داره میچرخه، یعنی همه یاد گرفتن دارن میچرخه. خیلی اصلا دنیا عوض شد. حالا اینم بعدا سر همین کرونا 2 سال پیش اینا. بعد چند تا اتفاقم با هم افتاده، یعنی یه اتفاق نیست. مثلا صورت این تو قبل از کرونا واقعا فیس تایم هم می‌کردی با یکی قطع وصل می‌شد، الان توی زوم کال 20 نفر با هم میاد. حالا این شد ایر بی ام بی هم شد، میتونی بری یه جایی هتل نری، میتونی خونه یکی و خونه خودت رو میتونی اجاره بدی. یعنی مثلا سرعت کامیونیکیشن رفت بالا، ایر بی ام بی هست، چند تا اتفاق با هم افتاد. یعنی طولا کلابراتیو شدن، یعنی واقعا شاید 4 سال پیش نمیتونستی این کارو بکنی، حتی اگرم مثلا ریموت بودی. الان فقط میتونی. آره دیگه تکنولوژی آزادی میاره واسه آدم دیگه. تو میتونی تو ایران بشینی. چند تا اتفاق هم باید با هم بیفته. یه دونه اتفاق نیست. مثلا سیستم پیمنت درست شه، سیستم مثلا اونم درست شه، اونم درست شه، اونم درست شه، یه اتفاق عجیب میفته. یه لیپ اتفاق میفته، میری مرحله بعد. چقدر زندگی ساده و خوب شده و قدر نمیدونیم. واقعا. چون ندیدیم قبلش که چقدر سخت بود. ما که دیدیم. ما دیدیم آره. حالا همچنان ندیدیم، ما که بودیم خوب بوده دیگه. در یخچال هوکری شیر بوده. قبلا شیر مینداختم در نه اینترنت ها نبوده دیگه. ما دایلاپ داشتیم دیگه. اون که اصلا. آقا دمت گرم. دمت گرم، مخلصی. خیلی ممنون کردم. قربونت.